آیات شیطانی فایل 11. AvagabooWordPress.com جامپی بر اثر شنیدن حرفهای میشال سفیان درباره روابط جنسی نامشروعش با حنیف جانسون، همچنان که به سوی خانه پملا میرفت، با افکار تعصب‌آمیزی در کشمکش بود. مثلا اینکه اگر پدر حنیف سفید پوست نبود هرگز چنین کاری را نمی کرد. حنیف آن حرامزاده سر به هوا که حتما هر وقت دختر بلند می کرد روی فلان جای خودش یک خط می کشید. این جانسونی که در رویای نمایندگی قومش به سر می برد و خیال می کرد همهشان می خواهند وقتی به سن رشد رسیدند او قیمشان باشد. مگر این جانسون نمی توانست بفهمد که میشال با آن بدن توانا و دانایش هنوز بچه است؟ نه خیر، همچون چیزی حتما دروغ بود. یعنی این حرامزاده قبل از دیگران توانست، خدا مرگش بدهد. و در اینجا جامپی مچ خودش را گرفت. در راه خانه معشوقه می‌کوشید به خود بقبولاند که دلیل اصلی خشمش نسبت به حنیف دوستش چطور بگوید به کاربرد زبان مربوط می شود. آخه این حنیف اصطلاحات به دردخور را خوب بلد بود. اصطلاحات زبان جامعه شناسانه یا زبان سوسیالیستی و یا رادیکال سیاه پوست، ضد نژاد پرستی عوام فریبانه، خطیبانه و یا موعظه‌وار، در یک کلام واژگان قدرت را از بر بود. ای حرامزاده، کشوهای مرا میگردی که بعدش به شعرهای فلک زدم قاه قاه بخندی. مشکل اصلی به اختیار گرفتن و فرم بخشیدن به زبان است. مشکل این است که بدانیم چگونه از آن ابزاری برای آزادی خود تدارک ببینیم، چگونه چاه‌های زهرآلود آن را از آن خود سازیم، چگونه بر رودخانه زمان و خون چیره شویم. و از این همه تو هیچ نمیدانی. این که دست و پنجه نرم کردن با آنچه مشکل میتواند باشد و شکست تا چه اندازه اجتناب ناپذیر. قرار نیست کسی مرا برای نمایندگی انتخاب کند. با این همه او، یعنی جامپی، به ناچار نزد خود اقرار میکرد که حسادتش نسبت به حنیف بیشتر به خاطر توانایی او در کاربرد واژگان منحصر به هوس بود. آخه میشال سفیان خوب تکه‌ای بود، زیبا کشیده و ولوله بود. اما جامپی اگر زور هم میزد نمیدانست چگونه دلش را به دست بیاورد و گذشته از آن جرأتش را هم نداشت. زبان یعنی جسارت، یعنی توانایی ایجاد اندیشه، بر زبان آوردن آن و واقعیت بخشیدن به اندیشه. پملا چمچا همین که در را باز کرد گفت موهایش دیشب تا صبح به کلی سفید شده بوده و برای مقابله با این بلای ناگهانی آنها را از ته تراشیده است. کله‌اش را در کلاه عمامه‌ای شکل قرمز سیری پنهان کرده بود که به هیچ وجه حاضر نبود از سرش بردارد. گفت خودش یهو اینطور شد، شایدم جادو جنبلی در کار باشه. اما جامپی که نمیتوانست بپذیرد جواب داد شایدم واکنشی نسبت به شنیدن خبر زنده بودن و تغییر شکل یافتن شوهرت باشه. پملا ناگهان وسط راه پله‌ای که به سوی اتاق خواب طبقه بالا میرفت ایستاد و با یک چرخش 90 درجه در حالی که با حالتی دراماتیک به سوی اتاق نشیمن اشاره میکرد پیروزمندانه گفت در این صورت چرا این بلا به سر سگم اومده؟ همان شب می توانست به پملا بگوید که دیگر نمی خواهد به روابطشان ادامه دهد، که وجدانش راحتش نمی گذارد. می توانست اراده کند و با خشم او روبرو شود و از آن پس این دوگانگی را برتابد که بعضی تصمیم‌ها در آدم ایجاد می کند. تصمیم‌هایی که در عین حال می تواند
هم اخلاقی و هم غیر اخلاقی باشد. اما وقتی وارد اتاق خواب شد، پاملا صورتش را در دست گرفت. اعتراف کرد که به او دروغ گفته و قرص ضد حاملگی نخورده است و برای بررسی واکنشش به چهرهش خیره شد. پس پاملا آبستن بود و اینطور که معلوم بود در گرفتن تصمیمات یک طرفه مهارت بیشتری داشت. او فرزندی را که سلدین قادر نبود به وجود آورد از طریق جامپی به دست می آورد. با پررویی داد کشید: من بچه می خواستم. و در حالی که چهرهش را پیش می آورد ادامه داد: و حالا خیال دارم نگرش دارم. او در خودخواهی بر جامپی پیش دستی کرده بود و حالا جامپی خود را آسوده و آزاد می یافت، رها از مسئولیت در تصمیم گیری های مهم اخلاقی، زیرا اکنون دیگر بریدن رابطه امکان پذیر نبود. به همین خاطر افکار گذشته را از ذهن بیرون راند و اجازه داد پاملا آرام به سوی تخت خواب براندش. اینکه سلدین چامچا در مسیر تحولی تمام و کمال می رفت تا به چیزی چون موجودات فیلم‌های ویدیویی علمی تخیلی که موتی نامیده می شدند، یعنی موجوداتی که در حین تکامل به طور تصادفی از خصوصیات نژادی خود تهی و منحرف می شدند و سرانجام بر اثر انتخاب به دست طبیعت نابود می گشتند مبدل می شد. با اینکه شیطان این سرور جهنم در جسمش حلول کرده بود، هرچه بود حقیقتش این است که و در اینجا بهتر است با احتیاط به مسئله برخورد کنیم و از آنچه محرز و محقق است تجاوز نکرده بیان که شتاب زده نتیجه بگیریم. بگذریم. چراغ چنین است و جز این است ما را تا 1-2 سانتیمتری مقصد هدایت می کند. بله، این است که 2 دختر حاجی سفیان او را به زیر بال و پر گرفته، چنان که رسم زیبارویانه است، از حیوان مواظبت می کردند و با گذشت زمان سلدین نیز سخت به آن علاقمند شده بود. مدتها آناهیتا و میشال را جفتی جدایی ناپذیر می انگاشت. پنداری یکی سایه دیگری بود. خواهر کوچکتر که انگار پژواک خواهر بزرگتر بود با او به چشم و همچشمی افتاده، به تقلید از روش سازش ناپذیر میشال ضربه های پای مخصوص کاراته و ضربه بازوی وینگ چان را تمرین می کرد. با این همه اخیراً به دشمنی فزاینده‌ای در میانشان پی برده بود که غمگینش می کرد. یک شب میشال پشت پنجره اتاق زیر شیروانی کنارش ایستاده بود و از آدم‌هایی که آن پایین در خیابان پلاس بودند برایش می گفت. آنجا یک سیک پیر ایستاده بود که بر اثر حمله نژاد پرستان لال شده بود. می گفتند 7 سال است که کلمه‌ای از دهانش بیرون نیامده، در حالی که قبلا یکی از معدود رؤسای سیاه‌پوست دادگاه بخش بود. از این گذشته حالا هر جا می رفت زنش که عاشق قلاب دوزی بود همراهیش می کرد و مدام با اوقات تلخی می گفت محلش نگذارید، این زبان بسته که حرف نمی تواند بزند. کمی آن طرفتر مرد دیگری که بسیار عادی به نظر می رسید و به قول میشال تیپ حسابدارها بود، کیف و جعبه بیسکویت به دست راهی خانه بود. در محله شایع بود عادت دارد هر شب به شب نیم ساعت اسباب اساسیه اتاق نشیمنش را جابجا کند. صندلی ها را پشت هم می پیچید و میانشان مثل اتوبوس کوچه می داد و آن جلو صندلی دیگری می گذاشت و مانمود می کرد راننده اتوبوسی است که به بنگلادش می رود. رویایی بود که همه افراد خانواده به ناچار در آن شرکت می جستند. نیم ساعت که می گذشت پنداری از خواب پا شده باشد از آن حالت بیرون می آمد و در بقیه اوقات از خسته کننده ترین آدم ها بود. چند لحظه بعد آناهیتا با لحنی حسادت آمیز افزود: می خواهد بگوید شما تنها نیستید که قربانی شده اید. در این دور و برها آدم های عجیب و غریب زیادند. میشال عادت داشت طوری از خیابان صحبت کند که انگار میدان جنگی اساطیری است
و خود نیز که آن بالا کنار پنجره اتاق زیر شیروانی چمچا ایستاده فرشته مأمور ثبت و در عین حال الهه مرگ است. چمچا قصه مرشدها و پاندوراهای نوین، یعنی سفید پوستهای طرفدار تبعیض نژادی و سیاه پوستهای بزن بهادر و مدافع خودکفایی را از او آموخت. چنان با آب و تاب تعریفشان می‌کرد که پنداری بازیگران اجرای مدرنی از حماسه ماهابهاراتا هستند. قبلا زیر پل راه آهن میدان جنگ هواداران جبهه ملی و رادیکال‌های شجاع حزب کارگران سوسیالیست بود. میشال به استهزا گفت هر یک شنبه کارشون همین بود و اون وقت ما میموندیم و خرابی ها که روبرا کردنشون تمام هفتمونو میگرفت. در همان کوچه بود که پلیس حساب ستایشان را رسیده و بعد به دروغ گناهکار قلمدادشان کرده بود. آن گوشه اولیس جامائیکایی را کشته بودند و جاتیندر سینگ مهتا را در قهوه‌خانه سربنیست کرده بودند. هنوز لکه خونش از روی قالیچه پاک نشده بود. چمچا که دیگر نای جر و بحث کردن و تکرار این که در این کشور عدل و داد و حکومت قانون وجود دارد را نداشت، شاهد خشم فزاینده آناهیتا شد. اینها اثرات تاچریسم است. میشال توضیح داد. این روزا دیگه جنگای آنچنانی در نمیگیره. حالا کارهای کوچیک و بی اهمیت به فرد رواج دارد. مگر نه؟ یعنی 5-6 تا سفید حرومزاده جمع میشن و شروع میکنن به کشتن ماها. هر بار یکی رو میکشن. شبها بزن بهادرهای سیاه‌پوست در خیابان پرسه میزدند و آماده دعوا بودند. میشال سفیان گفت حالا دیگه هوای خودمونو داریم. راست میگن بیان جلو. آناهیتا همچنان با خشم گفت نگاه کن ادای خانوما رو در می آورد. اگه مامان میفهمید که چی کار میکنی چی میگفت؟ چی رو میفهمید؟ اما آناهیتا که از رو نمیرفت با صدای بلندتری ادامه داد خیال کردی ما نمیدونیم؟ ما نمیدونیم خانم چطوری روزای یک شنبه صبح به جاهای آنچنانی میرود و تو توالت لباسشو عوض میکنه و خودشو درست میکنه. ما نمیدونیم روزا در دیسکوی مومداغ با کی غیر میده. خیال میکنه نمیدونیم تو اون پارتی که با آقای اسمش رو نبر رفته بود چه اتفاقی افتاده. خواهر بزرگه رو برو. و آن وقت ضربه کاری را زد. آخرش هم از مرض جهل میمیره. و البته همانطور که چمچا و میشال دریافته بودند منظورش بیماری ایدز بود که در یک فیلم کوتاه تبلیغاتی با این عنوان معرفی شده بود. بر پرده تصویر سنگ‌های قبر ظاهر می‌شد که از میان خاک و دریا بیرون می‌آمدند و روی آنها به جای ایدز واژه جهل نوشته شده بود. میشال به خواهرش حمله کرد و موهایش را کشید، ولی آناهیتا با اینکه دردش آمده بود ضربه دیگری وارد آورد. هر چی باشه من موهامو به مدل‌های عجیب غریب کوتاه نکردم که از این مدل خوشش میاد، حتما خلوز است. و آن وقت به اتفاق اتاق را ترک کردند و چمچا را در حیرت باقی گذاشتند. در این فکر بود که آناهیتا چگونه ناگهان پیرو مادرش شده و باورهای او را در مورد زن بودن پذیرفته است و نتیجه گرفت که حتما به زودی میانشان بگو مگو می شود و همینطور هم شد، خیلی هم زود. حالا بیشتر وقتها که تنها می شد احساس سنگینی می کرد و کم کم بیهوش می شد و اسباب بازی می ماند که کوکش تمام شده باشد. در این دقیقه های ساکن که همیشه قبل از آمدن کسی به پایان می رسید، از بدنش صداهای ترسناک به گوش می رسید که به حرکت پدالهای جهنمی یا شکستن استخوانهای شیطانی می ماند. در این مراحل کم کم رشد می کرد و همزمان شایعه سکونتش در شاندار در محله می پیچید. نمی شود شیطان را در اتاق زیر شیروانی پنهان کرد و توقع داشت کسی نفهمد. خبر چگونه به بیرون درز کرده بود معلوم نیست، چون آنهایی که می دانستند لب نمی گشودند.
خانواده سفیان از کاهش مشتریهایش می‌ترسید. آدم‌های موقتی زیر سنگینی احساس محو شدن تدریجی نیروی عمل را از دست داده بودند و از این گذشته همه‌شان از سررسیدن پلیس می‌ترسیدند، آن هم پلیسی که همیشه مشتاق ورود به این قبیل جاها بود و امکان داشت تصادفاً بعضی از اسبابها را بشکند و یا دست و پای آدمها را لگد کند. هرچه بود سلدین اکنون در خواب مردم محل ظاهر می‌شد. آخوندها در مسجد و دکتر اوهورو سیمبا، مرد کوه صولت در کلاه گرد آفریقایی و لباده قرمز و زرد و سیاه که تظاهرات موفقیت آمیزی را علیه شوی مریخی ها رهبری کرده بود، و میشال سفیان بیش از هر سیاه پوست دیگری از او نفرت داشت، چون که به زنهای آزاد تو دهنی میزد، آن هم در انظار مردم. خود میشال را هم زده بود وسط جلسه، جلوی آن همه شاهد، به حالش کوچکترین تفاوتی نمی کرد. یک روز از پنجره اتاق زیر شیروانی به چمچا نشانش داده و گفته بود: این یکی از اون حرامزاده های خلوز است. هر کاری ازش برمیاد. نزدیک بود منو بکشه. چون به همه گفته بودم که او آفریقایی نیست. آخه من اون وقتا که سیلوستر رابرتس صداش میکردن میشناختمش. نزدیکای نیوکراس مینشست. این جادوگره، نه دکتر. خود میشال و جامپی و حنیف و همینطور راننده اتوبوس همه شبها خوابش را میدیدند که ناگهان چنان از وسط خیابان ظاهر می شود که پنداری آخر از زمان شده و بعد شهر را سراسر به آتش می کشد و در همه آن 1001 خواب او، یعنی سلدین چمچا، با هیکل غولاسا و شاخهای عمامه بستش، با صدایی چنان ترساور، گرفته و شیطانی آواز می‌خواند که نمی‌شد ترانه شومش را تشخیص داد. رویاها به شکل خوفناک سریال ظاهر می‌شدند و هر یک از همان جایی که شب پیش پایان گرفته بود آغاز می‌شد و همینطور شب به شب ادامه می‌یافت، تا اینکه حتی مرد ساکت، رئیس سابق دادگاه بخش، که از شبی که در یک رستوران هندی جوان مستی به وضعی تهدیدآمیز کارت به خرخرش نهاده و با بدترین توهین ممکن روی غذایش تف کرده بود، کلمه‌ای بر زبان نیاورده بود. بله، آن مرد ساکت و بیازار نیمه شب ناگهان برخاست، صاف بر روی تخت نشست و در حالی که مانند کبوتر گردن می‌کشید، دست پشت گوشش نهاد و به بانک بلند آوازی خواند که بیگانه می‌نمود و زنش را حیران بر جای نهاد. طولی نکشید که تصویر شیطان رویاها از خیلی جاها سر در آورد و محبوبیت یافت. این روزها بعضی کارها سرعت عجیبی گرفته، آن هم نه تنها در میان جمعیتی که هالوالانس رنگین پوست مینامید، در حالی که غیر رنگین پوستان شبها خواب این دشمن گوگردی را می‌دیدند که خانه‌های خوشمنظرشان را زیر پاشنه‌ها له می‌کند. سیاه پوستان و قهوه‌ای پوستان شبها خود را می‌دیدند که برای این مرد، خب معلوم است دیگر، این مرد سیاه پوست، دست می‌زنند و هورا می‌کشند. مردی که هرچند بر اثر سرنوشت طبقاتی و تاریخ نژادیش قدری کج و کوله شده بود، اما هرچه باشد تکانی به خود داده و قدم پیش نهاده بود. رویاها ابتدا امری خصوصی بودند، ولی به زودی به ساعات بیداری درز کردند و عمده فروشان آسیایی و تولید کنندگان سنجاق سینه، تیشرت های زمستانی و پوستر به نیروی آن پی بردند و آن وقت بود که ناگهان سر و کلش همه جا پیدا شد. روی سینه دختران جوان و داخل ویترین مغازه هایی که شیشه ها را با شبکه آهنی از شر آجرپرانها محافظت می کردند دیده می شد. به نماد اعتراض و نوعی هشدار مبدل شده بود. دوستی با شیطان دمی نو و زندگی بخش برای آهنگی قدیمی بود.
حالا دیگر بچه‌ها در خیابان کلاه شاخ لاستیکی سر می‌کردند، همانطور که چند سال پیش کلاه‌های شاخکدار را که بر سر شاخک‌هایش گلوله‌های کوچک صورتی و سبز نصب شده بود بر سر می‌گذاشتند، چون که آن وقتها دوست داشتند ادای آدم‌های فضایی را در بیاورند. نماد مرد بزشکل در حالی که مشتش را به نشان قدرت بلند کرده بود، کم کم بر روی علم‌هایی که در تظاهرات سیاسی حمل می‌شدند نیز خودی می‌نمایاند. افسران پلیس منطقه با اشاره به افزایش شیطان پرستی در میان جوانان سیاه‌پوست و آسیایی آن را تمایلی اسفبار توصیف کردند و از این بازگشت شیطان پرستی برای مبارزه بر علیه پملا چامچا و سایر مسئولین این محل سود بردند. میگفتند حالا دیدید جادوگرا کیا هستند؟ میشال هیجان زده گفت چامچا تو دیگر قهرمان مردم شده ای. یعنی تو را از خودشون میدونن. جامعه سفیدپوست چنان از مدتها پیش شیطان و تصویر آن را مردود شمرده که ما میتوانیم با خیال راحت آن را تصرف کنیم و به صدای بلند بگوییم که متعلق به ماست. حالا وقتش رسیده که کاری بکنی. سلادین فریاد زد برو بیرون، من که این رو نمیخواستم، اصلا هدفم این نبود. میشال با همان صدا جواب داد اصلا تو انقدر دراز شدی که کم کم در این اتاق جا نمیگیری، تا چند وقت دیگه اینجا برات کوچیک میشه. راست میگفت، سیر حوادث داشت به اوج میرسید. آیات شیطانی، فایل 12. AvoyabooWordPress.com. حنیف جانسون در حالی که ادای لهجه ترینیدادی ها را در می آورد گفت دیشب بازم یک پیرزن رو کاردی کردن. آناهیتا سفیان که بنا به نوبت پشت پیشخانه کافه شاندار مشغول کار بود، فنجان نلبکی را دنگی کوبید و غرید این چه طرز حرف زدنه؟ حال آدمو به هم میزنه. حنیف محلش نگذاشت و کنار جامپی نشست. جامپی با حواس پرتی پرسید گفتی چطور شده؟ حنیف دستی بر پشتش کوفت و گفت آضای تو چطور است برادر؟ انگار آن رود خون دارد منعقد می شود. ولی با دیدن نگاه چپ چپ جامپی لحنش را تغییر داد و افزود یه حرفایی سر زبونا افتاده، گویا دارن دنبال سیاه‌پوستایی میگردن که با ماشین به گردش میرن. حالا اگر اون زن سیاه‌پوست بود میگفتم مدرکی در دست نیست که نشون بده انگیزه قتل ناشی از نژاد پرستی بوده. و در حالی که به لهجه معمولیش باز میگشت افزود راستش بعضی وقتا خشونت در این شهر به حدی میرسه که آدمو میترسونه. مسئله تنهایی قتل ننه پیره نیست. خشونت در همه جا هست. اگر در ساعت ازدحام وقتی سوار مترو شدی تصادفاً به مرد روزنامه به دستی تنه بزنی ممکنه یارو لط و پارت کنه. پنداری همه مدام خونشونو میخوره. از جمله خودت دوست عزیز. جامپی ناگهان به پا خاست، معذرت خواست و بیان که چیزی بگوید بیرون رفت. حنیف در حالی که بازوهایش را میگشود لبخند جذابی تحویل آناهیتا داد و گفت مگه من چیکار کردم؟ آناهیتا با لبخند شیرینی جواب داد تا حالا هیچ وقت فکر کردی که مردم از تو خوششون نمیاد؟ وقتی معلوم شد قاتل مادر بزرگها دست به جنایت تازه‌ای زدند، بعضیها گفتند جواب معمای قتل‌های فجیع زنان پیر به دست انسان حیوان صفت را باید در مذهب جدید و اسرارآمیز سیاه پوستان جستجو کرد و این مقامات مربوطه را هم بسیار نگران کرده بود.
قاتل پس از قتل امعا و احشای مقتول را بیرون می‌کشید و در اطراف جسد قرار می‌داد. ریه‌ها را به گوش‌ها می‌آویخت یا قلب را در دهان فرو می‌کرد. از آنجا بود که دستگیری و بازجویی از کاکاها و هجوم پلیس به مکانهایی که تصور می‌رفت سلول‌های شیطان پرستان را در خود جای داده شدت گرفت. هرچند در ابتدا هیچ کس نمی‌فهمید و بعدها هم کسی به روی خودش نیاورد، اما آنچه رخ نمود این بود که همه از سیاه و قهوه‌ای پوست گرفته تا سفید پوست آن موجود رویاها و کابوسها را واقعی می‌پنداشتند. یعنی او را موجودی می‌دیدند که از نظارت مرزها در امان مانده و هر طور بوده خودش را به اینجا رسانده و دارد راحت و آسوده در کوچه‌های شهر می‌چرخد. مهاجر غیرقانونی، سرکرده متمردین، جانی کثیف یا قهرمان مخالفین تبعیض نژادی، هرچه بود سلادین چامچا به واقعیت می‌پیوست. شایعات مختلف در شهر پیچیده بود و هر کس داستان را از ظن خود می‌گفت. مثلا یک فیزیوتراپیست با روزنامه‌های یکشنبه مصاحبه‌ای کرده بود که نمی‌شد زیاد آن را جدی گرفت، اما تا نباشد چیزکی مردم نگویند چیزها. و حالا همه می‌گفتند که دیر یا زود واقعیت برملا خواهد شد و چیزی نمانده بود که به کافه شاندار هجوم بیاورند و ته و توی کار را در بیاورند. از این گذشته حالا دیگر کشیش‌ها هم قاطی قضیه شده بودند و درباره رابطه میان واژه‌های سیاه و کفر سخن می‌گفتند. سلادین چامچا اما در اتاق زیر شیروانی همچنان رشد می‌کرد و دراز می‌شد. سلادین لوکرتیوس را به اوید ترجیح می‌داد. لوکرتیوس با روح دگرگونی پذیرش گذار از تنگناگه‌های زندگی گاه چنان تحولاتی را در انسان پدید می‌آورد که به چشم خود نیز بیگانه می‌نماید. پنداری آدم دیگری است که از دل تاریخ کنده شده. گاه و بیگاه زینی وکیل و بمبئی را که چون ستاره‌ای در گوشه دیگر کهکشان می‌نمود به یاد می‌آورد. زینی التقاطی دورگه با خوشبینی و ایده‌هایش و یقینی که زیربنایشان بود. یقین به اراده و آزادی انتخاب. آخه زینی جانم، زندگی که برای آدم جای انتخاب نمی‌گذارد. همه چیز روی سر آدم خراب می‌شود، مثل یک تصادف اتومبیل. بنابر شرایط هر کس چیزی بر او نازل می‌شود. انتخابی وجود ندارد. در بهترین حالت تغییر با روندی کند و در بدترین حالت یکباره همچون رعد و برق رخ می نماید. تغییر و دگرگونی کامل را می گویم. تجدید و نو شدن. او در جستجوی چیز دیگری بود، اما این است آنچه بر سرش آمد. آن هم همراه با تلخی و نفرت و این همه احساسات خشونتبار. ناگزیر در خود جدیدش پوست میانداخت و به آنچه که اکنون بود مبدل میگشت. پر سر و صدا، بوگندو، کری، عظیم الجثه، غریب، مضحک و نیرومند و این احساس به او دست میداد که قادر است با نوک انگشتش مناره کلیسا را واژگون کند. احساس قدرت در او رشد میکرد و خشم، نیرویش از خشم بود. میخواست تقصیر را به گردن کسی بیندازد. آخر او هم خواب میدید و در رویاهایش چهره‌ای از نزدیک میگذشت، چهره‌ای به سان ارواح، آرام و محو. اما به زودی روزی فرا میرسید که آن را خواهی نامید. باید میپذیرفت من همینم که هستم. تسلیم. زندگی راحتش در مهمانسرای شاندار شبی به هم ریخت که حنیف جانسون شتابان خود را به کافه رساند و فریاد زد اوهور و سیمبا را به جرم قتل پیرزنان دستگیر کرده‌اند و شایع شده که به بهانه کشف جادوی سیاه به آنجا هم هجوم خواهند برد. حنیف به سفیان گفت درها را قفل کنید، شب طوفانی در پیش است.
ممکن بود او را به برگزار کردن مراسم جادویی متهم کنند و آن وقت طبق عادت دست به خشونت و توقیف اموال و غیره بزنند. حنیف وسط کافه ایستاده بود. خوب می‌دانست شنیدن این خبر چه تأثیری روی آنها می‌گذارد. این بود که وقتی هند خود را به او رساند و با تمام نیرو سیلی محکمی توی گوشش خواباند، به هیچ وجه آمادگی نداشت و بیهوش نقش زمین شد. در واقع شدت ضربه بی هوا او را ناکوت نکرده بود، بلکه غش کردنش از فرط تعجب بود. جامپی لیوانی آب به صورتش ریخت و او را به هوش آورد. این ژست را از فیلم‌های سینمایی یاد گرفته بود، اما کار از کار گذشته بود. هند داشت وسایل دخترش را از پنجره به خیابان پرت می‌کرد. روبان‌های ماشین تحریر و روبان‌های سرخ مدارک قانونی در هوا به رقص درآمده بودند. پنداری روز جشن است. در آن روز آناهیتا سفیان که دیگر نمی‌توانست حسادت شیطانی خود را تاب بیاورد، از روابط میشال با این وکیل که خواب سیاستمدار شدن را می‌دید، نزد هند پرده برداشته بود. همان شد که دیگر شمر جلودارش نبود. تحقیر همه آن سالها یکباره از درونش جوشیده بود. انگار بس نبود که در این خراب شده که پر از جهود آدمهای غریبه است ماندگار شده و با کاکاسیاها برابر دانسته میشد. بس نبود که شوهرش، این مرد سست عنصر که اگرچه به حج رفته بود ولی نمیتوانست در خانه مثل آدمهای مؤمن رفتار کند، حالا دیگر این دختر هم قوز بالا قوز شده بود. ناگهان با کارد آشپزخانه به میشال حمله کرد و دختره با وارد آوردن ضربه‌های دردآور ایستادگی کرد. البته منظور فقط دفاع از خودش بود، چون در غیر این صورت قضیه بیخ پیدا می کرد و به مادرکشی مبدل می شد. حیف که به هوش آمد. حاجی سفیان دستهایش را عاجزانه تکان میداد و اشک میریخت. اوضاع طوری بود که دیگر علم و دانش هم پناهش نمیدادند. معلوم نبود چرا سفر به مکه که برای بیشتر مسلمانها خیر و برکت می آورد، برای او لعنت به همراه آورده بود. گفت: برو حنیف جان، زود از اینجا برو. اما حنیف باید اول حرفش را میزد. داد کشید: تا حالا دهانم را بسته بودم، دیگر کافی است. شماها خیال میکنید خیلی مؤمن تشریف دارید، اما همانهایی هستید که از بدبختی هم نژادانتان استفاده میبرید و پول روی پول میگذارید. تازه معلوم شد حاجی سفیان از حساب و کتاب زنش و از اینکه چقدر پای مسافرها حساب میکند خبر ندارد. هند دخترها را با قسم دادن به سکوت واداشته و مجبورشان کرده بود همه مقدسین را یاد کنند. خوب می‌دانست که اگر سفیان بو ببرد حتما راهی برای پس دادن پولها پیدا می‌کند و آن وقت همگی باید از شدت فقر و بدبختی بپوسند و از آن پس سفیان که با خوشخلقیش به کافه شاندار روح می‌بخشید، عشق به زندگی را از دست میداد. میشال ناچار شروع به جمع و جور کردن کافه کرد. قباحت داشت. همه مسائل خصوصی و خانوادگی را راحت جلوی چشم مشتریها بیرون میریختند. پنداری از این رمانهای مبتذل است. هرچند آخرین مشتری که چایش را خورده بود و با سرعت تمام پاهای پیرش را می جنباند و در حال رفتن بود، میشال وسایلش را در ساک ریخت و به صدای بلند گفت: من رفتم. راست میگی جلومو بگیر. تازه 15 روزم بیشتر نمونده. هند دختر بزرگش را میدید که شاید برای همیشه ترکش میکرد و تنهایش میگذاشت. تازه فهمیده بود پناه دادن به شاهزاده تاریکی زیر سقف خانه‌اش چه مزه‌ای میدهد. به شوهر التماس کرد که به حرفهایش گوش بدهد و بفهمد که از شدت خوشقلبی و دست و دلبازی همشان را به روز سیاه نشانده بود. کافی بود این شیطان
یعنی چمچا را بیرون میانداختند. آن وقت همه چیز به حال اول برمیگشت و با شادمانی زندگیشان را میکردند. اما هنوز حرفش را تمام نکرده بود که سقف بالای سرشان بنای لرزیدن گذاشت و صدای پایین آمدن موجودی از پله ها به گوش رسید. موجودی که ظاهراً آواز می‌خواند، اما با صدای چنان چندشاور که نمی‌شد کلمه ای از ترانه اش را فهمید. آخر سر میشال از پله ها به استقبالش رفت. دست در دست حنیف جانسون بالا می‌رفت و آناهیتای خیانتکار از پایین آنها را می‌پایید. چمچا چنان رشد کرده بود که قدش از 2 متر تجاوز می‌کرد. از سوراخ‌های دماغش 2 رنگ دود بیرون می‌زد. از سوراخ چپ دود زرد و از سوراخ راست دود سیاه. دیگر لباسی هم به تنش نبود. موهایش پرپشت و بلند شده بود. دمش را غضب‌آلود تکان می‌داد. رنگ مردمک‌هایش سرخ و روشن بود و آدم‌های موقتی ساکن مسافرخانه را چنان ترسانده بود که همه از شدت پریشانی پرت و پلا می‌گفتند. اما میشال بیدی نبود که از این بادها بلرزد. پرسید: فکر می‌کنی می‌توانی از اینجا بیرون بروی؟ خیال کرده ای با این ریخت و قیافه می‌تونی 5 دقیقه بیرون بایستی؟ چمچا درنگ کرد، به خودش نگاهی انداخت. چشمش به آلت راست شده‌اش افتاد. شانه بالا انداخت و جواب داد: آدم باید تکون بخوره. این جمله از میشال بود، اما با آن صدای آتشفشانی و رعد و برق زده به نظر نمی آمد متعلق به میشال باشد. چمچا در ادامه گفت: به دنبال کسی می گردم. میشال جواب داد: حالا وقت پایین اومدن نیست. صبر کن، با هم راهشو پیدا می کنیم. در این نقطه از شهر که صدای موسیقی در کوچه پیچیده است، در اینجا که با شاندار 1 مایل فاصله دارد و به آن کلوپ موم داغ میگویند، چه چیزهایی پیدا می شود. بیایید در این شب سیاه که ماه در آن پنهان است بعضی ها را تعقیب کنیم. چنداشان راه هم که می روند غر می دهند. بعضی ها پنداری زیر پایشان جوشان است و تند تند گام بر می دارند. دیگران خودشان را قایم می کنند و به سایه می مانند. بعضی ها خجالتی اند، اما همه از گوشه و کنار محله جمع شدند که 1 مرتبه از این در بینشان وارد بشوند و به زیر زمین پناه ببرند. مگر آن تو چه خبر است؟ نورافکن، نوشیدنی، پودروماتیک، بدنهایی که تنها یا همراه با دیگران خود را میچرخانند و میلرزانند و به دنبال امکاناتند. اما بگو ببینم، پس این هیکل‌های تیره که در چشمک پرزرق و برق چراغ دیسکوتک به چشم می‌خورند کیا هستند؟ اینهایی که در میان رقصندگان شوریده در حالتهای مختلف خشکشان زده و یا اینهایی که باسن می‌جنبانند و به سبک هندی مدرن می‌رقصند اما انگار اصلاً تکان نمی‌خورند را می‌گویم. مدیر داخلی می‌گوید: خوب سر حال اومدینا، موم داغ داغه. از آن ژیگولوهاست، پینک والای جفتک زن که نورافکنها را با ریتم موسیقی تنظیم کرده واقعاً نظیر ندارد. 1 متر و 90 سانت قد دارد و موها و سفیدی دیدگانش سفید مایل به صورتی است. مبتلا به بیماری آلبینیسم است. اجزای چهرهش بی برو برگرد خبر از تبار هندیش می دهد. بینیش نخوت‌آمیز است. لبهایش باریک و دهانش نسبتاً گشاد است. خلاصه چهره‌ای است که انگار از میان صفحات همزنامه بریده شده. هندی که هرگز هندوستان را ندیده، قهوه‌ای پوست سفید. پینک والای ما 1 ستاره است. باز هم هیکل‌های بی حرکت در میان بدنهای جنبان و چرخان رقصندگان جوان ایستاده‌اند. اینها چه هستند؟ خب معلوم است، مجسمه‌های مومی. همین. مجسمه کی؟ شخصیت‌های تاریخی. نگاه کن، این مریسیکل است.
که در جنگ‌های کریمه مانند فلورانس از زخمی‌ها پرستاری کرده بود، اما چون سیاه پوست بود مثل او به شهرت نرسید. آنجا را نگاه کن، این عبدالکریم آقای منشی است که ملکه ویکتوریا خیال داشت مقامش را بالا ببرد، اما مشاورین نژاد پرستش مانع شدند و تا توانستند برایش زدند. همگی در اینجا حاضرند و با بدنهای مومیشان بی حرکت می رقصند. دلغک سیاه پوست سپتمیوس سوروس سمت چپی ایستاده و سلمانی جورج پنجم با گریس جونز می رقصد. ایکواسا گرونیوسا شاهزاده آفریقایی که به بهای 2 متر پارچه به فروش رفت با ایگناتیوس سانچو که پدرش برده بود می رقصد. ایگناتیوس اولین نویسنده آفریقایی بود که کتابش در سال 1782 در انگلستان منتشر شد. مهاجرین گذشته، اجداد و گوشت و پوست رقصندگان کنونی در سکون میچرخند و پینکوالا روی سن یاوه سرایی میکند و با ریتم موسیقی میخواند: آخه من میرنجم، همش از مهاجرا بد میگن، همش گوشه کنایه، انگار ما جز این ملت نیستیم. من میخوام اسرار رو فاش کنم، بگم که ما چطور از دوران رومی ها همیشه ما خراج دادیم. و در گوشه دیگر ستون مجسمه های مومی بدکاران و سیاه روزان زیر نور سبز توی ذوق میزند. از وسط سالن زمزمه‌ای به گوش میرسد که رفته رفته به یک واژه بدل می شود. مشتریها همه با هم میخوانند: آب میکنیم، آب میکنیم، آب. پینکوالا این جمله را میگیرد و شروع میکند: حالا وقت آب کردنه، حالا مرداش میان جلو، میخوایم آتش جهنم رو روشن کنیم. آن وقت با بازوهای گشاده به سوی جمعیت میچرخد و در حالی که با ریتم موسیقی غر میدهد میپرسد و طرفداران یکی با هواداران دیگری مسابقه میدهند تا اینکه بار دیگر به توافق میرسند و همگی یک نام را تکرار میکنند. پینکوالا دستها را به هم میکوبد و پرده پشت سرش کنار میرود و 2 دختر که شلوارک‌های صورتی رنگ درخشان و زیر پیراهن پوشیده‌اند، اتاقک ترساوری را که زیرش چرخ دارد به سوی سن هل می‌دهند. اتاقک شبیه باجه تلفن است، دری شیشه‌ای دارد و چراغش روشن است. خلاصه عین مایکروویو است و یک صندلی داغ تکمیلش می‌کند. مشتریهای کلوب اسمش را آشپزخانه جهنم گذاشته‌اند. پینکوالا داد میزند: حالا درست شد، الان داغ میشیم. دخترهای شلوارک پوش اول تابلویی را که اسامی شخصیت‌های منفور رویش نوشته شده برانداز می‌کنند و بعد به سوی قربانی منتخب می‌روند. بله، همانی که اگر قرار بود حقایق فاش شود پیش از بقیه به مرحله فینال می رسید. یعنی دست کم هفته‌ای 3 بار انتخاب می شد. موهای فرخورده، گوشواری مروارید، کت و دامن آبی رنگ. بله، خودش است. جمعیت فریاد می کشد: مگی، مگی، بسوز، بسوز، بسوز. عروسک یا مترسک را روی صندلی داغ می‌گذارند و کمربند مخصوص را می‌بندند. پینکوالا سویچ را می‌زند و آخیش چه قشنگ آب می‌شود. انگار از درون فرو می‌ریزد. دلا می‌شود و آن وقت جز مشتی موم داغ چیزی نیست و جماعت از سر رضایت آهی می‌کشد و زیر لب می‌گوید: تمام شد. پینکوالا میگوید: این دفعه آتیشش میزنیم. و صدای موسیقی بار دیگر به گوش میرسد. وقتی پینکوالا دیجی آن موجود را دید که در زیر حجاب تاریکی از پشت استیشن به سویش گام برمی‌دارد،
وحشت گریبانش را گرفت، ولی در عین حال از واقعی بودن قهرمان دلیر رویاهایش ذوق زده بود. دوستانش حنیف و میشال از او خواسته بودند با استیشن بیاید دم در پشتی کافه شاندار، اما به محض اینکه رسید پیاده شد و زیر تیر چراغ برق ایستاده بود و با اینکه هوا چندان سرد نبود دیگ دیگ می‌لرزید. نیم ساعتی همانطور ایستاده بود و هرچه میشال و حنیف اصرار می‌کردند که آخه او به یک منزل احتیاج دارد، ما باید به فکر آیندهش باشیم، از جایش جم نمی‌خورد. آخر سر شانه بالا انداخت، به سوی استیشن رفت و سویچ را زد. حنیف روی صندلی جلو پیشش نشست و میشال عقب اتومبیل نزد سلدین جای گرفت که هیکلش پیدا نبود. سرانجام وقتی چمچا را در کلوب که اینک خالی بود خواباندند، ساعت 4 صبح بود. پینکوالا که هیچ کس او را به نام واقعیش سوسانکر نمی شناخت، از اتاق عقبی چند کیسه خواب آورده بود. حنیف جانسون به آن موجود وحشتناک که دوستش میشال از آن باکی نداشت شب بخیر گفت و در حالی که میکوشید لحنش جدی باشد ادامه داد: سعی کن بفهمی اهمیت این کارت برای ما چقدره. مسئله از نیازهای شخصی فراتر می رود. اما سلدین مسخ شده فقط خر و پف می کرد و از دماغش دود زرد و سیاه بیرون می داد، به طوری که حنیف مجبور شد خودش را کنار بکشد. چمچا همین که با مجسمه های مومی تنها شد توانست افکارش را بر روی چهره‌ای که تازه در ذهنش شکل گرفته بود متمرکز کند. آقای بی‌نظیر، همان که از نقطه‌ای در پشت سرش هاله‌ای نورانی می‌تراوید، آن بازیگر نقش خدایان که همیشه گلیمش را از آب می‌کشید، همانی که دیگران همیشه گناهانش را می‌بخشیدند و زنها دیوانه‌وار عاشقش می‌شدند و قربان صدقه‌اش می‌رفتند. چهره‌ای که سلدین در خوابهایش شکل واقعی آن را می‌جست، جناب جبرئیل فرشته، همان که به جلد ملک مقرب رفته بود اما سرشتش چیزی جز عکس برگردان حضرت شیطان نبود. پس شیطان در این میانه یقه کی را بگیرد؟ خب معلوم است یقه جبرئیل ملک مقرب را. موجود درون کیسه خواب چشمانش را گشود و دود غلیظی از منافذ پوستش بیرون زد. اینک مجسمه های مومی یک چهره بیشتر نداشتند. چهره جبرئیل با بینی عقابی و رخسار کشیده و قیافه جذاب شیطانیش. موجود خشمگین دندانهایش را نمایاند و نفس عمیق و بدبویی بیرون داد که حرمش تمام مجسمه های مومی را آب کرد، به طوری که به جز لباسهایش چیزی از آن باقی نماند. آن وقت با رضایت به پشتی تکیه داد و بنا کرد به دشمن اندیشیدن. احساس غریب و توضیح ناپذیری به او دست داد، حسی ناشی از فشار، در عین حال کشش و پس زدن. درد عجیبی درونش پیچید و چنان زوزه های کرکننده‌ای کشید که هیچ کس، حتی میشال که همراه حنیف در آپارتمان پینکوالا در طبقه بالای کلوب مانده بود، جرأت پایین رفتن و پرسجو را در خود نیافت. درد ژرفا و شدت می‌یافت و موجودی روی پیست رقص به خود می‌پیچید و به وضع اسفناکی زجه می‌زد تا اینکه رفته رفته فروکش کرد و مرد بینوا به خواب رفت. چند ساعت بعد وقتی میشال، حنیف و پینکوالا وارد سالن کلوب شدند، ویرانی غریبی را در آنجا یافتند. میزها در گوشه و کنار واژگون شده، صندلی‌ها شکسته و همه مجسمه های مومی، مجسمه خوبها و مجسمه بدها، مانند کره آب شده بودند و در میان خرابی‌های دیگر که آن موجود اسطوره‌ای و شاخدار که از دماغش نفس جهنم بیرون میزد دیده نمیشد
بلکه مردی که چون کودکان به خواب رفته بود همان آقای سلدین چامچا بود. انگار به شکل اصلیش برگشته بود و با اینکه برهنه بود ظاهرش مثل همه آدم‌ها بود و به اندازه طبیعی در آمده بود و چاره‌ای نداشتند جز اینکه نتیجه بگیرند چامچا بار دیگر به میان آدم‌ها بازگشته است. بله، انفجار آن نفرت عظیم دگرگونش کرده بود. در این هنگام چشمانش را که هنوز کمرنگ بودند و سفیدیشان به سرخی میزد گشود. آیات شیطانی، فایل 13. audiobook.wordpress.com 2. هنگامی که هللویا گویان از قله اورست فرود می آمد، شهر یخ را در غرب اردوی ششم آن سوی نوار تخت سنگ ها دید که زیر سلسله جبال چوایو در نور آفتاب می درخشید. اندیشید این حتما شانگریلاست. اما آنچه می دید دره سرسبز جاودانگی نبود، بلکه کلان شهری بود متشکل از سوزنهای باریک و تیز و غولاسای یخ. صدای شارپابامپا که پاسخ میداد حواسش را جمع کند، رشته افکارش را گسیخت. اما همین که دوباره به آن سو نگریست دیگر از شهر اثری نبود. با اینکه همچنان در ارتفاع 27,000 پایی بودند، ظهور آن شهر ناممکن او را به دیگر مکانی در گذشته برده و اتاق مطالعه پدرش در محله بیزواتر را به یادش آورده بود. همان اتاقی که میز و صندلی قدیمی از چوب تیره رنگ و پرده‌های مخمل سنگین داشت و پدرش اوتوکون، کارشناس تاریخ هنر و نویسنده شرح حال پیکابیا، در آخرین سال زندگیش هنگامی که الی 14 سال بیشتر نداشت، از خطرناکترین دروغی که در زندگی به خوردمان میدهند سخن گفته بود. به نظر پدر این دروغ چیزی جز ایده هماهنگی نبود. هر کس سعی کند به خودش بقبولاند که پایه‌های امور این زیباترین و در عین حال شرترین سیاره بر هماهنگی استوار است و آنچه بر روی کره زمین یافت می شود از عوامل همسازی تشکیل شده است که دست آخر در هم جا می افتد. فوری برو تلفن کن بیایند او را به دارالمجانین ببرند. آن وقت در حالی که گویا پیش از این نتیجه گیری به سیارات دیگر هم سری زده است، نصیحت کنان ادامه داده بود: دنیا پر از تضاد است. این را هرگز از یاد نبر. در اینجا اشباح، نازیها و قدیسین همه همزمان زندگی می کنند و در حالی که در گوشه‌ای به اوج خوشبختی می رسی، در پایان راه جهنم انتظارت را می کشد. دنیایی از این وحشی‌تر وجود ندارد. حتی وجود کلان شهر یخ بر بام دنیا نمی توانست اوتو را به حیرت آورد. اوتوکون مانند همسرش آلیسا، مادر الی، از مهاجران لهستانی و بازمانده اردوگاه‌های زمان جنگ بود. اردوگاهی که نام آن در سراسر دوران کودکی الی هرگز بر زبان نیامده بود. آلیسا بعدها به دخترش گفته بود میخواست طوری رفتار کند که انگار همچین جایی هرگز وجود نداشته. اوتو از بسیاری جهات واقع بین نبود، اما مرد خوبی بود. او بهترین مردی بود که در زندگی دیدم. هنگام گفتگو لبخندی بر لب داشت که گویی از درونش میتراوید. آلیسا هر طور بود در عالم خاطرات با او مدارا میکرد، اگرچه وقتی زنده بود همیشه از عهده تحملش بر نیامده بود. گهگاه با رفتارش دل آدم را به هم میزد. مثلا نفرت از کمونیسم را به جایی رسانده بود که گاه رفتار افراطیش باعث خجالت میشد، از جمله در مراسم کریسمس.
با اینکه همگی یهودی بودند اصرار داشت آن را جشن بگیرند. می گفت این یک رسم انگلیسی است و به جا آوردن اون به مثابه احترام به ملت میزبان ماست. و آن وقت به نظر زنش با یک حرکت همه چیز را خراب می کرد. همینطور که در کنار مهمانها جلوی آتش شومینه نشسته بودند و زیر نور چراغ‌های درخت کریسمس کنیاک می نوشیدند، یک مرتبه در حالی که ادای لهجه چینی ها را در می آورد بلند می شد، داد می کشید که بابا نوئل مرده، من کشتمش، من خود ماو هستم، لازم نیست به هم دیگه هدیه بدید، هی هی هی. چهره برف زده الی بالای کوه اورست با به یاد آوردن این صحنه منقبض شد، درست مثل چهره مادرش. درون چادر اردوگاه چهارم در ارتفاع 27600 پایی، سازش ناپذیری عناصر و عرصه‌های زندگی، ایده‌ای که گاه جان کلام پدرش به نظر می رسید، مبتذل و بی محتوا می نمود. بعدها در تخت خوابی که پشتی آن با پارچه ابریشمی سفید به شکل هیمالیا تزیین شده بود، به جبرئیل فرشته گفته بود اورست انسان را به دنیای سکوت میبرد. وقتی پایین میایی احساس میکنی در دنیا هیچ چیز نیست که ارزش گفتن را داشته باشد. هیچ. و سپس این هیچ مانند ندایی درونی وجودت را در میان میگیرد. نه بودن که دوام نمیپذیرد و بیدرنگ یورش دنیا چون اقیانوس بر خیالت حاکم میشود. به گمانم آنچه انسان را به سکوت وامی دارد چشمانداز کمال مطلق است. با خود میگوییم من که اندیشه و گفتارم با کمال چنین فاصله‌ای دارد چرا باید سخن بگویم؟ گویی چنانچه دهان بگشایی به آنچه بر تو رفته است خیانت کرده ای. اما این حس دیر نمی پاید و میپذیری که برای ادامه آنچه که هست ناچاری به سازش‌ها و پذیرفتن درهای بسته تن در دهی. بیشتر اوقات نخستین هفته‌ای که با هم بودند در رخت خواب گذشت. اشتهای هر یک برای دیگری پایان ناپذیر می نمود. روزی 6-7 بار عشق می برزیدند. الی گفت تو درها رو به روی من گشودی. تو با آن تکه ژامبون توی دهانت درست مثل این بود که با من حرف می زدی. احساس می کردم می توانم افکارت را بخوانم. و ادامه داد و می توانستم نه؟ جبرئیل سرش را تکان داد. راست می گفت. افکارت را خواندم و آنچه را باید می گفتم از زبانم شنیدی. و با شگفتی افزود خیلی راحت گفتم و آن وقت بینگو عشق نخست کلام بود. مادرش به این دگرگونی دراماتیک زندگی الی با دیدی قضا و قدری می نگریست. گریز معشوق از چنگال مرگ را می گویم. وقتی برای نهار به رستوران وایت چپل بلوم رفته بودند، در حالی که سوپ می خوردند گفته بود بذار بگم وقتی خبرش رو به من دادی چی از ذهنم گذشت. با خود گفتم وای که دوران عشق و هوس رسیده و بیچاره الی باید اونو تجربه کنه. تفلکی الی. استراتژی آلیسا این بود که احساساتش را درست کنترل کند. زنی بود بلند قد با هیکل پر و دهان شهوت انگیز، ولی همانطور که خودش می گفت من هیچ وقت اهل های و هوی و سر صدا نبودم. با الی صادقانه از انفعال خود در امور جنسی سخن گفته و فاش کرده بود که تو چطور بگویم طور دیگری بود. او به حد اعلای هوس تمایل داشت و وقتی تحریکی در من نمیدید خیلی ناراحت میشد. زمانی که پی برده بود شوهر ریزه کچل و عصبیش با زنان همتیپ خودش یعنی بلند و توپر حشر و نشر دارد تسکین یافته بود.
با این تفاوت که اونا حشری هم بودند و هر کاری میخواست میکردن و با صدای بلند حرفایی میزدن که بیشتر تحریکش میکرد و تا دلت بخواد تظاهر میکردن. فکر میکنم نسبت به شوق و ذوقش واکنش نشون میدادن، شاید هم نسبت به کیف پولش. هرچه باشه اوتو مردی سنتی بود و به اونا هدایای گرون قیمتی میداد. اوتو اللویا کن را مروارید گرانبهایم مینامید و در عالم خیال برایش آینده‌ای درخشان ساخته بود. او را در حرفه‌ای مانند تکنوازی پیانو غرق در شهوت و افتخار میدید. 3 هفته قبل از مرگش در همان اتاق مطالعه آثار نویسندگان بزرگ و تحقیقات مربوط به پیکابیا، همان جایی که میمون خشک شده ای را نگهداری می کرد و می گفت سزان، رامبراند و رنوار برای طراحی پورتره‌های مشهورشان ابتدا آن را مدل قرار داده بودند، به علاوه ابزارآلات مختلف از جمله ابزاری برای تحریک جنسی که شوک‌های کوچک الکتریکی وارد می کرد و نیز نخستین چاپ کتاب ابوشاه نوشته ژاری هم در آن یافت میشد. بله، در همان اتاق به الی گفته بود راستش خواهرت آنطور که دلم میخواست از آب در نیامده. النا دلش به جای مغزش کار میکند. او نام لهستانی یلنا را به شیوه انگلیسی النا تلفظ میکرد، همان دور که اللویا را الی مینامید و نام خانوادگی خود را از کهن به کن تبدیل کرده بود. پژوا که هرچه مربوط به گذشته بود آزارش میداد. ادبیات لهستانی نمیخواند و به آثار نویسندگانی چون هربرت میلوز و جوانترها مانند بارانزوک توجهی نداشت. از نظر او زبان آلوده تاریخ بود، اما با لهجه غلیظ اروپای شرقیش با غرور می گفت من حالا خودم را یک انگلیسی می دانم و از پیشتاش خوشم نمیاد. با اینکه آدم کم حرفی بود، ظاهراً از اینکه نسخه بدل نجیب زاده های انگلیسی باشد چندان ناراضی به نظر نمی رسید. اکنون که مدتها از آن زمان می‌گذشت چنین به نظر می‌آمد که اوتو خوب می‌دانست مقلدی بیش نیست و شاید از این رو هرگز پرده‌های سنگین اتاق مطالعه را نمی‌گشود که مبادا تضادی را که در درون خود می‌یافت در دنیای خارج عریان‌تر ببیند و به جای خیابان مسکوی خیالیش هیولایی را مشاهده کند. آلیسا در حالی که غذای اصلی را می‌کشید گفت معتقد بود آدم باید با بقیه مردم قاطی بشود. وقتی داشت اسمهایمان را عوض می‌کرد گفتم اوتو این کار لزومی نداره، اینجا که آمریکا نیست، ما در لندن هستیم، لندن W2. اما او می‌خواست همه چیز را از نو شروع کند، حتی یهودی بودنش را. منو ببخش اما متوجه هستم چی دارم میگم و خیلی با شورای نمایندگان میجنگید. ظاهرا مثل آدمهای متمدن رفتار میکردن و به زبان سیاست سخن میگفتن، اما در باطن میخواستن چشم ما رو در بیارن. پس از مرگ شوهر فوراً نام خانوادگی قدیمیش کهن را اختیار کرده و به کنیسه رفته بود. اکنون مزه کنان گفت دیگر نمیخوام تقلید زندگی را در بیاورم. اوتوکن 70 خورده ای سال از سنش میگذشت که درون دالان خالی آسانسور سقوط کرده و مرده بود. اما این موضوعی بود که حتی آلیسیا که بسیاری از تابوها را راحت بیان میکرد حاضر نبود بر زبان بیاورد. آخر چگونه ممکن است یکی از بازماندگان اردوگاه‌های جنگ 40 سال تمام زنده بماند و آن وقت کاری را که آن هیولاها از عهده‌اش بر نیامده بودند شخصاً تمام کند؟ آیا هر قدر مقاومت کنیم سرانجام پلیدی پیروز می شود یا اینکه قطعه ناچیزی یخ در خون باقی می گذارد که
رفته رفته درون رگها حرکت کند و روزی به قلب میرسد. و از آن هم بدتر، آیا ممکن است نحوه مرگ یک مرد با چگونگی زیستنش در تضاد باشد؟ الی که نخستین واکنشش نسبت به خبر مرگ پدر خشمی طوفانی بود، این پرسش‌ها را به سوی مادر پرتاب کرده بود. آلیسا با چهره‌ای چون سنگ زیر لبه پهن کلاه سیاهش فقط گفته بود: تو هم مثل اون اختیار احساسات از دستت در میره. این را از اون به ارث بردی عزیزم. پس از مرگ اوتو، آلیسا شیک پوشی و رفتار برازنده‌ای را که در محراب جذب شدن فرهنگ و انگلیسی شدن به شوهر هدیه داده بود به کناری نهاد و دیگر در صدد نبود خود را مانند بانوان اسم و رسمدار بنمایاند. درد دلکنان به الی گفت: وای که چه راحت شدم. حالا هر طوری دلم میخواد رفتار میکنم. حالا موهای فلفل نمکیش به طرزی نچندان منظم پشت سرش جمع میشد و لباسهای گلدار تقریباً یک شکلی را که از سوپرمارکت میخرید میپوشید. آرایش نمیکرد. برای خودش یک دست دندان مصنوعی راحت خریده بود. در باغچه‌ای که اوتو اصرار داشت باید عیناً مثل باغچه‌های انگلیسی گلکاری شود، سبزی کاشته بود و به جای میهمانی‌های شام مملو از گفتگوهای روشنفکرانه، میهمانان باب طبع خود را به نهار دعوت می‌کرد. خوراک‌هایی با سس‌های سنگین می‌پخت و برای دسر دست کم 3 نوع پودینگ تدارک می‌داد. در خانه‌اش شاعران مجارستانی برای دراویش پیرو گوریجیوف لطیفه‌های پیچیده نقل می‌کردند و گاه نشسته بر روی کوسن‌هایی روی موکت در حالی که به بشقاب‌های پر از غذای خود خیره مانده بودند، در سکوتی که انگار هفته‌ها طول می‌کشید فرو می‌رفتند. سرانجام الی از این مراسم بعد از ظهرهای یکشنبه خسته شد و آنقدر در اتاق خود تنها ماند تا به سنی رسید که با موافقت فوری آلیسا توانست خانه پدری را همراه با راهی که پدر برایش در نظر گرفته بود ترک گوید. پدری که خیانتش به تلاش عظیمی که در جوانی برای زنده ماندن کرده بود او را چنین به خشم می آورد. الی وارد دنیای عمل شد و دانست کوه‌هایی پیش رو دارد که میبایست بپیماید. آلیسا کهن که در گذشته تغییر جهت الی را نه تنها قابل درک بلکه ستایش انگیز یافته و همواره از او جانبداری کرده بود، حالا نمیتوانست دلیل علاقه او را به جبرئیل فرشته، ستاره نامآور فیلم‌های هندی، درک کند. میگفت: اینطور که توصیفش میکنی آدمی نیست که به ما بخوره. منظورش این بود که مردی مثل فرشته به درد الی نمیخورد، اما اگر کسی به او یادآوری میکرد که پشت این حرف دیدگاهی نجات پرستانه و تحقیرآمیز نسبت به مذاهب دیگر نهفته است، واقعا از کوره در میرفت. در حالی که الی که همین نکته را دریافته بود به تلخی جواب داد: مسئله این است که من از آدم‌هایی که به نظر شما به ما میخورند خوشم نمیاد. و برخاست. پاهایش درد میکردند. ناگزیر تقریباً لنگان لنگان از رستوران خارج شد. صدای مادرش را میشنید که بلند بلند خطاب به مشتریهای رستوران میگفت: عشق و هوس بزرگ همین است. به دختر آدم اجازه میده که هر چه دلش میخواد بگه. آیات شیطانی، فایل 14. AbagabooWordPress.com. معلوم نبود چرا در تعلیم و تربیت الی بعضی نکات را پشت گوش انداخته و یا به کلی فراموش کرده بودند. یک روز یکشنبه مدتها پس از مرگ پدر
از کیوسک ته خیابان روزنامه می‌خرید که فروشنده اعلام کرد این هفته آخر است. 23 سال دارم در این کیوسک جان میکنم. آخر هم این پکی ها ورشکستم کردن. پکی مخفف پاکستانی است. با شنیدن واژه پکی فیل‌هایی در ذهنش مجسم شدند که آرام در خیابان مسکو قدم می‌زدند و هرچه روزنامه فروش بود زیر پا له می‌کردند. به سادگی تمام پرسید پکی یعنی چه؟ و جوابی که شنید زهرآلودتر بود. یعنی یهودی پوست قهوه‌ای. از آن پس تا مدتها مالکان کیوسکای خیابان را پکی می‌دید. آدم‌های معیوبی که به خاطر رنگ پوستشان از دیگران متمایز بودند و این قضیه را هم برای جبرئیل تعریف کرده و جواب شنیده بود که راستی نکند این هم یکی از جوک‌هایی است که درباره فیلا ساختند. زندگی با همچو مردی آسان نبود. اما حالا این آدم درشت هیکل و عامی، مردی که درهای بسته روح الی را برای نخستین بار گشوده بود، در کنارش روی تخت خواب دراز کشیده بود و راحت به درون سینه‌اش می‌خزید و قلبش را نوازش می‌کرد. سالها بود چنین چابک وارد صحنه سکس نشده بود. تا به حال هرگز چنین رابطه‌ای نداشت که چنان به سرعت پیش رفته ولی از پشیمانی و دلزدگی به دور مانده باشد. بعد از سفر سکوت طولانیش که از بی‌تفاوتی نسبت به رابطه‌شان حکایت می‌کرد الی را بسیار رنجانده بود. چطور ممکن بود خواست و نیاز بزرگ او را بد فهمیده باشد؟ خبر مرگش نیز واکنشی دوگانه به همراه آورده بود. از یک سو شادی از اینکه جبرئیل از آن سر دنیا نزد او می آمد تا غافلگیرانه عشقش را بنمایاند، اینکه سامان زندگیش را در هم ریخته بود تا با او از نو همه چیز را بسازد، در حالی که از سوی دیگر غم و اندوه بزرگ محرومیت از وجود او در همان آنی که پی برده بود واقعا دوستش می داشته. با این همه بعداً در درون خود واکنش تازه‌ای یافت که چندان مثبت نبود. منظور جبرئیل از این که سرزده و بیخبر نزد او بیاید چه بود؟ آیا تصور می‌کرد که او جز عشق و انتظار کار دیگری ندارد؟ آپارتمانش آنقدر بزرگ است که برای زندگی دو نفری کفایت می‌کند؟ این درست همان رفتاری بود که از یک هنرپیشه لوس و نونور سینما انتظارش می‌رفت. انگار هرچه دوست دارند باید مثل میوه رسیده از آسمان درسته جلوی پایشان بیفتد. خلاصه احساس می‌کرد تصرف شده یا اینکه قرار بوده تصرف بشود، اما فوری از خودش بدش آمد و آن احساسات بیهوده را عقب راند، چون هرچه باشد جبرئیل برای این پیش‌فرض‌ها اگرچه هم درست باشند بهای سنگینی پرداخته بود. هرچه باشد نمیتوان برخلاف انتظار معشوق مرده‌ای رفتار کرد. و بعد ناگهان جبرئیل جلوی پایش روی برفها بیهوش افتاده و با حضور ناممکنش نفس او را بند آورده بود. اول با خود گفته بود نکند این هم یکی دیگر از آن اشتباهات بصری باشد. الی این اصطلاح را به واژه اشباح ترجیح میداد، چون پس‌زمینه خرافاتی به همراه نداشت. بله، اشتباهاتی که از وقتی تصمیم به کار نبردن کپسول‌های اکسیژن و تسخیر چمولونگ به کمک ریه‌های خود گرفته بود راحتش نمی‌گذاشتند. اما تلاش ناگزیر برای بلند کردن انداختن بازوی جبرئیل به گردن خود و کشان بردنش به آپارتمان به وی قبولاند که جبرئیل شبح نیست. پاهایش تا رسیدن به خانه مدام سوزن میشد و درد همه رنجی را که با تصور مرگ جبرئیل فرو خورده بود از نو بیدار میکرد. با خود گفت حالا با این مردی که تخت خواب را اشغال کرده چه کنم؟
راستی فراموش کرده بود با چه آدم اشغالگری سر و کار دارد. همه تخت را در اختیار خود می گرفت و او را بی ملافه می گذاشت. اما احساسات دیگری نیز سر برآورده بود که سرانجام پیروز شدند، چرا که اکنون معشوق به اختیار و تحت حمایت او بود و امید فروخفته عشق بار دیگر شعله می کشید. جبرئیل 1 هفته تمام خوابید، تنها برای غذا خوردن برمیخاست و تقریبا هیچ نمیگفت. اما خوابش آرام نبود، به شدت قلب میزد و گهگاه کلماتی از دهانش بیرون میجستند: جاهلیه، اللات، هند. تا بیدار میشد میخواست در برابر خواب مقاومت کند، ولی نمیتوانست. به زودی امواج خواب نهیب می‌زدند و در حالی که همچنان با ضعف و سستی دست می‌جنباند او را به اعماق می‌راندند. الی که نمی‌توانست حدس بزند کدام واقعه رنجاور سبب این رفتار شده، از فرط نگرانی به مادرش تلفن کرد. آلیسا آمد و پس از وارسی جبرئیل خفته لبانش را غنچه کرد و گفت: معلوم است شیطان به جلدش رفته. آلیسا به طور سطحی درویش مسلک شده بود و حوصله دختر اهل عمل و کوهنوردش را سر می برد. یکی از این پمپای مکنده به گوشش بذار، شیاطین ترجیح می دهند از این طریق خارج بشن. الی او را تا نزدیکی در همراهی کرد و گفت: متشکرم مادر، بعداً خبرش رو به شما میدم. سرانجام جبرئیل در 7مین روز بیدار شد. دیدگانش را مثل عروسک گشود و بلافاصله دستش را به سوی الی دراز کرد. خامی این حرکت همراه با غیر منتظره بودنش او را به خنده انداخت. ولی بار دیگر حسی که آن را طبیعی و درست میپنداشت بر او غالب شد. لبخند زنان گفت: باشه، خودت خواستی. و شلوار گشاد قهوه‌ای رنگ و ژاکتش را در آورد. لباسهایی که به تن می‌چسبیدند را دوست نداشت و آن وقت نوعی مسابقه ماراتون سکسی آغاز شد که سرانجام وقتی به پایان رسید هر دو را اندکی ناسور اما شاد و از حال رفته بر جای نهاد. جبرئیل تعریف کرد که از آسمان به زمین افتاده اما زنده مانده است و الی حرفش را باور کرد. باورش تنها با ایمان نسبت به امکانات بیشمار و متضاد زندگی، چیزی که از پدر آموخته بود، ارتباط نمی‌یافت، بلکه به آنچه از کوه‌ها آموخته بود نیز مربوط می‌شد. نفسش را بیرون داد و گفت: حرفت را باور می‌کنم، فقط به مادرم چیزی نگو، خب؟ جهان ماورای شگفتی‌ها بود و تنها عادت و کرختی ناشی از گذر یکنواخت روزها حواس را کند می‌کرد. چند روز پیش جایی خوانده بود که ستاره‌ها در جریان احتراق کربن را در آسمان خرد کرده و به الماس مبدل می‌کنند. تصور ستاره‌هایی که در اطرافشان بارانی از الماس در فضای بیکران می‌بارد بی‌شباهت به معجزه نبود. و اگر باران الماس امکان پذیر باشد، پس زنده ماندن جبرئیل هم باور کردنی است. گذشته از این، گویا کودکانی از پنجره آسمان خراش ها پایین افتاده و پشتک و بارو زدند، به طوری که در فیلم پولتوجیبی اثر فرانسوا تروفو هم در صحنه آن را نشان می‌دهند. الی حواسش را جمع کرد و گفت: گاهی برای من هم وقایع شگفت‌انگیزی روی می‌دهد. و آن وقت چیزی را برای او تعریف کرد که هرگز برای هیچ تنابنده‌ای نگفته بود. برایش از اشباح، فرشته‌ها و شهر یخ که در قله اورست دیده بود سخن گفت و افزود: تازه فقط هم در اورست اینا رو ندیدم. بعد از بازگشت به لندن در کنار رودخانه قدم زده و کوشیده بود برای چند لحظه جبرئیل و وقایع اورست را فراموش کند. اول صبح و هوا اندکی مه‌آلود بود و برف سنگین شب گذشته همه چیز را محو و مبهم می‌نمایاند. در آن هنگام توده‌های شناور یخ به حرکت درآمدند.
6 توده یخ آرام در رودخانه به سویش می آمدند و مه اطرافشان غلیظتر بود، به طوری که تا به نزدیکش نرسیدند نمی توانست شکلشان را تشخیص دهد. آنها به مقیاس کوچکتر و به ترتیب ارتفاع شبیه به بلندترین کوههای جهان بودند و کوه الی، بلندترین قله دنیا، آخر از همه قرار داشت. به این فکر افتاده بود که توده‌های یخ چگونه از زیر پلها گذشته‌اند که مه غلیظتر شد. اما چند لحظه بعد به کلی پراکنده شد و توده‌های یخ را نیز به همراه خود برد. الی مصرانه می گفت: ولی من نو رو با چشمای خودم دیدم. کوههای نانگا، پاربات، داولاگیری و بالمافنگ بودن. جبرئیل گفتش را رد نکرد. من باور میکنم راست میگی. توده یخ آبی است که آرزو دارد همچون خاک باشد و کوه، به خصوص هیمالیا و اورست، قله خاکی است که آماده دگرگونی، خاکی که میخواهد آسمان باشد. کوه آرزوی پرواز و دگردیسی خاک در جهت هواست، خاکی است که به تعالی میرسد. الی از مدتها پیش به حضور صبور آن در روح خود پی برده بود. آپارتمانش پر از اشیایی به شکل هیمالیا بود که از چوب پنبه، پلاستیک، سرامیک، چوب، آکریلیک و آجر ساخته شده و فضا را به خود اختصاص داده بودند. او حتی کوه یخ کوچکی داشت که در فریزر نگه می داشت و گاه برای پز دادن به دوستانش بیرون می آورد. الی برای این سوال که این همه مجسمه کوه به چه کار می آید جواب درستی نداشت. در حالی که همچنان دراز کشیده بود، دستش را دراز کرد و از روی میز کنار تخت آخرین اورستش را برداشت. کوهی از جنس چوب کاج بود. گفت: هدیه خانواده شرپاست. جبرئیل آن را در دست گرفت و چرخاند. پامپای خجول آن را هنگام خداحافظی به الی داده و گفته بود از طرف همه خانواده شارپاست. حال آنکه معلوم بود خودش آن را خراطی کرده است. اورست کوچکی بود با همه جزئیاتش. شیب یخی و پله هیلاری که آخرین مانع بر سر راه قله اورست است. همراه با مسیری که آن دو برای رسیدن به قله پیموده بودند، با دقت تمام روی چوب خراطی شده بود. همین که جبرئیل آن را گرداند و سر و ته نگه داشت، پیامی را دید که به انگلیسی شکسته بسته پشت پایش کنده بودند. تقدیم به الی بی بی. شانس آوردیم، دفعه آخرمان باشد. اما الی به جبرئیل نگفت که پیام شرپا او را ترسانده و به این فکر انداخته که چنانچه بار دیگر به آن کوهها گام نهد بی تردید خواهد مرد. چرا که آدمیان مجاز نیستند بیش از یک بار بر چهره خدا بنگرند، اما کوه شیطانی نیز بود. دوگانگیش چون دروی یک سکه می نمود. با این وجود حتی پیام پامبا نیز در او نیازی چنان عمیق بیدار می کرد که بی اختیار، چنان که در اوج لذت جنسی باشد، ناله‌ای از لبانش بیرون می جست. برای اینکه صحبتی از آن به میان نیاورده باشد به جبرئیل گفت: قله‌های هیمالیا تنها از جنس سنگ و خاک نیستند، بلکه از احساس نیز ساخته شدند و این است که هیمالیا را رعب‌انگیز می‌سازند. کوهی مرکب از سرگیجه‌آورترین بلندی‌ها. الی چنان با مهارت و سادگی از واقعیت به تجرید می‌رسید که شنونده از خود می‌پرسید شاید اختلاف آنها را نمی‌داند و در بسیاری از مواقع خود نسبت به وجود چنین اختلافی به تردید می‌افتاد. الی اندیشه رام کردن کوه را از دیگران پنهان می‌کرد، اندیشه‌ای که برای عملی کردنش حاضر بود بمیرد و با اینکه فقدان انحنای کف پایش از سر گرفتن کوهنوردی را ناممکن جلوه می‌داد، هنوز آلوده اورست بود و در سر طرحی ناممکن را می‌پروراند، همان که شبح موریس ویلسون هرگز به انجام نرسانده بود.
بازگشت از قله اورست به تنهایی. آنچه اعتراف نمی‌کرد این بود: پس از بازگشت به لندن باز هم موریس ویلسون را دیده بود که با همان کلاه و لباس روی بام منزل نشسته بود، اما جبرئیل فرشته نیز از اینکه شبح رکامرچند تعقیبش می‌کرد کلمه‌ای بر زبان نیاورده بود. بله، با وجود آن همه نزدیکی هنوز مابینشان درهایی بسته بود و هر یک شبح خطرناکی را از دیگری پنهان می‌کرد. جبرئیل پس از شنیدن قصه سایر اشباح الی اضطراب شدیدی را پشت جمله باور می‌کنم چون تو هستی که می‌گویی پنهان کرد. اضطراب از اثبات درباره اینکه جهان رویاها به دنیای بیداری رخنه می‌کند و سدهایی که آن دو جهان را از هم متمایز می‌کرد در هم می‌شکند و هر آن ممکن است در یکدیگر جاری شوند. مفهومش این بود که به زودی همه چیز به آخر می‌رسد. یک روز صبح الی همین که از خواب بیرویا بیدار شد، جبرئیل را دید که غرق خواندن کتاب ازدواج بهشت و جهنم اثر ویلیام بلیک است. او آن را در نوجوانی هنگامی که کتاب و نوشته هنوز برایش احترامی در بر نداشت خوانده، زیر بعضی از کلمات خط کشیده و در حاشیه نظرات و سوالات خود را نوشته بود. جبرئیل همین که او را بیدار دید شروع به خواندن حاشیه ها کرد. کلمات قصار ساکنان جهنم: شهوت بز نر نعمت خداست. الی از شرم و ناراحتی سرخ شد. جبرئیل ادامه داد: یکی دیگر، این گفته قدیمی که دنیا بعد از 6000 سال در آتش خواهد سوخت درست است. من خودم آن را در جهنم شنیدم. راستی این عکس کیه؟ و عکس خواهر مرده‌اش النا را که لابلای صفحات کتاب مدفون شده بود به دستش داد. النا یکی دیگر از معتادان و قربانیان اشباح بود. الی گفت: ما زیاد درباره او گفتگو نمی کنیم. دو زانو روی تخت نشسته بود، برهنه بود و موهای کمرنگش چهرهش را پنهان می کرد. اونو بذار لای کتاب بمونه. اندیشید: من به مفهوم ارگانیک و محدود کلمه نه خدا را دیدم نه صدایش را شنیدم، ولی حواسم جاودانگی را در هر آنچه که هست دریافت. جبرئیل کتاب را ورق زد و عکس النا کن را پهلوی تصویر انسانی که زندگی دوباره یافته نهاد. تصویر مردی را نشان می‌داد که بالای تپه‌ای نشسته بود و از پشت سرش نور می‌تابید. اندیشید: گمان می‌کنم فرشته‌ها آنچنان مغرورند که خود را منحصر به فرد می‌دانند. الی چهره‌اش را با دو دست پوشاند. جبرئیل کوشید دلداریش بدهد. گفت: اینجا نوشته‌ای به گفته کاردینال آستر دنیا 4400 سال قبل از میلاد مسیح آفریده و در سال 1996 به آخر میرسد. بنابراین هنوز برای پرداختن به انواع لذت‌ها فرصت داریم. الی سرش را به علامت منفی تکان داد. بس است. و جبرئیل باقی حرفش را خورد. النا در 20 سالگی لندن را تسخیر کرده بود. با 180 سانتی متر قد و هیکل برازندش در لباس دوخته یکی از خیاط‌های مشهور پاریس که مزین به زنجیر طلا بود غوغا می‌کرد. او از بچگی اعتماد به نفس عجیبی داشت و هنگام راه رفتن سرش را طوری بالا می‌گرفت که انگار همه کره زمین را از آن خود می‌دانست. چیزی که دوست داشت شهر بود و در آن خود را چون ماهی در آب آزاد و راحت می‌یافت. النا در 21 سالگی در وان آب سرد غرق شده بود. بدنش پر از مواد مخدر بود. اگر ممکن است، الی فکر می‌کرد او در آب هم مثل ماهی بود. اگر ماهی بی جهت در آب بمیرد، پس آدم هم باید از نفس کشیدن غالب تهی کند. آن روزها الی که 18-19 سال بیشتر نداشت به اعتماد به نفس النا حسادت می‌کرد.
الی کدام یک از عناصر چهارگانه را بیشتر میپسندید؟ امروز که کف پای کوهنورد کهنه‌کار هیمالیا انحنایش را از دست داده بود، محرومیت از کوهنوردی سخت رنجش میداد. برای کسی که به افقهای متعالی دست یافته باشد، بازگشت به جزیره تاریک زندگی روزمره و تحمل منکوب شدن امیدها کار ساده‌ای نیست. اما واقعیت این بود که پاهایش به او خیانت کرده بودند و کوه مرگ می‌آفرید. النای اسطوره‌ای، دختری که تصویرش روی جلد مجله‌های مد را تزیین می‌کرد، به جاودانگی خود ایمان داشت. یک بار وقتی الی برای دیدارش به آپارتمانش رفته بود، با وجود اصرارهای النا از خوردن قرص مخدر خودداری کرده و بعد زیر لبی گفته بود که به مغز صدمه میزند. مثل همیشه در حضور خواهر دست و پایش را گم میکرد. النا با آن چهره، چشمان درشت و چانه خوش ترکیب که تأثیر عجیبی روی آدم میگذاشت، با لحنی تمسخرآمیز به او خیره شده و گفته بود: تو که کمبودی نداری، خیال کن چند سلولم تلف بشه، چه فرقی میکنه؟ ظرفیت اضافی مغز سرمایه النا بود. سلول هایی که در جستجوی تعالی همچون پول خرجشان میکرد. میخواست بالا برود و به اصطلاح مد آن روزها پرواز کند. مرگ نیز چون زندگی شیرین به سراغش آمده بود. کوشیده بود خواهر کوچکش اللویا را بهتر کند. هیچ میدونی دختر خوشگلی هستی؟ چرا هیکلتو توی این لباسای گل و گشاد میپوشونی؟ هیکل به این قشنگی و شبی الی را لباس پوشانده بود. یک دست لباس زیتونی زلمزینبودار که به سختی بدنش را میپوشاند. الی با خود گفته بود: داره مثل آب نبات بسته بندی میکنه. چه خواهری، انگار میخواد پشت ویترین نمایشم بده. خیلی ممنون. با هم به کلوپی رفته بودند که پر از اشراف جوان و شنگول بود و الی همین که سر النا را دور دیده بود زده بود به چاک. یک هفته بعد خجل از اینکه خودش را ترسو نشان داده و به ابراز محبت خواهر پاسخ نگفته بود، نزدش رفته و در همان آپارتمانی که او آن را آخر دنیا مینامید در برابرش نشسته و اقرار کرده بود که باکره نیست. اما خواهر بزرگ کشیده‌ای توی گوشش خوابانده و هرچه از دهانش در می آمد به او گفته و دست آخر فاحشه‌اش خوانده بود: النا کن به هیچ مردی اجازه دست درازی نمیده. گویی از اینکه خودش را به نام بخواند احساس قدرت می کرد. فهمیدی؟ کسی حق نداره به من دست بزنه. من ارزش خودم رو میدونم به محض اینکه کارشونو کردن زن همه جاذبه‌شو براشون از دست میده. باید حدس میزدم تو جنده عذاب در میای. حتما طرف یکی از این کمونیست گشنه‌ها بوده، نه؟ النا پیش داوری‌های پدر را در این زمینه به ارث برده بود، در حالی که خوب میدانست الی اینگونه نمی‌اندیشد. از آن پس یکدیگر را به ندرت دیده بودند. النا تا هنگام مرگ همچنان در مقام ملکی باکره شهر باقی بود. این را کالبوتچکافی ثابت کرد. در حالی که الی دیگر زیر لباسش شورت و سینه‌بند نمی‌پوشید. در محله‌های کم تیراژ و افراطی کارهای کوچک می‌رفت و عمداً برخلاف خواهر باکره‌اش رفتار می‌کرد. گویی هر عمل جنسی سیلی بود بر گونه خواهری که نگاه خیره و غضبناک و لب‌های سفید داشت. در ظرف 2 سال 3 بار سقط جنین کرده و اخیراً از خطرات کاربرد طولانی قرص‌های ضد حاملگی آگاه شده بود. الی خبر مرگ خواهر را از تیتر درشت روزنامه‌ای در کیوسک دریافت: مرگ مانکن در حمام اسید. نخستین چیزی که به ذهنش رسید این بود که روزنامه نویس‌ها دست از سر مرده هم بر نمی دارند. اما اشکی نریخت. به جبرئیل گفت: تا چند ماه بعد مدام عکساشو تو مجلات می دیدم. گویا برنامه چاپ اونا رو از قبل ریخته بودن.
پیکر النا در چند قطعه حریر در صحرای مراکش موج میزد و یا در دریای سایه ها در کره ماه با چند دستمال ابریشمی که روی سینه و باسنش گره خورده بود و کلاه فضانوردی که به سرش داشت نیمه برهنه میخرامید. الی بنا کرد روی عکس خواهرش سیبیل کشیدن. کفر روزنامه فروش ها را در آورده بود. هر وقت دستش میرسید عکس النا را از میان مجله ها پاره و بعد مچاله میکرد. شبح النا گاه و بیگاه به سراغش می آمد و الی بی اختیار به خطرات پرواز می اندیشید. چه سقوطها و جهنم هولناکی انتظار این آدمهای ایکاروس نما را می کشید. رفته رفته روح النا را زیر شکنجه می دید. اسارت در جهان ایستای تقویمها. با آن سینه بند پلاستیکی سیاه و چند برابر بزرگتر از سینه های خودش و لبخندهای مصنوعی و ژست سکسی که می گرفت تا روی شکمش پیامهای تجارتی را چاپ کنند. النا در جهنمی اختصاصی میزیست. الی تازه فریادی را که از چشمان خواهرش بیرون میجهید دریافته بود. اضطراب او از اینکه برای ابد در دام ورق پاره‌های مد اسیر گشته است. النا زیر شکنجه شیاطین در آتش میسوخت و قادر به کمترین حرکتی نبود. بعد از چندی به فروشگاه‌هایی که پشت پیشخانشان عکس خواهرش به رهگذران زل زده بود پا نمی‌گذاشت. دیگر نمی‌توانست به مجلات بنگرد و همه عکس‌های النا را که در خانه داشت پنهان کرده بود. به خاطره خواهر گفت: خدا حافظ یلنا، ناچارم به تو پشت کنم. بچه که بودند یلنا صدایش می‌کرد. اما آخرش مثل اون عذاب در اومدم. کوه‌ها برایش آواز می‌خواند و او نیز در جستجوی تعالی سلول‌های مغزش را به خطر افکنده بود. پزشکان ماهر و متخصص در مشکلات کوهنوردان بارها با اعتماد کامل اثبات کرده بودند که انسان نمی‌تواند در ارتفاع بیش از 8000 متری بدون کاربرد وسایل مصنوعی تنفسی و کپسول اکسیژن زنده بماند. می‌گفتند در آن ارتفاع چشم چنان خونریزی می‌کند که امکان بهبود برای همیشه از بین می‌رود و در مغز چنان انفجاری آغاز می‌شود که بیدرنگ میلیون‌ها سلول را از دست می‌دهد و صدمه جبران ناپذیر آن به زودی کوهنورد را به دیار نیستی می‌کشاند. در یخبندان قله‌های مرتفع جسدهای کور صحیح و سالم مانده بودند تا تجربه‌هایشان را بازگویند. سلول‌های رزرو در مغز جای آنچه را از دست رفته پر می‌کند. از آن گذشته چشمهایش هم ترک بر نداشته بودند. پس چه شد؟ حرف دانشمندان درست از آب در نیامد. الی همانطور که زیر ملافه ابریشمی که به چتر نجات می‌ماند دراز کشیده بود گفت: نظر اونا با پیش‌داوری همراهه، زیرا توان سنجش و ارزیابی اراده انسان رو ندارن. به همین خاطر از محاسبات خودشون اونو حذف میکنن. اما اصل کار اراده است. بدون آن نمیتوانی تا قله اورست بالا بروی. اراده و خشم، جمع این دو همه قوانین طبیعی رو بی اثر میکنه، دست کم در کوتاه مدت، و این شامل قانون جاذبه هم میشه. البته نباید زیاده روی کرد. با این حال صدمه را خورده بود. بعضی وقتها حافظش به کلی از کار میافتاد، آن هم سر چیزهای کم اهمیت و پیش بینی ناپذیر. مثلا یک بار در دکان ماهی فروشی کلمه ماهی را از یاد برده بود و بار دیگر صبح مسواکش را برداشته و با ذهنی خالی به آن زل زده بود. کاربرد آن را به خاطر نمی آورد و صبح دیگری در کنار جبرئیل بیدار شده نزدیک بود تکانش بدهد و بپرسد: تو کی هستی؟ در رخت خواب من چی کار میکنی؟ خوشبختانه حافظش به موقع به کار افتاده بود. به جبرئیل گفته بود: امیدوارم موقتی باشه و به زودی خوب بشم.
اما تا به امروز ظهور شبح موریس ویلسون را که روی بام خانه‌های اطراف می‌نشست و دست و بازو را به نشانه دعوت تکان می‌داد، به هیچ کس نگفته بود. آیات شیطانی، فایل 15. AudiobookWordPress.com الی زنی شایسته، ماهر و از بسیاری جهات قوی و پرمهابت بود. خلاصه خصلت‌های یک ورزشکار دهه 80 را داشت. از مشتریهای شرکت عظیم روابط عمومی مکموری بود و از نظر مالی کاملا تضمین و حمایت میشد. این روزها هم در فیلم‌های تبلیغاتی دیده میشد و کالاهای ورزشی شرکت خودش را برای جلب آماتورها و افرادی که تعطیلات را در سفر می‌گذراندند به معرض نمایش می‌گذاشت. کسب کارش طوری بود که به قول هالبالانس جماعت مشتری را به حد اکثر می‌رساند. الی دختر طلایی بام دنیا، بازمانده 2 دختری که اتوکن شاه دخترانم مینامید. یلنا، انگار باز هم دارم پا جا پای تو میگذارم. تصویر زنی که میخواهد در دنیای مردانی ورزش بدرخشد میبایست مردم پسند باشد. از این رو ایده ملکه یخ سخت به کار میآمد. از آن ایده های پول ساز بود. به خصوص حالا که الی به سنی رسیده بود که به ایدئال های افراطی نوجوانی با گونه‌ای بی‌تفاوتی می‌نگریست و برای رسیدن به موفقیت آماده سازش بود. مثلا حاضر بود در شوهای تلویزیونی شرکت کند و به پرسش‌های کنایه‌آمیز مسئول برنامه که مثل همیشه در اطراف چگونگی روابط با مردها در ارتفاع 20,000 پایی دور میزد پاسخ بگوید. اگرچه تصویر نمایان و پرجنب و جوشی که از خود میداد با آنچه خود واقعیش میشمرد خوانایی نداشت. او خود را آدمی تکرو و در زندگی خصوصی رازدار میشمرد و الزامات روابط شغلی به تضادی درونی دچارش میکرد. اولین درگیریش با جبرئیل هم بر سر همین موضوع پیش آمد. او با رودربایستی همیشگیش گفته بود: حالا که میدونی خبرنگارا و دوربین‌ها در به در دنبالت میدوئن، از دستشون در میری. اما اگه دیگه ندویدن چی میخوای بکنی؟ حتما اون وقت کار برعکس میشه. بعد از آشتی با جبرئیل بر سر ستاره شدن خودش شوخی کرده بود. از آنجا که نخستین دختر بلوند دلربا و لوند فاتح اورست بود، سر و صدا و هیاهو در اطرافش زیاد بود و مردهای جذاب برایش عکس می‌فرستادند. پولدارها به مهمانی‌های آنچنانی دعوتش می‌کردند و بعضی‌ها هم نامه‌های سراسر فحش و بد و بیراه برایش می‌فرستادند. حالا که تو از سینما کناره گیری کردی، من میتونم شروع کنم. شاید هم این کار رو بکنم. و آن وقت جبرئیل با چنان حرارت گفت باید از روی جسد من رد بشی که الی یکه خورد. علیرغم عملگرایی و تمایلش به ورود به آبهای آلوده واقعیت و شنا در مسیر کلی آن، هرگز این احساس را که فاجعه‌ای در کمین است از دست نداد. احساسی که از مرگ ناگهانی پدر و خواهر باز مانده و او را به کوهنوردی محتاط بدل کرده بود. از آن گذشته مرگ دوستان تحسین برانگیزش هنگام پیمودن کوههای مختلف احتیاط را در او بیشتر پرورده بود. به جز هنگام کوه پیمایی این احساس در مواقع عادی حالت خاصی به چهرهش میبخشید. گویی سنگری است که برای حملات اجتناب ناپذیر آماده می شود. این حالت باعث شده بود که به زن سرد کوه‌ها شهرت پیدا کند و کسی زیاد طرفش نرود. خودش می گفت تنهایی بهای یکرویی است. اما تضادهای وجود الی یکی دوتا نبودند. هرچه باشد
تازگی احتیاط را به دور افکنده و هنگام آخرین حمله به اورست بدون کپسول اکسیژن فرود آمده بود. آژانس در نامه رسمی تبریک‌آمیزی که برایش فرستاده بود نوشته بود: گذشته از سایر مفاهیمی که این اقدام شما به همراه دارد، باید اذعان داشت که به شما چهره‌ای انسانی می‌بخشد و نشان می‌دهد که جرأت آن را دارید که بگویید هرچه باداباد، و این جسارت بعد جدید و مثبتی را در رابطه با شخصیت شما می‌آفریند. حالا داشتند روی جنبه تبلیغاتی آن کار می‌کردند و الی لبخند زنان به جبرئیل که به سوی بخش پایین‌تر بدنش پیش می‌رفت نگریست و با خستگی اندیشید: و حالا تو وارد زندگیم شدی ای غریبه همخانه‌ام. فکرش را بکن، من حتی تو را بغل کردم و به درون آپارتمان آوردم. خب تقریباً من هم اگر جای تو بودم بدم نمی آمد. اما جبرئیل به این گونه زندگی خو نکرده بود و چون به خدمتکار عادت داشت لباس، خردریزه و کیسه های چای مصرف شده را جمع آوری نمی کرد. از آن هم بدتر همه چیز را می انداخت زمین، یعنی می گذاشت بیفتند تا بعداً کسی برشان دارد و در آن حال ناخودآگاه مدام به خودش اثبات می کرد که پسر بچه فقیر کوچه پس کوچه ها دیگر مجبور نیست در خانه دست به کوچکترین کاری بزند. و این تنها عیبش نبود که کفر الی را در می آورد. او در 2 لیوان شراب می ریخت و جبرئیل شراب خود را تند می نوشید و تا الی رو برمی گرداند شراب او را هم سر می کشید. و آن وقت با چهره‌ای فرشته‌وار و حالتی عاری از گناه می گفت: بازم داریم، نه؟ رفتارهای دیگرش هم ناپسند بودند. دوست داشت بگوزد و بی آنکه از نجات خود از میان برفها سپاسگزار باشد از کوچک بودن آپارتمان شکایت می کرد. تا میام 2 قدم بردارم سرم میخورد به دیوار. به تلفن با بی‌ادبی پاسخ میداد و اصلا نمیپرسید تلفن کننده کیست. خود به خود این کار را میکرد. ستاره‌های سینما در بمبئی وقتی پادو در دسترس نبود که به تلفن پاسخ بدهد و ارباب رجوع را دست به سر کند، اینگونه رفتار میکردند. یک بار که این بلا را بر سر آلیسیا آورده بود، سرانجام وقتی دخترش را آن سوی خط گیر آورده بود، گفته بود: الی جون مرا ببخش، اما راستش انگار این دوست پسرت از دارالمجانین فرار کرده. گفتین دارالمجانین مادر؟ در اینجا آلیسیا که می‌دانست جبرئیل از صادرات هند است با لحنی اشرافی جواب داد: بله جانم، دارالمجانین. از بس ادای میمونو در آورده به اونجا بردنش. هنوز هم هر وقت می‌خواست می‌توانست با این لحن صحبت کند و با وجود اینکه پس از مرگ شوهر تصمیم گرفته بود ساده بپوشد و بی تکلف رفتار کند، پنداری اشراف منشی در خونش بود. الی که یقین نداشت بتواند با جبرئیل زندگی کند، از ادامه بحث با مادر خودداری کرد. اگرچه او کره زمین را پیموده و از آسمان فرو افتاده بود، اما هر چیز جای خود را دارد و نه تنها وضع خودش را با او نمیتوانست در دراز مدت پیش بینی کند، بلکه میدید در این مدت هم فضای مابینشان ابری است. هرچه بود اکنون میکوشید این مردی را که تصور میکرد عشق زندگی او شده بهتر بشناسد. آخر جبرئیل چنان نسبت به این رابطه یقین داشت که از 2 حال خارج نبود: یا اینکه درست فهمیده بود و یا عقلش پاره سنگ میبرد. مشکل زیاد پیش می آمد. الی از میزان دانش جبرئیل بیخبر بود و نمیدانست از او چه انتظاری میتواند داشته باشد. مثلا یک بار با اشاره به لوزهین، قهرمان شکست خورده شطرنج، مخلوق رمان نابوکوف، کوشید احساس خود را در مورد احتمال بروز فاجعه بیان کند. لوزهین به این نتیجه رسیده بود که در زندگی نیز همچون شطرنج برخی از ترکیب‌ها سرانجام شکستی اجتناب ناپذیر به همراه دارد.
هرچند نظر الی اندکی متفاوت بود و بروز فاجعه را نه پیامد طرح‌ها و ترکیب‌های تکرارپذیر عوامل، بلکه گریزناپذیری آنچه قابل پیش‌بینی نمی‌باشد می‌انگاشت. اما جبرئیل با چنان حالت زخم خورده‌ای به او خیره شد که فهمید نام نابوکوف هرگز به گوشش نخورده است، چه برسد به دفاع. اما از طرفی او با این سوال که پدرت از چه نظر به پیکابیا علاقه داشت، الی را به شگفتی می آورد و در دنباله می گفت هرچی باشه اوتوکون قبلا اسیر اردوگاه‌های وحشت نازی‌ها بوده و این مانند نئوفاشیستا به ماشینالات و نیرو و شکوه غیر انسانی آن دل ببندد غریب نیست. می گفت هر کس با ابزار و آلات سر و کار داشته باشد، همانطور که همه داشتند، می‌داند که قبل از هر چیز یک نکته در آنها مشترک است. چه دوچرخه باشد چه کامپیوتر، هر آن ممکن است خراب بشوند. الی شروع کرد بگوید تو این چیزها را از کجا؟ اما از لحن آمرانه خودش خوشش نیامد و حرفش را خورد. اما جبرئیل بی غرور جواب داد اولین بار که چیزی درباره مارتینی شنیده بوده درست متوجه موضوع نشده و خیال می‌کرده مکتب فورتوریسم مربوط به نوعی از خیمه شب بازی است. منظورم ماریونت یا کاتپوتی است. وقتی بود که می‌خواستم فنون پیشرفته خیمه شب بازی را در فیلمی به کار ببرم تا نقش شیاطین و موجودات ماورالطبیعی را بازی کنم. این بود که کتابی در این باره خریدم. جبرئیل مرد خودآموخته این حرف را طوری میزد که انگار آمپولی به خود تزریق کرده است. برای دختری که در خانه‌اش کتاب شیئی مقدس به شمار می آمد، پدرش همه را وادار می کرد هر کتابی را که تصادفاً بر زمین می افتاد بردارند و سپس آن را ببوسند و او با بی احترامی واکنش نشان داده صفحاتی را که لازم داشت یا نمی خواست پاره می کرد و روی صفحات کتابها هر چه دلش می خواست می نوشت تا به این وسیله نشان بدهد که خودش قادر مطلق است. بی احترامی جبرئیل نسبت به کتاب که با تجاوزکاری همراه نبود و اینکه بی نیاز از خرابکاری آنچه می‌خواست از کتاب برمی‌گرفت نکته تازه و مثبتی بود. الی از جبرئیل می‌آموخت در حالی که ظاهراً جبرئیل نسبت به دانش و خرد او بی‌تفاوتی نشان می‌داد. مثلا جای لباس چک را نمی‌خواست بداند. وقتی الی خواست گوشزد کند که هر کس باید به سهم خود کاری انجام دهد، چنان حالت قهرآلودی به خود گرفت که پنداری انتظار داشت نازش را بکشند. اما الی از خودش تعجب کرد چون درست همان گونه رفتار کرد که جبرئیل می‌خواست. بالاخره به این نتیجه رسید که بدترین خصلت جبرئیل این است که تصور می‌کند بر اثر انتقاد دیگران خار می‌شود. الی نمی‌توانست کمترین چیزی را به او گوشزد کند و هرچند منطقی، آرام و مهربان سخن می‌گفت به او بر می‌خورد و در پاسخ داد می‌کشید برو هوا بخور و به اندرون غرور زخمیش عقب نشینی می‌کرد. و دلرباترین خصلتش این بود که به طور غریزی می‌دانست الی چه می‌خواهد و هر وقت اراده می‌کرد می‌توانست به پنهانی‌ترین زوایای قلب او دست یابد. از این رو عشق‌بازیشان همچون برق گرفتگی بود، جرقه کوچکی که در نخستین بوسه بیرون جهید و به هیچ وجه استثنایی نبود و مدام تکرار می‌شد. گاه هنگام عشق‌بازی الی یقین می‌یافت صدای جهیدن برق را در اطرافشان می‌شنود و گاه موهایش راست می‌ایستاد. به جبرئیل گفت این منو به یاد آلت مصنوعی میندازه که در دفتر کار پدرم امتحان کردم. و هر دو زدند زیر خنده. آن وقت سریع پرسید من عشق زندگیت هستم؟ و جبرئیل به همان سرعت پاسخ داد معلومه. قبلا نزد او اعتراف کرده بود که شایعاتی که درباره سرد مزاجیش بر سر زبانها افتاده چنان هم از واقعیت به دور نیست. مدتی بعد مرگ یلنا اون حالتش هم به من سرایت کرد. دیگر به این که معشوقه‌های متعددش را به خواهر نمایش دهد نیازی نداشت.
از این گذشته دیگه لذتی هم نمی بردم. بیشترشون سوسیالیستای انقلابی بودن که در آرزوی زنان قهرمانی که در اقامتهای کوتاهشان در کوبا دیده بودن به من روی می آوردن. هیچ کدوم به اون زنا دست نزده بودن. تمرین جنگی آدمو خسته میکنه. از اون گذشته پاکی ایدئولوژیک همه رو میتارونه. این بود که در حالی که زیر لب آهنگ کوانتانامارا رو زمزمه میکردن به خونه من باز میگشتن و به من تلفن میزدن. هر طوری بود دکشان کرده بود. با خودم گفتم بذار بهترین مغزهای این نسل روی تن زن بدبختی دیگه‌ای درباره قدرت سخنرانی کند. من دیگه کاری با اونا ندارم. آنگاه کوهنوردی را آغاز کرده بود. میگفت میدونی چرا؟ چون میدونستم اونا هرگز تا آن بالا تعقیبم نمی کنن. اما بعدا گفتم بدرک. میخوام بکنم. میخوام نکنم. من خودم کوهنوردی رو دوست دارم. شبی 1 ساعت پا برهنه از پله ها تا خیابان نوک پایی بالا و پایین میرفت تا بلکه انحنای کف پایش به حال اول برگردد. آن وقت بی حال روی کوسنها می افتاد. قیافش خشمالود می شد و جبرئیل بیهوده در اطرافش می پلکید. آخر سر مشروبی برایش می ریخت. بیشتر ویسکی ایرلندی می نوشیدند. از وقتی مشکل پاهایش جدی شده بود بیشتر مشروب می نوشید. صدایی از طرف آژانس PR از پشت تلفن گفته بود تو را به خدا نگذار خبر پاهایت در جایی درز کند، چون اگر مردم بفهمند دیگر همه چیز فینیتو. باید پرده پایان نمایش را بیاندازیم و به خانه هایمان بازگردیم. سایونارا، شب بخیر. در 21مین شبی که با هم می‌گذراندند پس از سرکشیدن 5مین لیوان دوبل ویسکی گفته بود میدونی چرا رفتم اون بالا؟ نخندیا. برای اینکه میخواستم از بدی و خوبی فرار کنم. جبرئیل خنده‌اش نمی آمد. با لحنی جدی پرسید مگه به نظر تو کوه‌ها در ماورای اخلاقن؟ الی ادامه داد این چیزی بود که در انقلاب آموختم. اطلاعات رو در قرن 20 از بین بردن. تاریخ دقیقش رو نمیدونم. خب در این صورت منطقیه. این هم جزو آن دسته اطلاعاتی بوده که از بین رفته. از زمانی که اینطور شده ما همه داریم در افسانه ها زندگی میکنیم. میفهمی؟ همه چیز بر اثر جادو پدید میاد و ما اصلا نمیدونیم چی به چیه و چی داره به سرمون میاد. در چنین وضعی از کجا میخوای اختلاف میان نیک و بد رو بدونی؟ ما حتی نمیدونیم جریان چیه. بنابراین فکر کردم از 2 حال خارج نیست. یا باید خودت رو با آب و آتیش بزنی تا از موضوع سر در بیاری یا اینکه بری و کله کوه بشینی. چون همه واقعیت‌ها به اونجا منتهی میشه. میخوای باور کن، میخوای باور نکن. کوه زمینی است برافراشته که از این شهرهایی که همه چیزشون ساختگیه میگریزه. شهر مأمن دروغه و تارک کوه آن بالا در مکانی که دروغگوها از فرط وحشت جرأت پا نهادن به اونو ندارن پنهون میشه. دروغگوها از حول ترکیدن مغزشون به قله‌ها صعود نمی‌کنن. اما واقعیت در آن بالاست. من اونجا بودم. خوابش برد و جبرئیل او را بغل کرد و در رخت خواب نهاد. پس از شنیدن خبر مرگ جبرئیل بر اثر سقوط هواپیما با میدان دادن به تخیلات و بازآفریدن عشق گم شده‌اش خود را آزرده بود. جبرئیل نخستین مردی بود که پس از 5 سال با او عشق بازی کرده بود. پس این رابطه چندان کم اهمیت نبود. الی اشتهای جنسی را از خود میراند، چرا که به طور غریزی دریافته بود آن اشتهای عظیم با میدان یافتن تمامی وجودش را خواهد بلعید و اینکه غریزه جنسیش برایش مسئله‌ای بزرگ بوده و خواهد بود. قاره‌ای تاریک که میبایست برایش طرح و نقشه تهیه شود و او آمادگی آن را نداشت. مایل نبود همچون کاشفان آن ساحل ناشناخته را بازرسی کند. هنوز چنین تمایلی را در خود احساس نمی کرد.
با این حال هرگز این احساس که از نشناختن عشق لطمه دیده است را از دست نداده بود. این را که نمیدانست به مالکیت مطلق آن جن آشنا در آمدن، از شوق پر کشیدن و محو معشوق شدن و گشودن دریچه های روح چه طعمی دارد. عشق و عاشقی برایش تنها واژه‌هایی بودند، چرا که آن پدیده را نمی شناخت. در عالم خیال با خود گفته بود اگر نزدم آمده بود وجودش را می آموختم، گام به گام تا بالاترین قله می پیمودمش. من که به سبب ضعف استخوان پایم از پیمودن کوه محرومم، کوه درون را می جستم، در آن اردو می زدم، کوره راههایش را فرا می گرفتم، به مناطق بهمنگیر، پرتگاه ها و لبه های سستش می پرداختم. منی که قله ها را تسخیر کرده و رقص فرشتگان را دیدم، اما هیهات که معشوقم از دست رفته و در بستر اقیانوس خفته است. و سپس معشوق را باز یافت. شاید جبرئیل هم خیال پردازی کرده در ذهن از الی زنی ساخته بود که در راهش میبایست همه چیز را فدا کرد و تنها به او عشق ورزید. خب این که تعجبی ندارد. خیلی ها این کار را میکنند و گاه در خیال پردازی در کنار یکدیگر همچنان در پس پرده پندار میمانند و عیوب یکدیگر را از دیدگاهی خاص به حسن بدل میسازند، تصور را به جای واقعیت غالب میکنند و با هم بودن را میآموزند یا برعکس. همیشه که همه چیز درست از آب در نمی آید. اما اگر خیال کرده اید که جبرئیل فرشته و علیلویا کن در این راه‌های آشنا گام برداشته‌اند، اشتباهاً رابطه آنها را عادی فرض کرده اید، در حالی که چنین نبود. اصلا این رابطه هیچ چیزش معمولی نبود. از آن گذشته ایرادهای جدی داشت. اتوکن طبق معمول سر شام برای افراد خانواده که با بی‌حوصلگی گوش فرا می‌دادند سخنرانی کرده بود که شهرهای مدرن نمونه‌های کلاسیک همجواری واقعیت‌های ناسازگار را به دست می‌دهند. آدم‌های نامربوط در اتوبوس‌ها کنار یکدیگر می‌شینند. انسانی با ابعاد دنیای درون خود روی خطکشی خیابان ایستاده و لحظه‌ای از تندی نور چراغ‌های یک اتومبیل چون خرگوش مژه می‌زند، در حالی که پشت فرمان غریبه‌ای نشسته که با او در تضاد کامل قرار دارد. و این گونه است که شب‌ها در راهروهای مترو به یکدیگر طعنه می‌زنند، اما در ورودی‌های هتل کلاه خود را به رسم احترام برای یکدیگر برمی‌دارند. باز اگر وقایع این چنین بگذارند زیاد بد نیست. وای از زمانی که با یکدیگر معاشرت آغاز کنند و آن وقت مثل اورانیوم و پلوتونیوم میشوند و هر یک دیگری را تجزیه میکنه. بوم. و آلیسیا گفته بود عزیزم راستش رو بخوای منم گاهی احساس میکنم ناجور هستم. عیب‌های عشق بزرگ هللویا کن و جبرئیل فرشته اینها بودند: ترس پنهان الی از آن کشش اسرارآمیز، یعنی عشق که باعث میشد از کسی که از او توقع محبت و وفاداری داشت روی گردان شود، و یا اینکه به او ضربه بزند، و رابطه هرچه عمیق‌تر و نزدیکتر ضربه نیز شدیدتر میشد، چنان که طرف مقابل که با اعتماد کامل نسبت به او همه ابزارهای دفاعی ذهن خود را به دور افکنده بود، ضربه را به شدیدترین وجهی میخورد و ویران میشد. و این همان بلایی بود که بر سر جبرئیل فرشته آمد. پس از اینکه 3 هفته تمام با چنان لذتی عشق ورزیده بودند، لذتی که به هیچ یک تا آن زمان دست نداده بود، بی هیچ اخطار قبلی از زبان الی شنید که بهتر است برود و برای خودش خانه‌ای پیدا کند، چون که جا را تنگ کرده است. و احساس مالکیت و حسادت شگفت‌انگیزی که تا آن زمان خود نیز از وجود آن بیخبر بود، چرا که در گذشته هرگز زنی را گنجینه‌ای نشمرده بود
تا لازم باشد به هر قیمت که شده در برابر حملات راهزنانی که الزاماً قصد دست درازی داشتند از وی محافظت کند و در این باره بعدها بیشتر خواهیم گفت. ایراد اصلی که بعداً پیدا شد این بود که جبرئیل فرشته تصور می‌کرد به واقعیتی پی برده است، اینکه در حقیقت ملک مقرب است که به هیئت آدمیان در آمده. خیال نکنید فرشته‌های دیگر را قبول داشت. نه، او خود را جبرئیل متعالی ترین ملائکه می‌دانست، به خصوص حالا که شیطان از درگاه خداوند رانده شده بود. آیات شیطانی فایل 16 AvoyaBook.wordpress.com زمان چنان در پرده‌های هوس و انزوا گذشته بود که حسادت وحشیانه و بی اختیار جبرئیل از آن حسادت‌هایی که به گفته ایاگو تا مغز استخوان را فاسد می‌کند مجال بروز نیافته بود و برای نخستین بار با دیدن پوسترهایی که الی نزدیک در ورودی آپارتمان نصب کرده بود نمودار شد. روی هر سه پوستر با پس زمینه کرم رنگ قاب‌های طلایی یک شکل پیامی واحد به چشم می‌خورد. تقدیم به با امید و آرزو، برونل. جبرئیل تا چشمش به پوسترها افتاده بود در حالی که بازویش را کاملا دراز کرده بود و با انگشت سبابش به پیام اشاره می کرد و با دست دیگر ملافه‌ای را که به دوش پیچیده بود محکم نگه داشته بود پرسیده بود منظور از آن چیست؟ او در چنین پوششی در آپارتمان می گشت چون تصور می کرد وقت آن رسیده که آنجا را وارسی کند. گفته بود آدم که نمیتونه همه عمرشو دراز کشیده بر پشت خودش یا بر پشت تو بگذرونه. اما الی چیزی را به دل نگرفته خندان گفته بود با این ملافه عین بروتوس شدی. جنایت و وقار از سر و رود میباره. و به شوخی افسوده بود تو نمونه یک مرد شرافتمند هستی. و بلافاصله از خشونت فریاد جبرئیل که گفته بود زود باش بگو اون حرومزاده کیه یک خورده بود. گفت شوخی میکنی. جک برونل کار تبلیغاتی میکرد. 50 سال و خورده‌ای سن داشت و آشنای پدرش بود. الی هرگز کمترین توجهی به او نکرده بود، اما او با این روش ساکت و فرو خورده و فرستادن هدایایی از این قبیل گاه و بیگاه عشقی میرساند. جبرئیل فریاد زد چرا اونا رو تو مستران انداختی؟ الی که هنوز به میزان خشم او پی نبرده بود با همان لحن ادامه داد که پوسترها را به این سبب نگه داشته که از تصاویرشان خوشش آمده است. و جبرئیل در جواب گفت حال آدمو به هم میزنن. و اما برونل که از فرستادن آن هدایا نتیجه‌ای نگرفته بود ناگزیر از نهانگاه به در آمده و خودی نشان داده بود. یک شب سرزده و نیمه مست به آپارتمان الی آمده و از کیف کهنش یک بطری رم تیره رنگ بیرون کشیده بود. تا ساعت 3 بعد از نیمه شب تمام محتویات را سر کشیده و چون تمایلی به رفتن نشان نداده بود الی برای یادآوری دیر بودن شب به حمام رفته دندانهایش را شسته و هنگام بازگشت برونل را سراپا برهنه وسط اتاق نشیمن یافته بود. بدنش به طرز شگفت‌انگیزی خوش ترکیب و پوشیده از مقدار متنابهی موهای خاکستری بود. تا چشمش به الی افتاد بازوهایش را گشود و فریاد زد من مال تو هم. هر کاری میخوای با من بکن. و الی با مهربانی وادارش کرده بود لباسهایش را بپوشد و کیفش را برداشته از آپارتمان خارج شود و برونل پس از آن هرگز باز نگشته بود.
الی چنان راحت و خندان این داستان را برای جبرئیل باز گفت که انگار برای طوفانی که بعداً به بار آورد ابداً آمادگی نداشت. هرچند شاید هم حالت از همه جا بیخبرش کمی ساختگی بود. آخر این روزها میانه‌شان اندکی شکراب شده بود. به این امید که جبرئیل بدرفتاری آغاز کند و هرچه بعداً پیش می آمد به گردنش بیفتد. در هر حال جبرئیل ناگهان آتشی شده و الی را متهم به تغییر دادن پایان ماجرا کرد. ظاهراً تصور می کرد برونل بیچاره هنوز کنار تلفن انتظار می کشد و الی خیال دارد به محض اینکه فرشته را دور دید او را باخبر کند. پشت هم یاوه می بافت و حسادتی سنتی از خود نشان می داد. یعنی بدترین نوع حسادت را. همین که این احساس خوف‌انگیز بر او غالب شد بنا کرد به تراشیدن انواع و اقسام عشاقی که در گوشه و کنار کمین کرده بودند. فریاد زد قصه برونل را برای مسخره کردن او تعریف کرده و منظور یک تهدید است و بی اختیار فریاد کشان ادامه داد: تو میخوای مردا جلو پات زانو بزنن، اما من اهلش نیستم. الی گفت: کافیه، برو بیرون. خشم جبرئیل دوچندان شد و در حالی که ملافه را سفت چسبیده بود به اتاق خواب رفت تا تنها لباسش را بپوشد. پالتوی گاباردین و کلاه خاکستری دون انریکه دایموند که یادتان هست. الی کنار در ایستاده بود و تماشا می کرد. داد کشید: خیال نکن برمیگردم. میدانست دستخوش چنان خشم و غضبی است که راحت میتواند بگذارد و برود، اما در ته دل منتظر بود الی مهربان سخن بگوید، او را آرام کند و راه باقی ماندن را باز بگذارد. اما او شانه بالا انداخت و رفت و درست در آن لحظه، در همان لحظه‌ای که از شدت خشم منفجر میشد، مرزهای جهان در هم شکست و صدایی چون شکستن سد به گوشش رسید و در حالی که اشباح دنیای رویاها همچون سیل از آن شکاف به جهان زندگی روزمره سرازیر می شدند، جبرئیل فرشته خدا را دید. از دید الیسیا وجود خداوند در ذات هستی و مفهوم خشم و رنجش خلاصه می شد، ولی خدایی که در برابر جبرئیل ظاهر شد موجود ماوراء طبیعی نبود. او مردی را بر تختی نشسته دید، مردی همسن سال خودش، با قدی متوسط، بدنی گوشت‌آلود و ریش فلفل نمکی که به موازات فک کوتاه کرده بود. شگفت‌انگیزتر این که سرش در حال تاس شدن بود و معلوم بود موهایش شوره می‌زند. عینکی هم بود. این آن خداوندی که انتظارش را داشت نبود. با تعجب پرسید: شما کی هستید؟ حالا دیگر ابداً به اللویا کن فکر نمی کرد، اما او صدای صحبت جبرئیل را شنیده و اینک حیران و وحشت زده به درون اتاق می نگریست. شبح جواب داد: اوپراوالا، همانی که آن بالاست. جبرئیل با حیله‌گری پرسید: از کجا بدونم تو اون یکی نیچه‌ای والا، همون که اون زیرست نیستی؟ پرسشی جسورانه بود و پاسخی سریع می‌طلبید. هرچند این پریزاد شبیه به میرزا بنویس ها بود، اما راحت می‌توانست همه ابزار و آلات غضب الهی را تجهیز کند. ناگهان ابرها پشت پنجره توده شدند. باد و رعد و برق ساختمان را به لرزه درآورد و درختها در دشت واژگون شدند. ما داریم صبرمان را از دست می‌دهیم جبرئیل فرشته. شکی که نسبت به وجود ما کردی دیگر کافی است. جبرئیل فرشته که از خشم خدا غافلگیر شده بود سرش را پایین انداخت. ما اجباری نداریم طبیعت خود را به تو بنمایانیم. چه چند وجهی باشیم و وحدت را با جمع کردن اضدادی همچون دو پارونیچه نمایش دهیم و چه یک پارچه سخت و نهایتاً پیروزمند باشیم، در اینجا برملا نخواهد شد.
در این هنگام نگاه مذمت آمیزش بی اختیار به رخت خواب نامرتبی که میهمانش بر روی آن نشسته بود افتاد و جبرئیل متوجه شد که نشیمنگاه ایشان نیز همچون سایر نقاط بدنشان نورانی است. بهتر است دیگر از این شاخ به آن شاخ نپری. تو اشاراتی بر اثبات وجود ما خواستی، ما نیز در عالم رویا بر تو وحی نازل کردیم و از این طریق نه تنها طبیعت خود بلکه واقعیت تو را نیز آشکارا نمایاندیم. اما تو علیه آن قیام کردی و در برابر خوابی که در آن ما تو را بیدار می کردیم مقاومت نشان دادی. وحشت تو از واقعیت سرانجام ما را بر آن داشت که خود را در این وضع ناراحت در این شب در منزل این زن به تو بنمایانیم. هنگام آن رسیده است که به خود آیی. آیا ما تو را از میان آسمان نجاتت دادیم تا با این زن که موهای بور و پاهای بیمار دارد به سر ببری؟ جبرئیل، برای فرمان ما آماده باش. جبرئیل با فروتنی گفت: من آماده‌ام، اصلا خودم داشتم میرفتم. الی می گفت: ببین جبرئیل، دعوا گذشت و تموم شد. گوش کن، من دوستت دارم. اینک در آپارتمان تنها بودند. جبرئیل به آرامی گفت: باید بروم. الی بازویش را چسبید و گفت: گوش بده، فکر نمی کنم حالت هنوز سر جا اومده باشه. اما جبرئیل جواب داد: تو که منو بیرون کردی، دیگه حق نداری درباره وضع مزاجیم قضاوت کنی. و بیرون رفت. هللویا. همین که خواست به دنبالش برود دچار چنان پادردی شد که به ناچار بر زمین نشست و بنا کرد به گریستن. حالتش شبیه به هنرپیشه های فیلم های مبتذل و یا رکامرچند در آن روزی بود که جبرئیل برای آخرین بار ترکش کرده بود. در هر حال به قهرمانان داستان‌هایی شباهت یافته بود که تصور نمی‌کرد علاقه‌ای به آن داشته باشد. اختلالات هواشناسی مولود خشم خداوند نسبت به خادمش به پایان رسیده. شبی روشن و آرامبخش جایگزین آن گشته بود که ماهی چاق و چله و خامه‌ای بر آن فرمانروایی می‌کرد. تنها تنه درختان واژگون شده از نیروی آن وجود متعالی حکایت می‌کردند. جبرئیل کلاه تریبلی را روی سر پایین کشیده با پولهایی که محکم به دور کمرش بسته بود دستها را در جیب گاباردین فرو برده دست راستش به یک کتاب جیبی خورد. در سکوت شب از فرار خود شاد و شکرگزار بود. اکنون که نسبت به مقام ملائکگی خود یقین یافته بود همه آثار پشیمانی و تردیدهای سابق را از ذهن بیرون رانده عزمی نوین را جایگزین آن کرد. عزم نسبت به اینکه مردمان این شهر بی خدا را به راه حق بازگرداند و برکت کلام مقدس را بر آنان نازل سازد. احساس کرد خود قدیمش فرو می ریزد و با بی تفاوتی شانه بالا انداخت. با این حال بر آن شد تا مدتی به شکل انسان باقی بماند. زمان رشد و دگرگونی تا اینکه بالهایش از کران تا کران را فراگیرد هنوز نرسیده بود، هرچند یقیناً به زودی آن نیز فرا می رسید. خیابانهای شهر گرد او حلقه زده چون ماران پیچ و تاب می خوردند. لندن بار دیگر بی ثبات و دمدمی مزاج شده طبیعت واقعی و زجر کشیده‌اش را می نمایاند. اضطراب شهری که احساس خیشتن را گم کرده در اکنونی سترون و خشمگین آکنده از صورتک‌ها و تقلیدهای مسخره فرو می‌غلتید. شهری خفه و کج و معوج از تحمل حضور اجباری گذشته که در آمیزه‌ای تهی و مسکین همان نگاه گذشته را به سوی خود می‌کشید. جبرئیل آن شب و فردایش را در خیابان‌های شهر پرسه زد و روزها و شبهای بعد نیز چنان به گشت و گذارهای بی هدف خود ادامه داد که پس از چندی روشنایی و تاریکی
مفهوم خود را برایش از دست دادند. انگار دیگر به غذا و استراحت نیازی نداشت و تنها حواسش حرکت مداوم در شهر پرشکنجه‌ای بود که اکنون تار و پود آن دگرگون گشته بود. خانه‌های ثروتمندان از وحشت مجسم، بناهای دولتی از شکوه بیهوده و مسکن‌های درهم و برهم فقیرانش از اغتشاش و رویای آنچه نداشتند ساخته شده بود. از چشمان فرشته که مینگریستی به جای سطح جوهر میدیدی. فساد روح از ورای پوست مردم در خیابانها و سخاوت برخی طبایع را مشاهده می‌کردی که به شکل پرنده‌ای نشسته بر شانه‌ها ظاهر می‌شد. در حالی که در شهر مسخ شده گام برمی‌داشت، کوتوله‌هایی را دید که در گوشه‌های بناها نشسته بودند. کوتوله‌هایی از جنس نیرنگ که پرهاشان به بال و پر خفاش می‌ماند و اجنه را مشاهده می‌کرد که مانند کرم از گوشه کاشی‌های شکسته آبریزگاه‌های مردانه بیرون می‌خزیدند. مانند ریچالموس، کشیش قرن 13 بود که به محض بستن چشمانش توده‌های ابر گونه شیطانک‌ها را می‌دید که گرد تک تک مردان و زنان جهان حلقه زدند و همچون ذرات خاک در اشعه خورشید می‌رقصند. جبرئیل نیز اکنون با چشمان باز چه در نور ماه و چه در روشنایی روز به حضور دشمن خویش در همه مکانها پی می‌برد. بیایید به این واژه‌های کهن مفهوم اصلیش را بازدهیم. شیطان را می‌گویم. او به حضور شیطان در هر کجا پی می‌برد. اکنون که نقش ملک مقرب را باز یافته و ظاهراً اندک اندک یادها و خرد کامل سروشان به او ارزانی می‌شد، به خاطر می‌آورد که مدتها قبل از سیل بزرگ برخی از فرشتگان از بهشت رانده شده بودند. آنان از روی هوس با دختران آدم درآمیخته و نژاد پلید غولان را پدید آورده بودند. اکنون به خطری که با ترک کردن خانه هللویا از آن نجات یافته بود پی برد. ای کاذب‌ترین موجودات، شاهزاده خانم نیروهای هوا، مگر هنگامی که نخستین وحی بر پیامبر نازل شد بر سلامت عقل خود تردید نکرد؟ و چه کسی یقین اعتماد آفرینی را که نیازمند آن بود به وی تقدیم کرد؟ خب معلوم است خدیجه همسرش. این خدیجه بود که به او اطمینان بخشید که نه دیوانه بلکه پیامبر خداوند است، در حالی که هللویا برای او چه کرده بود؟ گفته بود انگار خودت نیستی. فکر نمی کنم حالت کاملا سر جا آمده باشد. ای الهه ستایش انگیز، آفریدگار ستیزه و سوزش دل، ای پری دریایی، ای اغواگر، ای دیوی که به شکل انسان در آمده ای، آن بدن همچون برف سپید، آن موهای طلایی روشن. چگونه زیبایی ظاهر را برای فریفتن دل سرگشته او به کار گرفته و جبرئیل زبون و در بند نیاز جسمانی مقاومت را چه مشکل یافته و فرو غلتیده در تار و پود عشقی چنان دشوار که ادراک ناپذیر می نمود تا مرز سقوط نهایی پیش رفته بود. اما بعداً شانس به او رو کرده و واجب الوجود به موقع ظاهر شده بود. اکنون انتخاب ساده می نمود. در یک سو عشق جهنمی دختران حوا بود و در سوی دیگر پرستش پروردگار زمین و آسمانها، و او سر به زنگاه راه خدا را برگزیده بود. از جیب دست راستی مانتو کتابی را که از وقتی در 1000 سال پیش خانه روزا را ترک می گفت در آن یافته بود بیرون کشید. کتاب شهری بود که به نجات آن کمر بسته بود. لندن خودمان را می گویم. پایتخت ولایت برای مطالعات سودمند با جزئیات کامل و توضیحات نقشه برداری شده بود. خودش بود. شهر را نجات خواهد داد. لندن جغرافیدانان را از الف تا یا. آیات شیطانی
فایل شماره 17. AvogeBook.wordpress.com. در کنج خیابانی در آن بخش شهر که روزگاری به محله هنرمندان، آدمهای تندرو و جویندگان و روسپیها شهرت داشت و اکنون مسکن کارمندان سازمانهای تبلیغاتی و تهیه کنندگان فیلمهای ارزان قیمت در آن قرار داشت، چشمان ملک مقرب به گمگشته‌ای افتاد. مردی جوان در نهایت زیبایی که بینی عقابی چشمگیر، موی نسبتاً بلند شفقگون و روغن خورده داشت و فرق سرش را از وسط باز کرده بود و انگار همه دندانهایش طلا بودند. گمگشته لب پیاده رو ایستاده، پشت به خیابان کمی به جلو متمایل شده و در دست راستش چیزی را محکم می‌فشرد که ظاهراً برایش سخت اهمیت داشت. رفتارش حیرت انگیز بود. ابتدا به شیئی که در دست داشت خیره میشد و سپس نظری به اطراف میانداخت. سرش را به چپ و راست میچرخاند و با دقت تمام چهره‌های عابران را برانداز میکرد. جبرئیل که نمیخواست به سرعت به او نزدیک شود، ابتدا از کنارش گذشت و دید آنچه در دست دارد یک عکس 6x4 است. بار دیگر آرام به گمگشته نزدیک شد و گفت میخواهد کمکش کند. مرد غریبه با نگاه مشکوکی براندازش کرد و سپس عکس را نزدیک صورتش گرفت و در حالی که با انگشت سبابه درازش به آن اشاره میکرد گفت: نگاه کنید، این مرد رو میشناسید؟ همین که جبرئیل به عکس نگاه کرد، دید چهره مرد جوانی است در نهایت زیبایی که بینی عقابی چشمگیر و موی نسبتاً بلند شفقگون روغن خورده دارد و فرق سرش را از وسط باز کرده است. پی برد که اشتباه نکرده و آنکه در این کنج خیابان شلوغ ایستاده و به جماعت عابر می‌نگرد تا شاید خود را در میانشان بیابد، روحی است که تن جابجا شده اش را می‌جوید، یا بهتر بگویم شبحی است که مایوسانه جسم مادی و نوری گمگشته اش را می‌طلبد. چرا که ملائک می‌دانند روح یا کا بیش از یک شبانه روز بر جا نمی‌ماند. به گمگشته گفت: هرچی از دستم بر بیاد برات انجام میدم. و او شگفت زده خیره ماند. جبرئیل پیش آمد و چهره کا را در دست گرفت و لبان او را محکم بوسید، زیرا هرگاه ملک مقرب روحی را ببوسد، آن روح فوراً احساس مکان را باز می‌یابد و به راه حق و حقیقت رهنمون می‌گردد. اما این روح گمگشته واکنش تعجب آوری از خود نشان داد و به جای اینکه قدر بوسه ملائکه را بداند و از بخت خود سپاسگزار باشد، فریاد زد: مردی که خجالت بکش، درسته که من وضعم بده ولی نه دیگه اینقدر. و سپس چنان قدرت نمایی کرد که فقط از جسمی جامد برمی آمد، نه از روحی سرگردان. بله، گمگشته با همان دستی که عکس خودش را چسبیده بود چنان محکم توی دماغ ملک مقرب سروش پروردگار کوبید که خون از آن سرازیر شد و از سرش گیج گیجی خورد. بهتر که شد گمگشته رفته بود، ولی رکامرچند روی قالیچش نیم متر بالاتر از سطح زمین نشسته و به فلک زدگی او با تمسخر می نگریست و می گفت: سالی که نکوست از بهارش پیداست. اینو باش، خیال میکنه ملک مقربه. جناب جبرئیل، پاک خل شده ای. اینا دوستانه بهت میگم، انگار زیادی نقش این موجودات بالدار رو بازی کردی و بهت ساخته. اگر جای تو بودم به آن خدایی هم که دیدی چنان اعتماد نمی کردم. آن وقت با اینکه جبرئیل تصور می کرد همچنان قصد تمسخر دارد، با لحنی دوستانه تر افزود: مگه پس از اینکه از اوپارنیچه اسپردی خودش به کنایه جوابت رو سرهم بندی نکرد؟ تصور مطلق بودن ارزش‌ها، نور علیه تاریکی، بدی بر علیه نیکی
در اسلام به سادگی بیان شده و میگوید ای فرزندان آدم، نگذارید شیطان اغواگر گمراهتان کند. همون سبب شد که اجدادتان از باغ بهشت رانده شوند. آنگاه پوشش را از آن دور نمودم تا از شرم آگاه کردند. اگر در تاریخ به عقب برگردی می‌بینی قبلا چنین نگرشی وجود نداشته. آموس در قرن 8 قبل از میلاد میگوید آیا ممکن است در شهری بدی باشد و دست خدا در کار نباشد؟ و دترودیسا از قول یهوه نقل می‌کند که در قرن 7 گفته است اگرچه از نورم اما تاریکی می‌آفرینم، صلح پدید می‌آورم و شر می‌آفرینم و این همه از من است و من پروردگارم. تازه بعد از قرن 4 بعد میلاد بود که مفهوم شیطان تغییر کرد و بدی که در گذشته یکی از صفات خداوند شمرده میشد در وجود شیطان تجلی یافت. از آن سخنرانی هایی بود که رکای واقعی از پسش بر نمی آمد. هرچه باشد خانواده‌اش به سنت چند خدایی تعلق داشت و خودش هرگز نسبت به سایر مذاهب و مطالعه در احوالات جناب شیطان علاقه‌ای نشان نداده بود. جبرئیل خوب می‌دانست که رکایی که پس از سقوط بستان مدام او را تعقیب می‌کرد وجود خارجی، روانی و بدنی ندارد و واقعی نیست. اما پس آخر این چه بود؟ به راحتی می‌توانست او را زاییده تخیلات خودش بداند، چیزی مثل شریک جرم و دشمن یا تجسم شیطانی که در وجودش بود. با چنین فرضی دانش مذهبی تاریخی رکا هم توضیح پذیر میشد. اما جبرئیل فرشته این چیزها را از کجا میدانست؟ آیا در گذشته این معلومات را داشته و بعداً دچار فراموشی شده؟ در اینجا احساس میکرد یک چیزی درست نیست، اما وقتی میخواست افکارش را بر روی آن بخش تاریک، یعنی زمانی که بیهوده نسبت به فرشته بودن خود تردید کرده و یقینش را از دست داده بود تمرکز کند، انگار با یک مه غلیظ و تیره روبرو میشد که هرچه دقیق تر به آن مینگریست چیزی جز چند سایه نمیدید. شایدم آنچه اکنون ذهنش را فرا گرفته بود از جمله این خاطره که چگونه دو نایب فرشتگان توریبل و زنون دشمنش شیطان را یافته بودند. در باغ بهشت مانند وزغ کنار گوش حوا چنباتمه زده با ترفندهایش از طریق شنوایی حسی که به دامنه خیال حوا می پیوست برای او تصور و رویا می آفرید. بله، شاید این خاطره را هم آن موجود مبهم، موجود غریبی که در اتاق خواب اللویا چشم و گوشش را باز کرده بود در ذهنش جای داده بود. در این صورت شاید رکا را هم همین خدا فرستاده. در واقع هماوردی مقدس بود، نه سایه‌ای درونی و زاییده احساس گناه بود. شاید رکا را فرستاده بود تا با این درگیری بار دیگر او را به کمال نزدیک کند. بینیش که هنوز خون می آمد حالا گزگز می سوخت و او قدرت تحمل درد را نداشت. رکا خندان گفت به نظرم بچگیت از اون زرزروا بودی یا. اما انگار شیطان بهتر فهمیده بود کدام موجود زنده‌ای درد را دوست دارد. هر کس راهی بیابد از جهنم می گریزد، هرچند محکوم به عذاب ابدی باشد و تو نیز بی تردید چنین خواهی کرد و دلیرانه به سوی مکانی هرچه دورتر از درد خواهی گریخت، به آنجا که امید آرامش و نابودی عذاب می رود. از این بهتر نمی شد گفت. انسان را که به جهنم بیندازند دست به قتل و غارت و تجاوز می زند و خلاصه به هر دری می زند تا بلکه خلاصی یابد. دستمالش را جلوی دماغش گرفت. رکا که همچنان روی قالیچه نشسته و او را به فرو رفتن در عوالم ماوراءالطبیعه دعوت می کرد کوشید درباره امور عادی‌تر صحبت کند. چرا با من نموندی؟ سرانجام میتونستی دوستم بداری. آخه من عشق رو میشناسم. خیلی ها ظرفیت عاشق شدن رو ندارن، اما من دارم. یعنی داشتم.
نه مثل اون بمب موگور خود مرکز بین که یواشکی در فکر بچه دار شدن بود، اما به تو چیزی بروز نمیداد. مثل آن خدایت هم نه. دیگر آن زمانها گذشت که موجوداتی مثل خدا مشکلات را حل کنند. جبرئیل نتوانست ساکت بماند. اولا تو شوهر داشتی، آن هم شوهری که کارش مربوط به بولبرینگ بود و من فقط دسرت بودم. از اون گذشته از آدمی مثل من که این همه انتظار دیدن خدا رو کشیدم توقع نداشته باش حالا که به دیدارش نایل شدم از او بدگویی کنم. دیگه این قضیه بچه چیه؟ اصلا معلوم است چی میگی؟ رکا در حالی که از حالت ضد ضربه بیرون می آمد به سرعت جواب داد: تو جهنم رو نمیشناسی، اما احتمالاً این امتیاز را از آن خودت خواهی کرد. اگر از من میخواستی فوراً آن شوهر بولبرینگ خسته کننده رو ترک میکردم، اما تو لال موندی. اشکالی نداره، تو را هم همونجا خواهم دید، در هتل نیچوالا. اما جبرئیل پافشاری کرد: تو تحمل ترک فرزندانتو نداشتی، بیچاره بچه ها. قبل از اینکه خودت بپری اونا رو هل دادی. رکا از کوره در رفت. تا دیگه حرف نزن، خجالت نمیکشه. صبر کن پدرتو در میارم جناب آقا. دل و جیگرتو بیرون میکشم و با نون برشته میخورم. راستی اون شاهزاده خانم سفید برفیت معتقده که بچه متعلق به مادره. خب معلومه مردا میان و میرن اما خودش در جاش میمونه، مگه نه؟ شماها فقط به درد تخم کشی میخورین. ببخشیدا، شماها تخمید و او باغ. کسی که از تخم اجازه کاشته شدن نمیگیره. آخه ای بچه احمق بمبئی، تو از افکار مادرای امروزی چی میدونی؟ جبرئیل خشمگین جواب داد: خودت چی؟ مگه قبل از اینکه بچه‌ها رو از بالا پشت بوم به پایین پرت کنی از پدرشون اجازه گرفته بودی؟ رکا در غضبی هولناک میان دودی زرد رنگ با چنان انفجاری گم شد که جبرئیل بی اختیار عقب رفت و کلاه از سرش افتاد و همانطور در پیاده رو کنار پایش باقی ماند و آن وقت بویی قوی و تهوع آور در مشامش پیچید و نفسش را بند آورد. اما با اینکه سخت دچار استفراغ شده بود چیزی در معده نداشت که خارج شود. چند روز بود هیچ نخورده بود. با خود گفت جاودانگی یعنی رهایی شکوهمند از استبداد. بعد چشمش به دو آبر افتاد که با تعجب براندازش می‌کردند. یکی جوانی بود که خشن به نظر می‌رسید و روی صورت و بینیش را هم با رنگ زیگزاگ کشیده بود و دیگری زنی میان سال و ظاهراً مهربان و روسری به سر بود. اندیشید خب بهتر است از همین امروز شروع کنیم و با صدایی رسا و پرهیجان گفت: توبه کنید، زیرا من جبرئیل ملک مقرب خدا هستم. جوان چرمپوش گفت: فلک زده بی پدر، و بعد سکه‌ای در کلاه جبرئیل پرتاب کرد و به راهش ادامه داد. اما زن خوشرو با حالتی اسرارآمیز به سویش خم شد و در حالی که جزوه‌ای به دستش میداد گفت: فکر کنم این براتون خوب باشه. و جبرئیل با یک نگاه فهمید جزوه حاوی افکار نژاد پرستانی است که خواستار پس فرستادن شهروندان سیاه‌پوست به وطن اصلیشانند. ظاهراً زن او را فرشته‌ای سفید پوست پنداشته بود. انگار فرشته ها هم از این طبقه بندی ها برکنار نبودند. عجیب است. زن گفت: میتونید موضوع رو اینطوری بررسی کنید. سکوت جبرئیل را نشانی از تردید او پنداشته و با صدای بلند و لحنی پرطمطراق به او فهماند که او را نه سفید بلکه قبرسی یا یونانی میپندارد و با بهترین لحنی که برای آدمهای مصیبت زده به کار میبرد افسود: ببینید، اگه اونا میومدن و کشور شما رو هر جایی که هست پر و شلوغ میکردن ناراحت نمیشدید؟ به رغم بینی مشت خورده، آزار اشباح، صدقه‌ای که به رسم احترام حواله‌اش شده بود و نیز سقوط به اعماقی که به گروهی خاص اختصاص داشت،
و مکان شر و تیر روزی بود، جبرئیل بیش از پیش بران شد تا اعمال نیک خود را آغاز کند و کار بزرگ عقب نشاندن دشمن و گسترش مرزهای نیکوکاری را به پیش برد. نقشه درون جیب راهنمای او بود. شهر را میدان به میدان نجات خواهد داد. از هاکلی فارم در شمال غربی نقشه آغاز کرده تا چیپسوود در جنوب شرقی پیش خواهد رفت. در پایان شاید در زمینی که لب مرز نقشه قرار داشت و نام با مسمای بیابان را گرفته بود، محض تفریح یک دست گلف بازی کند. دشمن حتما در نیمه راه انتظار می‌کشید. شیطان، ابلیس یا هر اسمی که روی خودش گذاشته بود و نوک زبان جبرئیل بود. چهره دشمن را نیز با آن شاخها و حالت شر و پلیدش به وضوح به خاطر می آورد. خب حتما به زودی شکل واضح‌تری می گرفت و اسم هم یادش می آمد. شک نداشت. مگر نه اینکه روز به روز نیرومندتر می شد. او همان بود که به زودی شکوه دیرینه را باز می گرفت و بار دیگر پشت دشمن را به خاک می رساند و او را به تیره ترین اعماق می افکند. آن اسم چی بود؟ با حرف چه شروع می شد. چو، چه، چین، مهم نیست. به موقع به یاد خواهد آورد. شهر فاسد به سلطه نقشه برداران تسلیم نمی شد. بی هوا هر طور دلش می‌خواست تغییر شکل می‌داد و نمی‌گذاشت جبرئیل با نظم و ترتیب خواست مقدس خود را دنبال کند. بعضی روزها در خیابانی می‌پیچید و در انتهای ستونهای بسیاری که از گوشت و خون انسانها ساخته شده بود، خود را در بیابانی می‌یافت که در نقشه رسم نشده بود و فراسوی آن بناهای بلند و آشنا مانند برج اداره تلفن به چشم می‌خوردند که انگار در یاد همچون قصرهای ماسه‌ای فرو می‌ریختند. گاه افتان و خیزان از میان پارک‌های شگفت‌انگیز و یک شکل می‌گذشت و به خیابان‌های شلوغ مرکز شهر می‌رسید. همان جایی که در برابر دیدگان مبهوت رانندگان از آسمان باران اسید می‌بارید و کف خیابان‌ها را سوراخ می‌کرد. در این مأمن شیاطین و سرابها غالباً صدای خنده می‌شنید. شهر توانایی او را به مسخره می‌گرفت و چشم به راه تسلیمش بود. می‌توانست به او بفهماند که آنچه دارد از مرز ادراک جبرئیل فراتر می‌رود و تغییر و دگرگونی ناممکن است. جبرئیل خطاب به دشمنش که هنوز بی چهره بود با صدای بلند ناسزا می‌گفت و از خداوند نشانه‌ای تازه می‌طلبید. از آن بیم داشت که نیرویش کافی نباشد و عاقبت از عهده آن کار عظیم بر نیاید. خلاصه کم کم به فلک زده ترین و آلوده ترین ملائکگان مبدل می‌شد. لباسهایش کثیف، موهایش چرب و بی‌حالت و ریشش گله به گله نیش زده بود و به این وضع فلاکتبار بود که به ایستگاه متروی فرشته رسید. حتما صبح زود، زیرا کارکنان ایستگاه تازه قفل در مشبک آهنی را که شبها بسته بود می‌گشودند. جبرئیل در حالی که سرش را پایین انداخته، دستها را به ته جیبها فرو برده و پاهایش را لخ لخ روی زمین می‌کشید، وارد ایستگاه شد. نقشه خیابان‌های شهر را مدتها پیش دور انداخته بود. چشمش را که باز کرد، چهره‌ای دید با دیدگان پر از اشک. گفت صبح بخیر و زن جوانی که پشت باجه بلیط فروشی نشسته بود به تلخی پاسخ داد من که خیری از این صبح ندیدم و اشکهایش چون ابر بهاری سرازیر شد. جبرئیل گفت آرام باش فرزندم و دختر ناباورانه نگاهش کرد. شما که کشیش نیستید. جبرئیل برای آزمودن دختر جواب داد من ملائکه جبرئیل هستم و دختر همانطور که بی هوا گریسته بود بنا کرد خندیدن. در اینجا فقط عکس فرشته ها رو روی درخت کریسمس آویزون میکنن. از میدان به در کردنش چندان آسان نبود. در حالی که نگاهش را به چشمان دختر دوخته بود
تکرار کرد: من جبرئیل هستم، مشکلت را به من بگو. و او که از خودش تعجب میکرد گفت: راستش باورم نمیشه، انگار میخوام همه درد دلامو واسه یه ولگرد بگم. معمولا اینطور نیستم، میدونین؟ و شروع کرد به صحبت. دختر اورفیا فیلیپس نام داشت، 20 سال بیشتر نداشت و خرج پدر و مادرش را میداد. به خصوص حالا که خواهر احمقش هیاسینت که قبلا فیزیوتراپیست بود را از کار بیکار کرده بودند. مرد جوان، البته مرد جوانی هم در کار بود. اوریامسکی نام داشت. این اواخر 2 آسانسور نو و تر و تمیز در ایستگاه کار گذاشته بودند که مسئولیتشان با اورفیا و اوریا بود. در ساعتهای شلوغی که هر 2 آسانسور مدام بالا و پایین می‌رفتند نمی‌شد گفتگو کرد، اما در بقیه ساعتهای روز 1 آسانسور بیشتر کار نمی‌کرد. اورفیا در باجه بلیط فروشی که کنار اتاقک آسانسور قرار داشت می‌نشست و اوریا هر طور بود بیشتر اوقات را با او می‌گذراند. به در آسانسور براقش تکیه می‌داد و دندانهایش را خلال می‌کرد. واله و شیدای همدیگر بودند. اورفیا نالان به جبرئیل گفت: اختیار از دستم در میره، انقدر عجله دارم که یادم میره فکر کنم. یک روز بعد از ظهر که ایستگاه خلوت بود از پشت باجه برخاسته و همانطور که اوریا تکیه داده دندانش را خلال می‌کرد روبرویش ایستاده بود و جوان همین که چشمش در حالت نگاه او افتاده بود خلال را رها کرده بود. از آن پس اوریا با قدم‌های سبکتری سر کار می آمد. دختر هم هر روز که از پله‌ها به سوی اعماق زمین سرازیر می‌شد خود را در بهشت می‌یافت. بوسه‌هایشان دم به دم طولانی‌تر و هیجان‌آلودتر می‌شد. دختر گاهی که زنگ آسانسور به صدا در می‌آمد نمی‌توانست از او جدا شود و اوریا ناچار در حالی که می‌گفت بس دختر، مردم منتظرن، او را کنار می‌زد. اوریا کارش را دوست داشت. به دختر می‌گفت از پوشیدن اونیفرم احساس غرور می‌کند و از انجام یک خدمت مردمی و تقدیم عمر و زندگیش به جامعه ارضا می‌شود. به نظر دختر کمی از خود راضی می‌آمد. می‌خواست به او بگوید اوری جان، تو در اینجا یه آسانسورچی بیشتر نیستی. اما رکگویی دردی را دوا نمی‌کرد و ممکن بود طرف را برنجاند. این است که زبانش را نگه می‌داشت، یعنی توی دهان اوری فرو می‌برد. روزی بوس و کنارشان در تونل به نبرد تبدیل شد. مرد خودش را کنار کشید و دختر در حالی که گوشش را گاز می‌زد دستش را داخل شلوار او فرو برد. مرد گفت مگه خل شدی؟ و دختر همچنان که ادامه میداد پرسید از دستم عصبانی هستی؟ اینطوری شد که عاقبت مچشان را گرفتند. خانم روسری به سری که لباسش از جنس تویید بود از آنها شکایت کرده بود. شانس آورده بودند که عذرشان را نخواستند. اما از آن پس اورفیا مجبور بود روی زمین کار کند. یعنی حق نداشت وارد آسانسور شود و کارش فقط بلیط فروشی بود. بدتر از آن این بود که شغل قدیمیش را به راشل واتکینز، خوشگل‌ترین دختر ایستگاه، داده بودند. خشمناک خورید میدونم اون تو چه کار میکنن. راشل که از پله ها میاد بالا قیافه و موهای به هم ریختش رو میبینم که داره درست میکنه. اوریا این روزها زیاد دوربر اورفیا نمی آمد. گفت نمیدونم چی کار کردی که هرچی تو دلم بود بهت گفتم، اما تو فرشته نیستی. و با این حال نمیتوانست چشم از نگاه خیره او بردارد. جبرئیل گفت من میدونم چی تو دلت میگذره و دستش را به درون پنجره باجه کرد و دست دختر را گرفت. آهان، امیال نیرومند دختر به جبرئیل سرایت میکردند و در درونش لبریز میشدند. توان تفسیر حالات او را در خود میدید و دختر آن جسارت را می‌یافت که چنان که واقعاً می‌خواست رفتار کند و سخن بگوید. این بود آنچه به یاد می‌آورد.
توانایی مشارکت با حریف را، به طوری که آنچه بعداً به وقوع پیوست نتیجه اتحادشان بود. با خود گفت آخر خصوصیات ملائکگیم را باز یافتم. اورفیافیلیس درون باجه بلیط فروشی با چشمان فروبسته و بدن سست روی صندلی افتاده بود. سنگین به نظر می رسید و لبانش را به سختی حرکت می داد و لبان جبرئیل نیز همراه آن می جنبید. خب تمام شد. در این هنگام رئیس ایستگاه، مردی کوچک اندام و خشمگین که 9 تار مو بیشتر نداشت و آنها را هم از کنار گوشش بالا زده روی کله تاسش چسبانده بود، یک مرتبه مثل عروسک خیمه شب بازی از در پرید تو و خطاب به جبرئیل فریاد زد: آهای، داری چیکار میکنی؟ زود بزن به چاک و الا پلیس خبر میکنم. جبرئیل از سر جایش تکان نخورد. رئیس که چشمش به اورفیا افتاد که از عالم هپروت بیرون می آمد بنا کرد داد کشیدن. قباحت داره خانم فیلیس، اینجوری شو دیگه نیده بودیم. یقه هرچی مرده رو میگیره، اون وقت چرت هم میزنه. واقعا که ای والله. اورفیا ایستاد، بارانیش را پوشید، چتر تاشویش را برداشت و از باجه بیرون آمد. دارید اموال دولت رو بی مسئولیت رها میکنید؟ زود برگردین سر جاتون و الا هر چی دیدین از چشم خودتون دیدید. اورفیا به سوی پله مارپیچ روانه شد و شروع به پایین رفتن کرد. رئیس که کارمند را در دسترس نمیدید به سوی جبرئیل چرخید تا سر او تلافی کند و گفت: زود گورت گم کن، با تو هم فلنگو ببند، از هر خراب شده بیرون اومدی برگرد همونجا. جبرئیل با وقار تمام پاسخ داد: منتظر آسانسور هستم. اورفیا همین که به آخرین پله رسید چشمش به اوریا مثلی افتاد که مثل همیشه به در تکیه داده بود و راشل واتکینز لبخند کیف‌آلودی بر لب داشت. اما این بار اورفیا می‌دانست چه کند. با آرامش تمام گفت: تا حالا خلال دندونتو دادی راشل دست بزنه؟ حتما خوشش میاد. دوتایی مات و مبهوت ماندند. اوریا شروع کرد که انقدر خودت سبک نکن اورفیا. اما نگاه او ساکتش کرد. آن وقت راشل را گذاشت و با قدم‌های سست به سویش رفت. اورفیا آهسته گفت: آره اوری. نگاهش را همانطور خیره به او دوخته بود. بیا جونم، بیا پیش مامان. حالا برو به طرف آسانسور و دکمه رو بزن. بعدش میریم بالا و همه چی درست میشه. اما انگار اوری یک چیزیش میشد، دیگر نمی آمد. راشل واتکینز نزدیکش ایستاده بود، خیلی نزدیک، و او دیگر جم نمیخورد. راشل گفت: خودت بهش بگو اوریا، بگو بی خود به خودش زحمت نده. و اوریا بازویش را گرد راشل حلقه کرد. اورفیا صحنه را اینطوری تصور نکرده بود. نه، از تصور بالاتر بود. به آن ایمان داشت. پس از اینکه جبرئیل دستش را طوری در دست گرفته بود که انگار نامزد بودند، مات و متحیر مانده بود. درست نمیفهمید چه دارد میگذرد. حالا جلو رفت. راشل فریاد زد: نذار به من دست بزنه، میخواد اونیفرممو خراب کنه. در این هنگام اوریا مچهای اورفیا را در دست گرفته محکم نگهش داشت و خبر را اعلام کرد. قراره با هم ازدواج کنیم. اورفیا ناگهان شل شد. اوریا ادامه داد: از این به بعد دیگه آسانسور برای تو کار نمیکنه اورفیا فیلیس. و همونطور که راشل میگه این بازی‌ها دیگه فایده‌ای نداره. اورفیا نفس زنان با سر و وضع به هم ریخته در حالی که به دیوار تونل تکیه میداد روی زمین نشست. صدای قطاری که وارد ایستگاه میشد به گوش رسید. دو نامزد در حالی که خودشان را مرتب میکردند سر پست‌هاشان دویدند و اورفیا همانجا باقی ماند. اوریا مسکی به جای خداحافظی گفت: دختر، تو برای من زیادی تند و تیزی. راشل واتکینز با دست بوسه‌ای برای اوریا فرستاد
و اوریا دم در آسانسور بنا کرد خلال کردن. راشل گفت امشب خودم برات شام میپزم، از اون غذاهایی که دوست داری. اورفیا فیلیپس پس از پیمودن 247 پله شکسته با دیدن جبرئیل فریاد زد مرتیکه کثیف، احمق شیطان صفت، کی از تو خواسته بود گند بزنی به زندگی من؟ آیات شیطانی، فایل شماره 18. AvagabooWordPress.com. حتی خاله نور هم چنان که گویی لامپش را خاموش کرده باشند ناپدید شده بود. از این گذشته محل مغازه را نمی‌دانست. جبرئیل روی نیمکتی در پارک کوچک نزدیک ایستگاه نشسته بود و به بیهودگی تلاش‌هایش می‌اندیشید. افکار کفرآمیز بار دیگر هجوم آوردند. اگر اتیکت روی دبه نادرست بود و آن را اشتباهاً به جایی می‌بردند، تقصیر دبه والا چی بود؟ اگر حقه‌های سینمایی کارگر نمی‌شدند و یک هاله آبی رنگ به دور سر الهیه در حال پرواز حلقه نمیزد، گناه هنرپیشه چی بود؟ به همین دلیل حالا هم که فرشته بازیش درست از آب در نیامده بود، لطفاً بگویید ببینم تقصیر کی بود؟ آیا تقصیر به گردن شکسته خودش بود یا اینکه آن موجود متعالی کار خرابی کرده بود؟ بچه‌ها در این پارک مملو از تردید و ناامیدی در میان بوته‌های گل رز و دسته‌های ابرگونه پشه‌های ریز بازی می‌کردند. LONDON لندن. اندیشه سقوط فرشتگان به قصه رانده شدن آدم و حوا از بهشت شباهتی ندارد. در مورد آدم‌ها مشکل همیشه اخلاقی بوده. چشیدن میوه ممنوع، دانش نیک و بد، گفتند نباید از آن بخوری، گوش ندادند و خوردند. اول زنه گازش زد و بعد بر اثر گفته او مرد هم از آن چشید و معیارهای اخلاقی پدید آمدند که طعم سیب میدادند. در واقع مار سیستم ارزش‌ها را تقدیمشان کرده بود که به آنها توان داوری میبخشید، حتی داوری نسبت به خود خدا. و بعدها سر و کله همه پرسش‌های ناجور پیدا شد. چرا بدی؟ چرا رنج؟ چرا مرگ؟ آخر چرا؟ این بود که از بهشت به بیرون رانده شدند. هرچه باشد جناب ایشان مایل نبودند بنده‌های کوچولویشان از حد و حدود خود تجاوز کنند. بچه‌ها نگاهش می‌کردند و دزدکی می‌خندیدند. این یارو عجیب و غریبه، اینجا اومده چی کار؟ آن وقت تفنگ‌های پلاستیکیشان را به سویش نشانه می‌رفتند. پنداری از این آدم‌های بی سر و پا است. یک صدای زنانه گفت از اونجا بیایید کنار. زنی بود خوشپوش، سفید رو و سرخمو با ککمک فراوان بر صورت. صدایش پر از بیمیلی بود. نشنیدید چی گفتم؟ زود باشید. در حالی که سقوط فرشتگان تنها به قدرت آسمانی بستگی داشت. در واقع چیزی جز یک کار مشخص پلیسی آسمانی نبود. تنبیه برای نافرمانی‌ها و سرکشی‌ها، نشان دادن نیکی و سرسختی و غیره که برای تشویق دیگران لازم بود. اما معلوم بود این جناب متعالی چندان به خودش اعتماد ندارد. آخر کدام آفریدگاری پیدا می شود که دوست نداشته باشد بهترین آفریده اش خوب را از بد تمیز بدهد؟ آن کیست که با ایجاد وحشت حکومت می کند و نسبت به سرسپردگی و اطاعت بیچون و چرای نزدیکترین همکارانش اصرار می ورزد مخالفین را به آتش هولناک سیبری و کولاک وحشتناک جهنم گرفتار می کند. در اینجا جلوی افکارش را گرفت و حتما خود ابلیس شیطان آنها را در کلش فرو می کرد.
اما اگر آن وجود هنوز به جرم اینکه قبلا ایمانش را از دست داده بود مجازاتش میکرد، راهش درست نبود. باید آنقدر ادامه میداد تا روحش پاک میشد و نیرویش را تماماً باز می‌یافت. در حالی که ذهن را خالی می‌کرد، همچنان در میان تاریکی که جایگزین روشنایی روز میشد نشست و بازی بچه‌ها را تماشا کرد. حالا دورتر بازی می‌کردند. ایپ آسمون آبیه. کیه تو نیستی. نه چون کثیفی. نه چون تمیزی. و در اینجا یکی از پسر بچه ها پسر 11 ساله جدی با چشمانی درشت را دید که به او زل زده است و میخواند مامانم میگه تو ملکه پریان هستی. رکامرجنت با لباسهای فاخر و جواهراتش ظاهر شد. حالا دیگه بچه ها هم برایت شعرهای هجوآمیز درست میکنند. ملک مقرب خدا. حتی آن دختره بلیط فروش را هم نتونستی قانع کنی. انگار کاری از پیش نبرده ای عزیز جان. اما این بار رکامرجنت که خود را به دست مرگ سپرده بود تنها برای ریشخند او نیامده بود. رکا در میان بهت و حیرت جبرئیل اعتراف کرد که بلاهایی که تاکنون بر سرش آمده کار خودش بوده است. سرش داد کشید. خیال کردی همه چی دست آدمیه که اون بالاست؟ نه پسر جون، بذار خیالتو راحت کنم. انگلیسی را با لهجه شیک بمبئی صحبت می‌کرد و با شنیدن آن دل جبرئیل از غم غربت شهر گم شده‌اش فشرده شد. اما رکا کاری به این کارها نداشت. یادت نره که من از عشق تو مردم. فهمیدی عوضی؟ همین به من حق و حقوقی میده. اولیش اینه که زندگیت رو یه سره خراب کنم و انتقاممو بگیرم. آدمی که باعث خودکشی معشوقش شده باشه باید فلاکت بکشه. مگه نه؟ در هر حال قانونش اینه. مدتیه دارم بلا به سرت میارم و حالا دیگه از این کارم خسته شدم. یادت میاد چه زود میبخشیدمت؟ خوشت میومد نه؟ به این خاطر اومدم که بگم راههایم برای کنار اومدن وجود داره. میخوای دربارش صحبت کنیم یا ترجیح میدی همینطور دیوونه بازی در بیاری و خیال کنی فرشته شدی؟ بیچاره، تو یه ولگرد خیابانگرد بیشتر نیستی. جبرئیل گفت منظورت از کنار اومدن چیه؟ حالتش تغییر کرد و با لحنی مهربان و نگاهی درخشان گفت خب معلوم فرشته من، کافیه یه قدم کوچیک برداری. چه میشد اگر میگفت دوستش دارد؟ چه میشد اگر آن را به زبان می آورد و هفته یک بار در کنار یکدیگر می آرمیدند، به او اثبات می کرد که دوستش دارد؟ اگر حاضر می شد شبی را مثل آن وقتها که شوهر بلبرینگش برای کار به سفر می رفت در کنار او بگذراند؟ اون وقت دیگه از این بلاهایی که تو این شهر سرت آوردم دست میکشم و تو از اسارت این توهم تغییر و دگرگونی و آزاد کردن شهری که خیال میکنی اون رو به چار میخ کشیدن بیرون میای و همه چی آروم میشه. آروم. حتی میتونی با اون خانم رنگ پریدت زندگی کنی و در سطح جهانی ستاره بزرگ بشی. آخه بگو ببینم، من که مردم پس چطور میتونم حسود باشم جبرئیل؟ نمیخوام بگی به اندازه اون برات اهمیت دارم. نه، یه عشق درجه 2 برام کافیه. عشقی مثل یه بشقاب خوراک اضافی که برای کنار غذای اصلی سفارش میدن. خب چی فکر میکنی؟ اون 2 کلمه کوچولو رو بگو دیگه. به من فرصت بده. من که چیز تازه‌ای از تو نمیخوام. خودت قبلا با اون موافق بودی. خیلی هم زیاده روی میکردی. هماغوشی با اشباح چندانم بد نیست. مگه خانه روزا دایموند پیر رو فراموش کردی؟ شب انبار قایق رو میگم، خیلی تماشایی بود. مگه نه؟ فکر میکنی کار کی بود؟ گوش بده، من به هر شکلی که تو بخوای میتونم در بیام. این از امتیازات شبح بودنه. دوست داری دوباره با اون عجوزه دوره غارنشینی توی انبار قایق باشی؟
عجی مجی، میخوای با زنی عین اون کوهنورد پسرونه شیرین گوله برفی تماغوش بشی؟ خب باشه، آلا کاظم. فکر کردی اون که بعد مرگ انتظارتو میکشید کی بود؟ تمام شب را در خیابانهای شهر قدم زد و خیابانها همچنان بی تغییر و مبتذل ماندند. پنداری به هژمونی قوانین طبیعت تن در داده بود و رکاب بر روی قالیچه پرنده در ارتفاعی بلندتر از قد جبرئیل در مقابلش مانند هنرمندی بر روی صحنه حرکت می‌کرد و شیرین‌ترین ترانه‌های عاشقانه را می‌خواند و سازدهنی می‌نواخت که یک گوشش از جنس عاج بود. هرچه ترانه بود خواند، از غزل‌های فیض احمد فیض گرفته تا بهترین اشعار فیلم‌های قدیمی مانند ترانه جسورانه‌ای که آنارکالی رقاصه در حضور اکبرشاه مغول در فیلم مغول اعظم در دهه 50 خوانده بود. در این ترانه رقاصه عشق نافرجام و ممنوع خود را به شاهزاده سلیم تقدیم می‌کند. می‌گوید پیار کیا تو دارنا کیا، که تقریباً یعنی چرا باید از عشق ترسید. و جبرئیل که گرفتار تردید بود احساس کرد جادوی موسیقی دلش را به بند می‌کشد و او را به رکا متمایل می‌کند. آخر آنچه می‌خواست همانطور که خودش می‌گفت چندان بزرگ نبود. به رودخانه رسید و نیمکتی دیگری یافت. نشست و چشمانش را بست. رکا اشعار فیض را خواند. سراغم را نگیر دلبندم، من که عاشق قدیمیت بودم. من همچنان زیبایم دلبندم، هیهات که غمهایی به جز درد عشق در دل خانه می کند و لذتهایی دیگر جان را فرا می گیرد. سراغم را نگیر دلبندم، من که عاشق قدیمیت بودم. جبرئیل از پشت پلک‌های بستش مردی را دید. نه، فیض نبود. شاعری دیگر، مردی پیر و خمیده بود. بله، نامش بعل بود. در اینجا چه میکرد؟ چگونه میشد رفتارش را توجیه کرد؟ انگار میخواست چیزی بگوید. زبان سنگین و گفتار الکنش فهم کلمات را مشکل میکرد. هر ایده تازه‌ای از ماهوند دو پرسش میشود. اولین پرسش هنگام ضعف او مطرح میشود. مفهوم تو چیست؟ آیا در زمره سازشکارانی؟ از آن مردانی که با روح سوداگری جامعه همساز میشوند و میخواهند به جاه و مقام برسند و در آن باقی بمانند، یا اینکه از تبار لعنت شدگانی، از آن یک دنده ها و سرتق هایی که حاضرند بشکنند اما با وزش باد سرخم نکنند، از آنها که یقیناً 99 بار از هر 100 بار نیست و نابود می شوند اما در 100مین بار دنیا را زیر و رو می کنند. جبرئیل با صدای بلند پرسید: سوال دوم چیه؟ اول جواب اولی رو بده. جبرئیل صبح سحر دیدگانش را گشود و رکا را دید که دیگر توان خواندن نداشت. انتظار و تردید ساکتش کرده بود. جبرئیل صاف و پوزکنده به او گفت: این یه حقه است. لا اله الا الله. تو نه آن موجود متعالی هستی نه دشمنش. تو یه جور مه متراکم هستی. فقط همین. نه جانم، کنار آمدن ما دوتا ممکن نیست. من با مه معامله نمی کنم. آن وقت زمردها را دید که یک به یک فرو می ریختند و بعد گوشت تنش فرو ریخت و تنها اسکلتی بر جای ماند که آن نیز مچاله و سپس ناپدید شد و سرانجام وقتی آنچه از رکا باقی مانده بود خروشان و غضبناک به پرواز درآمد و در جهت خورشید پرید و ناپدید شد، فریادی گوشخراش فضا را شکافت. او دیگر باز نگشت به جز یک بار در آخر. جبرئیل که یقین داشت در آزمایشی پیروز گشته احساس کرد بار سنگینی را از دوشش برداشتند و هر دم شادتر و سبکتر می شد
تا اینکه وقتی خورشید کاملا طلوع کرد از شادی سر از پا نمی‌شناخت. اکنون دیگر واقعا شروع به کار می‌کرد. او سلطه دشمنانش رکا و اللویا کن و همه زنانی که می‌خواستند دست و پایش را با زنجیرهای هوس و ترانه ببندند برای ابد در هم شکسته بود. بار دیگر احساس می‌کرد نور از نقطه‌ای در پشت سرش می‌تراود و سنگینی بدنش از میان می‌رود. بله، آخرین آثار انسان بودن را از دست می‌داد و توان پرواز مجدداً به او ارزانی می‌شد و رفته رفته به موجودی اسیری مبدل می‌گشت که بدنش از جنس نور و هوا بود. اکنون می‌توانست از زیر سرپناه بیرون بیاید و در بالای رودخانه پیر پرواز کند، یا اینکه از روی هر یک از پل‌های آن بپرد و دیگر هرگز پا بر زمین نگذارد. وقت آن رسیده بود که چشماندازی با شکوه در این شهر پدیدار شود، زیرا هنگامی که جبرئیل ملک مقرب با آن جلال خیره کننده غرق در انوار سپید دم در افق ظاهر میشد، مردم بدون شک از ترس به خود می‌لرزیدند و از گناهانشان استغفار می‌کردند. این بود که بنا کرد قد کشیدن. اما چیز غریبی بود. با اینکه ساعت شلوغی و تراکم عبور و مرور بود، از آن همه راننده اتومبیلی که از کنار رودخانه می‌گذشتند یک نفر نبود که نیم نگاهی به سویش بیندازد یا اینکه به حضورش توجه کند. خب معلوم است اینجا کشور مردمانی بود که دیدن را فراموش کرده بودند و از آنجایی که آنچه میان آدمیان و فرشتگان می‌گذرد پوشیده در پرده ابهام است، فرشتگان و ملائکه در عین حال هم اختیار طبیعت را در دست دارند و هم رابطه میان خدا و آدمی زادند. با این وجود در قرآن به روشنی ذکر شده است که ما به فرشتگان فرمان دادیم از آدم اطاعت کنند. منظور از این جمله سمبولیک این است که توان تسلط بر طبیعت و نیروهای طبیعت که فرشتگان نماینده آنند در وجود انسان نهفته است و انسان از طریق کسب دانش میتواند به آن دست پیدا کند. جبرئیل ملک مقرب که از این بی‌اعتنایی سخت خشمگین بود کاری نمیتوانست بکند. ملائکه ها تنها هنگامی توان سخن گفتن دارند که آدمیان مایل به شنیدن آن باشند. با چه کسانی طرفیم؟ خوب شد از اول به وجود متعالی اخطار کرده بود که اینها مشتی جانی و تبهکار بیشتر نیستند. پرسیده بود آیا می‌خواهید موجوداتی رو بر روی زمین بگمارید که بدکاری و خونریزی پیشه می‌کنند؟ و آن وجود متعالی پاسخ داده بود که خودش بهتر می‌داند چه می‌کند. خب همین شد دیگر. حالا آنها اربابان زمین بودند و مثل ساردین توی قوطی‌هایشان چپیده بودند و مانند شبکوها به پس و پیش می‌رفتند. افکارشان آکنده از سیاهکاری و روزنامه‌هایشان پر از خون بود. باور کردنی نیست. اینجا جلوی چشمان موجودی آسمانی پر از تلألؤ و نیکی و بلندتر از ساعت بیگ بن، موجودی که قادر بود مانند ستونهای معابد با پاهای از هم گشوده در دو سوی رودخانه تایمز بایستد، ظاهر شده بود. آن وقت این موجودات مورچه‌ای غرق در برنامه رادیویی مخصوص رانندگان و بد و بیراه گفتن به یکدیگر بودند. با صدایی که تک تک بناهای دو سوی رودخانه را به لرزه درآورد گفت من جبرئیلم. و باز هیچ کس توجه نکرد. حتی یک نفر دوان دوان بیرون نیامد تا از زلزله و لرزش ساختمانها در امان بماند. همه‌شان کور و کر و خواب بودند. تصمیمش را گرفت. باید شدت عمل به خرج میداد. ترافیک مانند رودخانه‌ای در برابرش جاری بود. نفس عمیقی کشید. پای غولاسایش را بلند کرد و به میان جاده رفت تا با اتومبیل‌ها رو در رو شود. آیات شیطانی، فایل شماره 19.
avogaboo.wordpress.com. جبرئیل فرشته را با سر و صورت کبود و بازوی زخم و زیل به آپارتمان الی برگرداندند. آخر سر اتومبیل مردی ریزه و کچل با کله براق و زبانی که بدجوری لکنت داشت و هر طور بود خودش را اس سیسودیا تهیه کننده فیلم معرفی کرد، او را به گوشه‌ای پرتاب کرده بر سر عقل آورده بود. سیسودیا گفت: به من میگن ویسکی، چون گاهی بدم نمیاد یه گیلاس بزنم. بفرمایید خانم، اینم کارتم. وقتی با هم بیشتر آشنا شده بودند، سیسودیا پاچه شلوار پای راستش را بالا میزد و زانویش را خم می‌کرد و در حالی که عینک بزرگ مخصوص سینماگران را روی آن می‌گذاشت می‌گفت: این منم. الی از خنده ریسه می‌رفت و او ادامه می‌داد: فیلم‌های سینما راحت می‌بینم، اما لامصب زندگی گاهی زیادی جلو میاد. سیسودیا اندکی دوربین بود. آن شب سیسودیا لیموزینی کرایه کرده بود و با همان به جبرئیل زده بود. خوشبختانه تصادف اسلوموشن بود. شانس آورده بودند که با آن ترافیک نمیشد سرعت گرفت و هنرپیشه قدیمی از روی کاپوت ماشین سر در آورده و قدیمی ترین جمله سینمایی را بر زبان آورده بود: من کجا هستم؟ و سیسودیا که چهره افسانه‌ای آن نیمه خدای گمشده را از پشت شیشه اتومبیل باز شناخته بود، میخواست بگوید که همان جایی که باید باشی، روی پرده. به الی گفت: استخواناش نشکسته. معجزه بود. اون یه دفعه پرید جلوی ماشین. الی با خود گفت: پس برگشتی. انگار هر بار بلایی به سرت میآید از اینجا سر در میآوری. تهیه کننده دوباره به موضوع دلخواهش پرداخت. بعضیا میگن اسکات سیسودیا محض خنده است، چون اون زهر رو خیلی دوست دارم. الی که تازه منظورش را فهمیده بود گفت: خیلی لطف کردین جبرئیل رو به منزل آوردین. بفرمایید یک گیلاس مشروب میل کنین. سیسودیا در حالی که کف دو دستش را به هم میکوفت گفت: البته برای من و تمام سینمای هند امروز یک روز فراموش نشدنیه. آلیسیا کهن در حالی که با اشتهای فراوان خوراک ماهیش را مزه می کرد، یکی از چنگالهای رستوران بلوم را زیر دماغ دخترش تکان داد و گفت: شاید قصه اون دیوونه‌ای که دچار اسکیزوفرنی پارانوید بود و خیال میکرد ناپلئون بوناپارت رو شنیده باشی. قرار شد با دروغ سنج آزمایشش کنن. دستگاه رو بس کردن و ازش پرسیدن که آیا شما ناپلئون هستید؟ در حالی که با ناجنسی لبخند میزد جواب داد نه. آن وقت دکترها که با دقت ماشین رو میپاییدن دیدن مدرن ترین دروغ سنجشان دارد علامت میدهد که دیوانه دروغ گفته است. جمله ویلیام بلیک در ذهن الی جرقه زد و پرسید: اگر با یقین کامل خصوصیتی رو به چیزی نسبت دهیم، آیا اونو کسب میکنه؟ و او یعنی آلیسیا پاسخ داد: همه شاعران بر اونن که چنین است. و در دوران سروری خیال یقین کامل کوه‌ها را از میان برمی داشته. اما بسیاری از مردم توانایی رسیدن به یقین کامل نسبت به هیچ امری رو ندارن. گوشت با منه؟ جدی میگم. مردی که تو رخت خوابت خوابیده به محبت شبونت نیازی نداره. منو ببخش، چاره‌ای ندارم. حرفمو واضح میزنم. رو راست میگم. طرف به سلول بیمارستان بیشتر از تو احتیاج داره.
الی پرخاشگر گفت اگه دست تو بود حتما این بدبخت رو همونجا تحویل میدادی و کلید در سلول رو هم دور مینداختی. ممکن بود که شوک الکتریکی هم بهش بدی که افکار شیطونی رو از مغزش خارج کنی. عجیب پیش داوری‌های ما هرگز تغییر پیدا نمی‌کنن. آلیسیا که برای دامن زدن به خشم دخترش قیافه‌ای از همه جا بیخبر گرفت، در حال نشخوار گفت خب چه عیبی داره؟ شاید کمی برق، چند تا قرص. اون به همون چیزی احتیاج داره که من در اختیارش گذاشتم. نظارت دکتر، استراحت کامل و یه چیزی که انگار شما فراموش کردید. ناگهان گلویش گرفت، زبانش گره خورد و در حالی که به سالاد دست نخورده‌اش خیره مانده بود، با صدایی کاملا متفاوت و آرام آخرین واژه را بر زبان آورد. عشق. آلیسیا در حالی که دست دخترش را نوازش می‌کرد گفت امان از نیروی عشق. نه هللویا، آن را فراموش نکردم. این تو هستی که برای اولین بار تو زندگی زیبات عشق رو می‌آموزی. اما عجب آدمی رو انتخاب کردی. و به حمله الی پاسخ داد. آدمی که بالاخونش رو اجاره داده و اون یه ذره کلش هم بوی قرمه سبزی میده. یه خله به تمام معنی. فرشته بازیشو میگم جانم. تا حالا اینجوریشو ندیده بودیم. گویین که مردا همیشه برای خودشون امتیازاتی قائل هستن. اما این یکی نوبرشو آورده. الی شروع کرد. مادر. اما حالت آلیسیا تغییر کرده بود و این بار هنگامی که آغاز سخن کرد الی دیگر به کلمات گوش نمی سپرد بلکه دردی را می شنید که واژه‌ها ابراز یا پنهان می کردند. رنج زنی بلا دیده که شوهر و سپس دخترش را از دست داده بود. سرانجام گفت الی جان دخترم چه کنم نگرانتم. الی اضطراب توأم با وحشت را فوراً در چهره مادر تشخیص داد، زیرا قبلا آن را در قیافه جبرئیل فرشته یافته بود. پس از اینکه سیسودیا او را به خانه بازگردانده و به دست الی سپرده بود، سر و وضع و حالت جبرئیل نشان میداد که بلایی به سرش آمده و تا مغز استخوانش لرزیده است. در چهرهش نوعی توهم زدگی و سرکوب به چشم می‌خورد که داد الی را به درد می آورد. جبرئیل بیماری روانیش را با جسارت پذیرفته آن را چنان که بود می نامید و از زیر بارش در نمی رفت. اما همین پی بردن و پذیرفتن الی را می ترساند. حالا که آن آدم مبتذل و پرجوش و خروشی که الی را مفتون کرده بود جای خود را به مردی متفاوت و ضربه پذیر سپرده بود، بیش از پیش احساس شیفتگی می کرد. رفته رفته عزمش را جزم کرد که جبرئیل را به سوی سلامت عقل باز آورد و در این دوران طوفانی آنقدر در کنارش باقی بماند تا سرانجام قله را فتح کند. و جبرئیل در آن هنگام رامترین بیماران بود، هرچند بر اثر مصرف داروهای آرامبخش که یک متخصص از بیمارستان متسلی برایش تجویز کرده بود اندکی منگ می‌نمود و ساعتها می‌خوابید. اما بیدار که میشد بی هیچ اعتراضی هرچه الی میگفت اطاعت میکرد. هر وقت حواسش سر جا بود از سوابق بیماریش میگفت. خوابهای عجیب سریالوار و پی در پی و بیماری وخیمی که در هندوستان دامنگیرش شده بود و او را به پیشباز مرگ برده بود. ترس بیاندازش الی را به یاد وحشت چارلز دوم پس از بهبودی میانداخت. شاه گفته بود از آن بیم دارد که گشت و گذار ذهنیم دوباره آغاز شود. جبرئیل که مانند بره رام مینمود گفت حاضرم همه چیزمو بدم که اون بلا دوباره سرم نیاد. الی دلداریش میداد. آیا کسی وجود داره که خواهان درد باشه؟ مطمئن باش دیگه هیچ اتفاقی نمیفته. تو زیر نظر بهترین متخصص هستی. آن وقت هزینه معالجه‌اش را پرسید و همین که الی خواست تفره برود اصرار کرد که حق ویزیت روانپزشک را از پولهایی که به کمرش بسته بود بپردازد و با اوقاتی همچنان تلخ در جواب گفته‌های خوشبینانه الی گفت هرچی بگی فرقی نمی‌کنه.
دیوونگی اینجا خونه کرده و وقتی فکر میکنم هر آن ممکنه بیرون بزنه به خود میلرزم. یهو دیدی باز اون یکی سرکلش پیدا شد. مدتی بود شخصیت دوم یعنی خود فرشته‌اش را آدم دیگری تصور میکرد که فرمول ساموئل بکتیان میشود نه من، آن یکی، مستر هاید. توضیح: اشاره به رمان دکتر جکیل و مستر هاید که در آن پرسوناژ اصلی مردی با 2 شخصیت است. الی سعی کرد خلاف آن را به او بقبولاند. کسی دیگری نیست، آن یکی هم خودت هستی. حالت که خوب شد دیگه اون یکی جاتو نمیگیره. بیهوده بود، اگرچه تا مدتی مداوا مفید به نظر می رسید. جبرئیل آرامتر شده بود و ظاهراً اختیار ذهن خود را در دست داشت، اما رویاهای پی در پی کماکان ظاهر می شدند و هنوز شبها در خواب به عربی، زبانی که اصلاً نمی دانست، سخن می گفت. یک بار جمله ای را که بعداً معلوم شد معنیش این است: اینان زنانی متعالی‌اند که می بایست شفاعتشان را طلب کنید. الی که از صدای جبرئیل بیدار شده بود جمله را با حروف لاتین یادداشت کرد و بعداً به مسجد بریک هال رفت، اما همین که آن را خواند موهای ملا زیر عمامش راست ایستاد. اما جبرئیل این نمایشات شبانه را جدا از خود می دانست. از این رو الی و روانپزشک تصور می کردند جبرئیل آرام آرام مرزهای میان رویا و واقعیت را باز می یابد و در حال بهبود است، در حالی که بعداً معلوم شد مسئله مجزا کردن رویا از واقعیت در کار نبوده، بلکه این پدیده چیزی مانند ترک برداشتن و دونیمه شدن شخصیت است. جبرئیل با مبارزه قهرمانانه خیال داشت یکی از آنها را سرکوب کند، اما چون ملک مقرب رویاها را فرد دیگری به جز خودش میپنداشت، برعکس به بقا و رشد مخفیانه آن کمک میکرد. الی که چندی آن حس گزنده گمگشتگی در محیط کاذب و بیگانه را از دست داده بود، از جبرئیل بیشتر مراقبت میکرد و با اعتماد به بهبودیش اوقات خود را صرف آن میکرد که معشوق سلامت را باز یابد و بار دیگر مبارزه هیجان انگیز و عاشقانه خود را از سر گیرند، چون که شاید تا آخر عمر به جنگ و دعوا ادامه میدادند و مانند 2 آشنای قدیمی همچنان که در غروب زندگی نشسته بودند با روزنامه‌های لوله شده بر سر و روی یکدیگر میکوبیدند. روز به روز خود را به او نزدیکتر احساس میکرد، گویی در زمین او ریشه دوانده بود. از روزی که سیدنی ویلسون روی بام ظاهر شده و او را به سوی مرگ فراخوانده بود مدتی میگذشت. در دوران نقاهت جبرئیل آقای ویسکی سیسودیا، آن زالوی عینکی و جذاب، مرتب هفته‌ای 3-4 بار به دیدنشان می آمد و هر بار یک جعبه خوراکی هدیه می آورد. جبرئیل در دوران فرشتگیش تا سرحد مرگ روزه گرفته بود و به عقیده دکترها گرسنگی به اوهامش دامن زده بود. وقتی پس از اندک بهبودی توانایی خوردن را بازیافته بود، سیسودیا کف دستها را به هم کوفته بود و گفته بود: حالا چاقش میکنیم. ویسکی مدام خوراکی‌های خوشمزه می آورد، ذرت شیرین چینی یا سوپ جوجه و خوراک بلپوری به سبک بمبئی را از رستوران جدید و شیکی که معلوم بود چرا اسمش را پاگالخانه گذاشته بودند می خرید. خوراک دیوانگان آن طرفداران زیادی داشت. البته یکی از معانی نام رستوران هم دارالمجانین است و انگلیسی‌های جوان هندی الاصل پر و پا قرص‌ترین مشتری‌هایش بودند، به طوری که حتی با کافه قدیمی و اسم و رسمدار شاندار رقابت می‌کرد. هرچند سیسودیا که می‌خواست بی‌طرف بماند مشتری هر دو بود و از شاندار گوشت با سس شیرین و جوجه ساموسا می‌خرید. جبرئیل روز به روز خوش اشتهاتر می‌شد و سیسودیا گاه کاری ماهی و سایر اغذیه هندی را که با دست خودش پخته بود برایش هدیه می آورد
و مدام از آدمهای مشهوری که در مهمانیهای شام از دستپختش تعریف کرده بودند نام می‌برد. گویا پاوراروتی و جیمز میسون عاشق میگوی تند و تیزش بودند. وانسا، داستین، سر دیوی و کریستوفریت هم از طرفداران آشپزیش بودند. یک ستاره بزرگ باید سلیقه همقطاراشو بدونه. و جبرئیل به الی گفته بود که سیسودیا خود نیز شهرتی افسانه‌ای دارد و آن چرب زبانی و آن ویژگیش که سر بزنگاه غیب میشد چندین فیلم پرکیفیت را با کمترین هزینه ساخته بود. 20 سال بود که تنها با جاذبه شخصی، انرژی و سرعت عمل کارها را راه میانداخت و با اینکه معمولاً نمیتوانست حقوق همکاران برگزیده‌اش را سر وقت پرداخت کند، ظاهراً آنها به این مشکل چندان اهمیتی نمیدادند. یک بار هم شورش بازیگران را که طبق معمول بر سر نگرفتن مزد بود با یک ابتکار خنثی کرده بود. سیسودیا همه کارکنان واحد سینمایی را به یک پیکنیک با شکوهی در افسانه‌ای ترین قصر مهاراجای هند دعوت کرده بود. قصری که معمولاً درهایش به روی همگان بسته بود و تنها اشرافزادگان شهرهای گوالیور، چیپور و کشمیر به آن راه داشتند. هرگز نفهمیدند چطوری جورش کرده بود، ولی از آن پس بیشتر اعضای همان واحد سینمایی برای کار در پروژه‌های سیسودیا پیش قدم می‌شدند. سرانجام مشکل مالی زیر وزنه آن رفتار بزرگمنشانه مدفون شده بود. جبرئیل افسود: از این گذشته مردیه که میشه روش حساب کرد. وقتی که چارلوتا هنرپیشه رقاصی که در چند فیلمش بازی کرده بود سرطان گرفت، یک مرتبه مبلغ هنگفتی و بابت صورت حسابای پرداخت نشده به سویش سرازیر کرد. آن روزها سیسودیا در پی موفقیت پیش بینی نشده فیلم جدیدش دیگر تمام وقت خود را در دفترش در بمبئی نمی‌گذرانید، بلکه در لندن و نیویورک آپارتمان گرفته و جوایز اسکارش را توی حمام جا داده بود. فیلم جدیدش را بر اساس بعضی از داستان‌های کاستاریست ساگر به نام اقیانوس جویبارهای قصه ساخته که از حکایات شب‌های عرب طولانی‌تر و همانقدر افسانه آمیز است. الی از توجه سیسودیا خوشحال بود. تهیه کننده معروف که برنامه‌اش رفته رفته فشرده‌تر می‌شد، هنوز وقت زیادی در اختیار داشت. الی اخیراً با یکی از شرکت‌های غول‌آسای مراکز زنجیره‌ای فروش خوراکی‌های یخزده قرارداد تبلیغاتی بسته بود. مسئول تبلیغات شرکت، آقای هالوالانس، در یک قرار سر صبحانه شامل گریپ فروت، نان برشته و قهوه بدون کافئین به قیمتی که کله آدم سوت می‌کشید به الی گفته بود که مشخصاتش برای مشتری‌ها جالب است. زیرا از دیدگاه اونا سرما رو به خنکی که خصوصیت مثبتی پیوند میزنه. بعضی ستاره‌ها هستن که آخرش همه توجه مشتری‌ها رو مثل خفاش به سوی خود میکنن و دیگه کسی مارک کالا رو نمیبینه. اما معلومه که شما از اونا نیستید و حالا باید در افتتاح فروشگاه‌های فریزر و کنفرانس‌های مربوط به فروش ظاهر میشد و برای تبلیغ بستنی به دست عکس می گرفت و تازه این همه علاوه بر برنامه عادی جلساتش با طراحان لباس و ابزارآلات و البته برنامه ورزشیش بود. به پیشنهاد آنها در کلاس‌های هنرهای رزمی آقای جاشی در مرکز ورزشی محل ثبت نام کرده بود و چنان پاهایش را وادار می‌کرد روزی 5 مایل بدوند و درد و سوزش شدید کف پاهایش را تحمل می‌کرد. هر چندگاه طوری می‌شد که انگار روی شیشه شکسته راه می‌رود. سیسودیا غالباً با چهره‌ای بشاش و حرکات دست می‌گفت: مسئله‌ای نیست، من همینجا میمونم تا برگردید. بودن با جبرئیل برای من امتیازی است. و الی او را باقی می‌گذاشت تا فرشته را با لطیفه‌های تمام نشدنی
اظهار نظرها و صحبتهای عادی سرگرم کند و وقتی باز میگشت سیسودیا همچنان شاداب بود. کم کم با بعضی از موضوعات اصلی صحبتهایش آشنا شده بود. خیلی از حرفها را با جمله میدانید این انگلیسی ها چشان است شروع می کرد. میدانید این انگلیسی ها چشان است؟ چه جور تاریخ در خارج از جزیرهشان گذشته؟ معنیش را نفهمیدن. اگر میخواید مهمونی شامتون تو لندن موفقیت آمیز باشه سعی کنید انگلیسی کمتر دعوت کنید. آخه اونا وقتی کم باشن درست رفتار میکنن. اما وای به حال وقتی که زیاد بشن. اون وقت دیگه کارتون ساخته است. به اتاق وحشت در موزه مادام توسو که بروید میفهمید این انگلیسی ها چشونه. واقعا لذت میبرید. جسدا در حمام خون، سلمانی های دیوانه و جنایتکار و غیره. هرچی مجلات بیشتر سکس و جنایت‌های عجیب و غریب بیشتر داشته باشن بیشتر پول بالاش میدن. خودشون رو به دنیا خونسرد و خوددار نشون میدن. اون وقت ما هم اینقدر خریم که باور میکنیم. جبرئیل با این کلکسیون پیش داوری با حالتی مانند تایید روبرو میشد. اما حرفهایش الی را سخت میآزرد. واقعا این کلیگویی ها تنها چیزی بود که از انگلستان دستگیرشان میشد. سیسودیا با لبخند بیشرمانه‌ای پذیرفت که نه، اما آدم خوشش میاد اینطوری حرصش رو خالی کنه. وقتی سرانجام مثلی راضی شد از میزان داروهای جبرئیل بکاهد، هر دو چنان به وجود سیسودیا در کنار تخت خواب خو گرفته بودند و او را نوعی خویشاوند بانمک و کمی عجیب و غریب میپنداشتند که وقتی به دامشان انداخت جبرئیل و الی هر دو غافلگیر شدند. آیات شیطانی فایل 20 AvoyabooWordPress.com سیسودیا با همکارانش در بمبئی تماس گرفته بود. با هر 7 تولید کننده فیلم که جبرئیل هنگام سفر با پرواز بوستون 420 ایر ایندیا قالشان گذاشته بود. گفت همه از خبر زنده موندنت خیلی خوشحال شدن، اما متاسفانه مسئله نقض قرارداد پیش میاد. کسان دیگری هم خیال داشتند از دست فرشته نجات یافته بابت مشکلات دیگری شکایت کنند. مخصوصاً ستاره گمنامی به نام پیمپل پیلی موریا که میخواست به خاطر کم شدن درآمد و زیان به زندگی حرفه‌ایش از او ادعای خسارت کند. سیسودیا با لحنی ماتم زده گفت خسارت‌ها اونقدر زیادن که سر به جهنم میزنن. الی خشمگین جواب داد تو اینا رو به جونش انداختی. تقصیر منه که گول تو آدم کلکو خوردم. سیسودیا هیجان زده گفت من جبرئیل که هنوز تحت تاثیر داروهای مسکن اندکی منگ بود اخطار کرد جلوی الی مواظب حرف زدنت باش.
اما سیسودیا همچنان به نشان اینکه سعی دارد واژه‌ها را از پشت دندانهای هیجان زده‌اش بیرون براند، بازوهایش را در هوا چرخاند و آخر گفت: میخواستم خسارت کمتر بشه. نه نباید فکر کنی که او رو لو دادم. اینطور که سیسودیا میگفت در بمبئی هیچ کدامشان خیال نداشتند از جبرئیل ادعای خسارت کنند و بعد نازش را در دادگاه بکشند. همگی وقوف کامل داشتند که فیلم‌های نیمه‌کار دیگر قابل ادامه نبودند. هنرپیشگان، کارگردانان، اعضای گروه فنی و حتی استودیوهای صدابرداری هر یک درگیر کار تازه‌ای بودند. از طرف دیگر همه خوب فهمیده بودند که بازگشت جبرئیل و رهایی او از چنگال مرگ از نظر تبلیغاتی بیش از فیلم‌های نیمه‌کاره‌شان ارزش دارد. مسئله این بود که چه کلکی بزنند تا همه بیشترین منفعت را ببرند. از طرف دیگر حالا که او در لندن زندگی می‌کرد، چرا از ارتباط بین‌المللی، سرمایه‌گذاری خارجی، جاهای تازه برای فیلمبرداری، همکاری با ستاره‌های خارجی و غیره استفاده نکنند؟ خلاصه وقتش رسیده بود که جبرئیل از بازنشستگی بیرون بیاید و بار دیگر با دوربین‌های فیلمبرداری روبرو شود. سیسودیا برای جبرئیل که به پشتی تخت خواب تکیه داده بود و سعی می‌کرد ذهنش را جمع و جور کند توضیح داد: چاره‌ای نیست. اگر قبول کنی همه‌شان با هم به جانت میافتن و آن وقت همه ثروتت هم که کافی نیست. ورشکستگی، زندان، پایان. سیسودیا هر طور بود همه را قانع کرده با توافق تهیه کنندگان ذی‌نفع به سمت نماینده اجرایی انتخاب شده بود و عجب تدارکی دیده بود. بیلی بیتوته، سرمایه‌دار مقیم انگلیس، حاضر بود برای توزیع فیلم به پوند استرلینگ یا روپیه در حساب مسدود سرمایه گذاری کند. او سهام عمده چند شرکت پخش فیلم انگلیسی را هنگامی که وضعشان خراب بود و 37% تخفیف می‌دادند نقداً خریده بود. تهیه کنندگان هندی همگی در این کار شرکت می‌کردند و برای خانم پیمپل بیلی موریا هم یکی از نقش‌های اصلی را در نظر گرفته بودند که 2 رقص جانانه داشت. با این کار دهان او را هم می‌بستند. فیلمبرداری در 3 قاره اروپا، هندوستان و سواحل آفریقای شمالی انجام می‌گرفت. جبرئیل هم علاوه بر دستمزد هنگفت 3% از سود خالص نصیبش میشد. در اینجا جبرئیل که ظاهراً موفق به جمع کردن حواسش شده بود، حرف سیسودیا را قطع کرد و گفت: نه، 10% که همون 3% سود ناخالص میشه. سیسودیا بیان که خم به ابرو بیاورد گفت: باشه جانم، حالا بریم سر عملیات ما قبل تبلیغات. الی پرسید: آقای ویسکی، بالاخره نگفتید جبرئیل چه نقشی رو بازی میکنه؟ سیسودیا در حالی که نیشش را تا بناگوش باز میکرد گفت: خانم عزیز، ایشان نقش جبرئیل ملک مقرب را بازی خواهند کرد. پیشنهاد تهیه کنندگان بازی در یک سری فیلم‌های تاریخی بود که در عین حال امروزی به شمار می آمدند. هر یک از فیلم‌ها درباره یکی از حوادث کاربر طولانی و پرآوازه جبرئیل، سروش خدا بود. به طوری که دست کم میشد 3 فیلم از آن تهیه کرد. الی با لحنی تمسخرآمیز گفت: میدانم اسم 3 فیلمتان حتما جبرئیل در جاهلیه، جبرئیل به ملاقات امام می رود و جبرئیل با دختر پروانه هاست، نه؟ اما سیسودیا بی ذره خجالت و با غرور تمام سر تکان داد. خطوط اصلی داستانا، سناریوهای اولیه و انتخاب بازیگران خوب پیش رفته. اما الی طوری از در رفت و با خشم گفت:
پس اینطور که سوسیدیا لرزان عقب رفت. الی در حالی که دنبالش میکرد ادامه داد: خجالت نمیکشید؟ دارید از بیماریش سوء استفاده میکنید. این کار حالشو بدتر میکنه. معلومه کوچکترین احترامی برای خواستهای جبرئیل قائل نیستید. او از سینما کناره‌گیری کرده و نمیخواد ستاره باشه. حالا چرا نمیایستید؟ من که نمیخوام بخورمتون. سیسودیا که مدتی بود دور اتاق میدوید با احتیاط پشت کاناپه ایستاد و داد کشید: خواهش میکنم، این خیلی هیجان بر لکنت زبانش افسوده بود. مگر ماه میتواند کناره گیری کند؟ از آن گذشته 7 جا را امضا کرده. امضا تعهد داده. مگر اینکه شما تصمیم بگیرید او را به و خیس عرق نتوانست جمله اش را به پایان برساند. به کجا؟ پاگالخانه، تیمارستان ببرید. آن هم یک راهش است. الی جواهردان برنجی سنگینی را که به شکل کوه اورست بود برداشت و طوری در دست گرفت که گویی خیال دارد پرتابش کند، اما باز شروع کرد: پست رزل. اما جبرئیل رنگ پریده و استخوانی با چشمان گود رفته از کنار در گفت: هللویا، شاید برام بد نباشه. شاید بهتر باشه کارمو از سر بگیرم. جبرئیل صاحب، نمیدونی چقدر خوشحالم که ستاره ما دوباره متولد شده. بیلی بیتوت سخت تغییر کرده بود. دیگر به موهایش ژل نمیزد، انگشتری‌های گوناگون به دست نمی‌کرد و ستون اجتماعی مجلات را به خود اختصاص نمیداد. اکنون بسیار عادی لباس پوشیده بود. کت سرمه‌ای دگمه فلزی با شلوار جین به تن داشت و به جای اعتماد به نفس آهنینی که الی انتظار داشت در طرز راه رفتنش مشهود باشد، به نحو جذاب و احترام انگیزی کم حرف بود و با آن ریش بزی تر و تمیزش به تصویر حضرت مسیح بی شباهت نبود. سیسودیا به هر 3 نفر خوش آمد گفت. با همان لیموزین به دنبالشان آمده بود و راننده شیک پوشش نایجل در طول راه برای جبرئیل تعریف کرده بود که عکس‌العمل‌های سریعش هنگام رانندگی چند عابر دیگر را نیز از مرگ حتمی نجات داده بود. در عین حال از طریق گفتگوهای تلفنی در اتومبیل معاملات اسرارآمیزی صورت می‌گرفت و مقادیر شگفت‌انگیزی رد و بدل می‌شد. بیلی دست الی را به گرمی و سپس جبرئیل را با شادی فراوان و سرایت کننده‌ای در آغوش کشیده بود. دوستش میمی مامولیان که بیشتر خودنمایی می‌کرد با صدای بلند گفت: همه کارا جور شدن. ستاره‌های درجه 2، مخلوقات، شایعات، کنایه‌های گذرا و رسوایی آفرین و همه چیزهای مورد نیاز یک شخصیت جهانی گرد آمده. دسته‌های گل، گارد محافظ، قراردادهای بیلیون پوندی. چی می‌خواید از این بهتر؟ الی در دل گفته‌های او را تصدیق کرد. شوق و ذوق جبرئیل مخالفت اولیه‌اش را از بین برده و دکترها را نیز آماده پذیرفتن کرده بود. تصور می‌کردند بازگشت به زندگی عادی که مانند برگشتن به خانه بود، تأثیر مثبتی بر روی بیمار می‌گذارد. دزدی مضمون رویاهای جبرئیل توسط سیسودیا نیز توجیه پذیر می‌نمود. وقتی داستانها به محیط مصنوعی و جهان ساختگی سینما راه می‌یافتند، برای جبرئیل هم پی بردن به جنبه تخیلی و فانتزی آنها ساده‌تر می‌شد. از این رو دیوار میان دنیای خواب و جهان بیداری سریع‌تر بازسازی می‌شد. خلاصه‌اش این بود که به امتحانش می‌ارزید. اما کارها چنان که در ماهیتشان نهفته است کاملا مطابق با فرضیات پیش نرفتند. الی از اینکه سیسودیا، بیتوته و میمی بیشتر در زندگی جبرئیل دخالت می‌کردند دل خوشی نداشت.
ستایی اختیار گنجه لباس و برنامه روزانه‌اش را در دست گرفته او را از آپارتمان الی به جای دیگری برده بودند. می‌گفتند هنوز موقعیت آماده نیست تا روابط پایدار جبرئیل برملا شود و این کار تصویرش را خراب می‌کند. پس از مدت کوتاهی که در هتل ریتز گذراند، 3 اتاق در آپارتمان شیک سوسیلیا که دکوراسیون مجللی داشت و در یکی از ساختمان‌های قدیمی و اشرافی نزدیک میدان گراونر واقع شده بود، در اختیار ستاره گذاشته بودند. آپارتمانی که به سبک آرتکو مبله شده و کف اتاقهایش از سنگ مرمر بود. اما آنچه بیشتر لج الی را در می آورد وضعیت منفعل و پذیرای جبرئیل بود. هرچند تازه پی برده بود جبرئیل با ترک حرفش چه قدم بزرگی برداشته است. او حرفه‌ای که با همه جزئیات به طبیعت ثانویش مبدل گشته بود را رها کرده به جستجوی الی برخاسته بود. اما اکنون بار دیگر درون این دنیای نگهبانان مسلح و کلفت‌هایی که همراه با سینی صبحانه برای دلبری می‌خندیدند جذب می‌شد. آیا به همان نحو اعجاب انگیزی که وارد زندگیش شده بود ناگهان رهایش نمی‌کرد؟ آیا الی با ناآگاهی به عقبگردی دامن نزده بود که سرانجام خودش را بی نصیب باقی می‌گذاشت؟ جبرئیل در صفحات روزنامه‌ها و مجلات و تلویزیون بازو به بازوی زنان گوناگون با لبخندی احمقانه و نگاهی خیره دیده میشد و الی از این وضع نفرت داشت. اما هرچه میگفت به خرج جبرئیل نمیرفت و در حالی که درون مبل چرمی که به اندازه یک کامیون کوچک بود فرو میرفت میگفت از چی ناراحتی؟ اینا فقط برای تهیه عکس است. قسمتی از کاره. همین. از آن بدتر حسادت هم میکرد. همین که داروهای مسکن کمتر شدند در حالی که محدودیت‌های حرفه‌ای هرچه بیشتر به دوری از یکدیگر وادارشان میکرد، بار دیگر به همان سوء ظن بیپایه و بی اختیاری دچار گشت که در گذشته آن دعوای مسخره را بر سر پوسترهای برونل به بار آورده بود. به محض اینکه همدیگر را می‌دیدند او را سوال پیچ می‌کرد و می‌خواست از سیر تا پیازش را بداند. کجا بوده‌ای؟ کی را دیده‌ای؟ طرف چه کاره بوده؟ آیا به او نخ داده یا نه؟ الی احساس خفقان می‌کرد. آن از بیماری روانی و مداخله آدم‌های تازه در زندگیش، این هم از رفتار ناپسند شبانه‌اش. انگار زندگی واقعی الی، زندگی که برایش خود را به آب و آتش میزد، هرچه ژرف‌تر زیر آوار جنبه‌های ناخواسته فرو میرفت. دلش میخواست فریاد بزند پس تکلیف نیازهای من چه میشود؟ نوبت من کی میرسد که قوانین این بازی را تعیین کنم؟ در حالی که چیزی نمانده بود اختیار رفتارش را از دست بدهد، ناامیدانه به مادرش پناه برد و نظر او را پرسید. در اتاق مطالعه قدیمی پدرش در خیابان مسکو که آلیسیا درست همانطور که اتو دوست داشت نگه داشته بود، به جز اینکه اکنون پرده ها را عقب کشیده بود تا اندک نور آسمان انگلستان به درون آید و در گوشه و کنار گلدان نهاده بود، آلیسا ابتدا جز کسالت از وضع دنیا چیزی ابراز نکرد. میبینم بار دیگر نقشه‌هایی که برای زندگی کشیده بودی به وسیله مردی نابود میشه. لحنش مهربان بود. به زن بودن خوش اومدی. میبینم از اینکه اختیار امور رو در دست نداشته باشی احساس ناراحتی میکنی. الی اعتراف کرد که میخواهد جبرئیل را ترک کند، اما توانش را ندارد. نه فقط به خاطر احساس گناه ناشی از رها کردن آدمی که به شدت سلامتیش را از دست داده، بلکه به دلیل آن دلبستگی بزرگ، به خاطر آن واژه‌ای که هنوز هم وقتی می‌خواست آن را بر زبان بیاورد گلویش خشک می‌شد. می‌خوای ازش بچه دار بشی؟ آلیسیا انگشت روی نقطه حساس گذاشته بود. ابتدا از کوزه در رفت. بچه میخوام چیکار کنم؟
اما خشمش به زودی فرو نشست و در حالی که بینیش را می گرفت مثل آدمهای احمق سر تکان داد و بغضش ترکید. آلیسیا گفت انگار کلت خراب شده و سعی کرد او را آرام کند. چند وقت بود این چنین یکدیگر را در آغوش نکشیده بودند. مدتی بس طولانی بود و شاید این آخرین بار باشد. آلیسیا دخترش را در آغوش فشرد و گفت اشکاتو پاک کن، بذار خبر خوبی بهت بدم. اوضاع تو ممکنه که چندان شاید و باید خوب نباشه، اما مادر پیرت بهتر از همیشه است. با یک پروفسور آمریکایی به نام بونیک آشنا شده بود که در مهندسی ژنتیک شهرت داشت. یه دقیقه صبر کن جانم، تو که درست نمیدونی چیه. خیال نکن اینا میخوان فرانکشتین دیگه ای خلق کنن. این علم کاربردهای متفاوتی داره و خیلی هم مفیده. لحنش آشکارا عصبی شده بود و الی که سرانجام بر تعجب و اندوه فائق آمده بود دچار قهقهه خنده شادافرینی شد که مادر را نیز به خنده آورد. در همان حال گفت تو این سن و سال خجالت نمیکشی؟ راستش نه، اون استاد دانشگاه استنفورد کالیفرنیاست. با خودش آفتابو میاره و من میخوام ساعتها از وقتم رو به برنزه شدن بگذرونم. هنگامی که پیبرد جبرئیل کاراگاه خصوصی استخدام کرده تا رفتار او را زیر نظر داشته باشد، سرانجام به روابطشان خاتمه داد. تصادفاً گزارش کاراگاه را در کشوی میزی در قصر سیسودیا یافته بود. بر تکه کاغذی به رسم یادداشت نوشت دیگر نمیتوانم تحمل کنم و آن را داخل پاکت گزارش روی میز نهاد و بدون خداحافظی آپارتمان را ترک گفت. اما جبرئیل هرگز تلفن نزد. آن روزها سخت مشغول تمرین بود. برای بازگشت به صحنه آماده میشد. قرار بود در یک نمایش پررقص و آواز همراه چند تن از دیگر ستارگان هندی ظاهر شود. شرکت بیلی بتوته در محله ارزکورت ترتیب کار را داده بود. قرار بود جبرئیل ناگهان وارد صحنه شود و مردم را متعجب کند. چند هفته بود که با دیگر بازیگران قطعات رقص را تمرین می کرد و در عین حال هنر لب زدن همراه با موسیقی ضبط صوت را نیز آموخت. مسئولین تبلیغاتی بتوته با دقت تمام شایعاتی درباره مرد اسرارآمیز یا ستاره تاریک بر سر زبانها میانداختند و شرکت تبلیغاتی والانس مأمور طرح و اجرای تبلیغات رادیویی برای انگولک مردم و نصب پوسترهای عظیم 48 صفحه‌ای در محلات شهر شده بود. ورود جبرئیل به صحنه تئاتر ارزکورت نقطه اوجی بود که برای بخش انگلیسی بازگشت او به جهان ابرستارگان تدارک دیده شده بود. هدف بعدی بمبئی بود. حالا که به قول خودش اللویا کن ولش کرده بود، بار دیگر زیر بار منتکشی نرفته خود را غرق کار کرده بود. مشکل دیگری که پیش آمد این بود که بیلی بتوته را در نیویورک در رابطه با اعمال خلافش دستگیر کردند. الی پس از اینکه خبر آن را در روزنامه‌های روز یکشنبه خواند، بار دیگر غرورش را زیر پا نهاد و به جبرئیل در سالن تمرین تلفن زد تا او را از همکاری با چنین عناصر جنایتکاری برحذر دارد. اصرار کرد که بتوته دزده، کارش سراسر ظاهرسازیه. میخواست مطمئن بشه که میتونه دل بیوه زنای ثروتمند و نیویورک هم به دست بیاره. اونو امتحان کرد، مرتیکه ریشبوزی با آن کت بلیز سرمه ایش. ما رو باش که گولشو خوردیم. اما جبرئیل سرد و در خود فرو رفته بود. الی رهایش کرده بود و او کسی نبود که از آدمهای کم طاقت و فراری پند و اندرز بگیرد. از طرف دیگر سیسودیا و تیم تبلیغاتی بتوته به او اطمینان داده بودند که مشکلات بتوته هیچ ارتباطی با شب جشن و برگزاری آن ندارد. اسمش را قبلا فیلملا گذاشته بودند. قرارهای مالی بر سر جای خود باقی بودند.
پول کافی برای پرداخت صورت حسابها و گارانتی موجود بود و ستاره‌های مقیم بمبئی قرارداد را امضا کرده و مطابق برنامه در جشن شرکت می‌جستند. سیسودیا قول داد که کار به سرعت پیش میره. شو باید اجرا بشه. و مشکلات بعدی در درون جبرئیل بود. پافشاری سیسودیا در مخفی نگه داشتن هویت این ستاره تاریک باعث شد جبرئیل در حالی که ردایی به تن داشت از در پشت صحنه وارد تئاتر ارلزکورت شود. بزرگترین اتاق رختکن را به او اختصاص داده بودند. روی درش هم یک ستاره سیاه 5 پر چسبانده بودند. تهیه کننده عینکی و الکن یک راست جبرئیل را به رختکن برد و در را به رویش قفل کرد. در آنجا لباس ملائکگیش را همراه با سربند مخصوصی که وقتی به دور کله‌اش می‌بست از پشتش چراغ روشن می‌شد پوشید. روشنایی لامپ‌ها از دور مانند هاله‌ای نورانی به نظر می‌رسید. یک تلویزیون مداربسته هم در رختکن گذاشته بودند تا جبرئیل برنامه را ببیند. میتون و کیمی به دنبال دیسکوی دیوانه میگشتند. جاپا براتها و رکا به مصاحبه بر روی صحنه رضایت داده بودند. نه، با آن رکا نسبتی نداشت. این از آن ابرستاره ها بود و روی قالیچه پرنده هم نمی نشست. جاپا نظرش را درباره چند زنی بی پرده گفت و رکا به خیال پردازی افتاد. اگر در هندوستان به دنیا نیامده بودم حتما تو پاریس نقاش می شدم. قطعه های مختلف شو همچنان ادامه یافت تا سرانجام نوبت به جبرئیل رسید. قرار بود بر روی عرابه‌ای که با برق حرکت می کرد و در نزدیکی صحنه قرار داشت بنشیند. سیسودیا از پشت تلفن بیسیم گفته بود سالن پر از تماشاچی است. همه جور آدمی اومده. بادمش گردو می شکست و بنا کرده بود شرح و تفصیلات تماشاچیان را دادن. پاکستانی ها را راحت می توانستی تمیز بدهی چون خیلی به خودشان ور رفته بودند. هندی ها لباس های مناسب پوشیده بودند و بنگلادشی ها بد لباس نبودند. مدام بنفش و صورتی و طلایی می پوشند. و آخر سر یک جعبه خیلی بزرگ که در کاغذ مخصوصی کادو پیچ شده بود هدیه تهیه کننده خوش حسابش را به رختکن آورده بودند. داخل جعبه دوشیز پیمپل پیلیموریا نشسته و حالتی جذاب مقداری نوار طلایی به دور خود پیچیده بود. بله، سینماچی ها وارد شهر شده بودند.